آقا اگه شما مدیر عاملی هستی که بقات اوکیه، جا داره به این فکر کنی که خب آقا حالا من هر سال 3 برابرم نشم. من میگم نمیتونی به این فکر کنی، چون واقعا شرایط ایران طوری که باید 3 4 5 6 سال جلو رو جمع کنی، چون سال دیگه ممکنه جنگ بشه. تأثیری تو این نداره که الان پروداکتمو بهتر کنم یا برم توف مال یه چیزی بیارم بالا، جنگ بشه چه توف مال چه متعالیش میفته. تجربه که تو داشتی تو این مدت توی یکتانت و توی دیجیکالا، فکر می‌کنی اگر چطوری بود بهتر می‌بود و فکر می‌کنی چه جاهای اشتباه بود چه کارهای درست؟ دیجیکالا میدونی چه مسئله های فنی داره که میشه از روش پیپر نوشت، چون داره تو اون اسکیل کار میکنه. خب باید واردش بشی، نمیتونی اینطوری نگاه کنی من یه چیزی به تو میدم 3 ماه قول میدی به من یه جوری این سیستمو بسازی که من دیگه بتونم هر هفته فیچر بزنم. اصلا نگاهت غلطه. خاطر اینکه به این نتیجه رسیده که آقا من اصلا تو رو بخوام درکت بکنم سودآور نیست. من تو رو درکت کردم ولی نمیتونم با تو اینطوری کامیکیت کنم. من باید بیام 10 دقیقه به تو بگم آقا اینی که تو میگی فهمیدم، شنیدم، تصمیمم چیز دیگری است. شرکتو تو باید فعالانه آری از پالیتیکس ولش کنی، میره طرف این که هر مدیری میخواد واسه تیم خودش اپتیمایز کنه نه واسه کل سازمان. ایران هنوز تو داری برای بقا میجنگی. خیلی مایندست برای بقا جنگیدن با مایندست برای اپتیمایز کردن متفاوته و من توش بودم که دارم اینو میگم. نقش پروداکت منیجر مدیر محصول یکی از پر استکاک ترین سطوح سازمانه که در بهترین حالت نتیجهش میشه کندی. ما رفتیم کمپانی محصول درست کردیم ولی اتفاقا چیزی که نداریم محصول سازه. تفاوت موقعی که محصول بالاتر از بیزینسه یا بیزینس بالاتر از محصول اینجاست. سوال اینه که آدما میدونستن چه اتفاقی داره تو اون شرکت میفته و همچنان توش بودن یا نه؟ آخه تو اون شرکت داره چه اتفاقی میفته؟ بذار الان بهش میرسم که تو اون شرکت داره چه اتفاقی میفته. ببین تو دنیای فیلترینگ آب نوشیدنی چیزی لازم. من اینجا چای سر خودم. چای با خود آوردی یعنی؟ من همیشه همراهمه. از آها اونجوری فکر کردم مثلا یعنی تی بگ آوردی با خودت. نه ما کپسول، ما یه بار تو همون اونتاریو تو قطار کپسول گاز روشن کردیم، بعد برای اینکه ما رو زندانی نکنه چون خیلی کار خطر می‌خواستیم چای درست حواس چای کرده بودیم، یکی رفت این بره. آره اون خیلی فوله دیگه. نه در اون حد نه، ماگ همراه. چطوری خوبی؟ شکر خدا. خودت چطوری؟ چه خبر؟ بهتر مود هنوز کارت؟ من هنوز کارم بهتر مود. البته الان تقریبا از زمانی که من رفتم دبی که یه 3-4 ماه پیش بود تا الان من دیگه تو دی تو دی بهتر مود اومدم بیرون که حالا راجعش صحبت میکنیم. ولی خیلی خوشحالم دارم باهات صحبت میکنم که من فکر کنم ما دقیقاً پارسال صحبت کردیم با هم. 1 سال دقیقاً الان گذشته. حالا الان اگه دسامبر اون موقع اکتبر بود. نه ببین ما پارسال اینو میدونی من چرا یادمه، تو فاصله بین وعده صادق 1 و وعده صادق 2 صحبت کردیم، بعد تو گذاشتی صحبتمون رو بعد از وعده صادق 2 منتشر کردی، بعد توش من یه اشاره‌ای کرده بودم به این قضیه موشک و اینا و مثلا ایرانی‌ها خیلی بیخیالن. همزمان هم شده بود با وعده صادق 2 که خیلی جدی تر بود، بعد همه میگفتن این مثلا روش اسکی رفته بودن و ارزشی‌ها گفته بودن این چون نمیدونم ما خیلی قوییم این خیالش انقدر راحته و یکی خیلی داستان شد برای من. تو اینستاگرام پر شده بود اون تیکه کلیپی که درباره موشک‌ها حرف می‌زدم. داداش این چه بوک مارک تایمیه تو ذهنته؟ وعده صادق 1 وعده صادق 2 من اصلا روزا اینطوری تو ذهنم نیست. ولی آره بعد پادکستی که من و تو با هم ضبط کردیم یادمه که خب من بچه‌ها وقتی مثلا تو تیم من اینا کمک میکنن، مثلا اون موقع که هنوز اولین بار بود داشتم با صحبت میکردم نمیشناختم تو اینا، خب من با آدمای مختلف میام صحبت میکنم. تقریبا هم چون کارهای مثلا سیاسی اونطوری نمیکنه، مثلا اینجوریه که یه مهمونی بیاد که ممکنه خیلی داستان دار باشه که بعد از این که من با تو صحبت کردم و پادکست ضبط شد تو توییتر و اینا این داستانا این بود که آقا چرا راجب فیلترینگ با کیانوش صحبت نکردی، چرا راجب سحاب پرداز صحبت نکردی. بعد من با پیمان که اون موقع کمکم میکرد مهمونا رو مثلا هماهنگ میکردیم و اینا گفتم آقا اینا چی میگن، من اصلا خبر ندارم. بعدا من تو کامنت ها فهمیدم که تو مثل که توی شرکتی بودی که کار فیلترینگ میکرد به اسم سحاب پرداز و از این داستانا و منم واقعا بیخبر بودم. حالا درسته که یه وظیفه بر دوش من هست که برم بگردم، ولی خب من که ژورنالیست چیز نیستم بخوام یکی رو مثلا بیارم این وسط مثلا براش مچش رو بگیرم و از این داستانا رو بکنم. منم بعداً فهمیدم. و حالا اصلا من دوست دارم امروزم در شرکتی که کارش فیلترینگ بود، نه شرکتی که پروژه فیلترینگ هم تو اون بره انجام میده، دوست دارم امروز هم درباره اون صحبت بکنیم، ولی حالا چون مسائل مهمتری داریم احتمالاً به اونا برسیم، تهش بذاریم درباره همین مسائل
توییتری و اینا صحبت کنیم. حتما. حالا من چیزی که یادمه آخرین بار تو اینور هم توی امریکا هم توی کانادا با گوگل کار میکردی، با شرکت‌های بزرگ کار کرده بودی و علاقه داشتی و دوست داشتی برگردی ایران. و اون موقع که من با تو صحبت کردم فکر میکنم تو اون بازه زمانی تو CTO یکتانت بودی و بعدش مثل که رفتی دیجی کالا و اون موقع تو اون بازه زمانی خب خیلی خوشحال بودی دیگه. اینطوری بودی که آقا من برگشتم ایران و به هر حال خانواده برام خیلی مهمه، خیلی معیارهای دیگه‌ای برام مهمه، همه چی که کار و نمیدونم اینا نیست و خب خیلی دوست دارم ببینم الان بعد یه سال چه احساسی داری. آره من CTO یکتانت بودم و همزمان مشاور CTO دیجیکالا بودم. بعدش نبود، اتفاقا زودتر از پایان یکتانت دیجیکالا تموم شد. یکتانت رو تقریبا از اسفند اینا دیگه صحبت‌ها رو شروع کردیم که جدا بشیم. پایان اردیبهشت من از یکتانت جدا شدم، یعنی از اول خرداد آزادم تا الان، یعنی دارم یه جورایی کیف میکنم. بعد اولش فکر میکردم که چیز میشم، خسته میشم، هی به خودم میگفتم حواست باشه مثلا خر نشی، زود برگردی سر کار، حداقل به خودت 2-3 ماه بریک بده. آخه یه بک‌گراندی هم داشت، حالا علاوه بر اختلاف نظر تو یکتانت و اینا، این بود که دکترم هم به من گفت که یه کمی فاصله بگیر از هر جور فشاری هست، چون گوارش هم یکم به هم ریخته بود. گفتم آره بذار 2-3 ماه فاصله بگیرم. و یه ماه 1-2 ماه اولش خیلی تنم میخارید که برگردم سر کار، ولی الان دیگه اینطوری شده که نمیخوام، یعنی اگه نیاز مالی و اینا نبود دوست داشتم همین الان بازنشسته بشم. خیلی خوش گذشته. ولی خب کار میکنم الان، من کار مشاوره‌ای انجام میدم، اینجوری نیست که حالا کامل از جیب بخورم، ولی خب اونجوری سر کار نمیرم دیگه. خب کلا تجربه چطور بود اصلا از این تصمیم برگشته الان بعد از گذشته این مدت؟ چطور میتونی بررسیش بکنی؟ به هر حال که من خودم چیزایی رو اینجا از دست دادم که الان خیلی به سرعت منتظرم که بهش دوباره برسم، مثل خانواده، مثل مادرم، مثل خواهرم، مثل کشورم توش بودن و این داستانا. ولی خب من هیچ وقت خودم رو به عنوان یک مهاجر کرده نمیبینم. میدونی یه انقدر دنیا کوچیک شده و سفر میکنی و هر جا بخوای بری، حالا میپری با هواپیما میری و جمع و جور میکنی و سرویس ها هستن و نمیدونم، خیلی به هر حال نسبتا راحت شده. یعنی به نظر من این مغز انسانه که این قضیه رو چقدر برای خودش گنده و بزرگ میکنه. چون من دوستای اینجا دارم که خیلی مثلا براشون حرکت کردن و تکون خوردن و اینا کار عجیب غریب سختیه، میدونی. ولی خب من خودم یه مقداری البته سبکترم نگه داشتم نسبت به بقیه دیگه، یعنی خیلی کامیتمنت عجیب غریبی نسبت به مکان و جا و اینا فعلا در حال حاضر ندارم. یعنی هنوز من خودم اینطوریم که من توی اصلویم تو کانادا، اینجا محل کاره و اومدیم فعلا کار کنیم و پول داریم و تکلیف معلوم بشه و بعدن حالا تصمیم میگیریم که چی کار میخوایم بکنیم. ولی در مجموع آره منم خودم هنوز جای اصلیمو انتخاب نکردم. اینی که از من پرسیدی که گفتی الان بهتر ما چی کار داری میکنی، خب من خیلی وقته که مثلا از روز اولی که پام رسید به کانادا، از همون سال 2006 من خیلی حال نکردم اینجا، میدونی، و میدونستم من اینجا میخوام برم. مسلما بحث این بود که حالا پاسه رو بگیری و کارا رو راه بندازی و برای خب بعدش تصمیم بگیری چیکار بکنی که خب گیر میکنی دیگه. وقتی الان نزدیک من تقریبا فکر کنم یه مقداری 50% زندگیمو ایران بودم، 50% زندگیمو بیرون ایران بودم تقریبا. و توی این مدت خب لوکیشن های دیگه هم دارن از دور چشمک میزنن دیگه. مثلا چه میدونم، خب مثلا بحث دبی شد، بحث نمیدونم اروپا و این داستانا شد، بحث نمیدونم به هر حال انگار تمام مسیرها آخرش هم یه جوری به امریکا قراره انداب بکنه و برسی اونجا. یعنی اینجوریه که هر جا هم بخوای بری دوباره باید یه دوره 2-3 ساله بری که آخرش تاش بری اونجا. مخصوصا برای بچه‌ای که تو تکن و میخوان نمیدونم یه مقداری توی کاتینگ اج تکنولوژی کار بکنن و حالا بهش میرسیم. یعنی مثلا بعضی موقع من میبینم کاری که اونور دارن میکنن که ما بعدها یکم اینجا راجعش میشنویم، خب خیلی بازیش فرق میکنه. یعنی من خودم که تو کانادا استارتاپ داشتم، اصلا بحث این که حالا امریکا و نمیدونم از دور خیلی جای جذابی اینا کاری ندارم، ولی موقعی که خواستیم ریز بکنیم، پول از سرمایه‌گذار بگیریم، فهمیدم چقدر پول اینجا نیست و همه پول اونوره. موقعی که خواستیم با تالنت کار کنیم، دیدم که هیچ تالنتی اینجا نیست و همه اونورن، یا حتی اگر اینورن باشی داری ریموت با اونور کار میکنی. واسه همین اون محیط حاصل خیزه رو اونجا طراحیش کردن و منم حالا تو این مدت، ولی خب دنیا داینامیکش هم عوض شده دیگه الان دهه 92 هزار هم نیست دیگه، به هر حال یه مقدار ریسورس ها پخش‌تر هم شده.
بعد از کووید هم که این دنیای ریموت یه مقدار روالتر شد. ولی در مجموع آره منم خیلی الان بعد از اینکه رفتم اون سفرمو به دبی تصمیم گرفتم و بعد از به وجود اومدن و اتفاقاتی که دنیای AI افتاده حالا با هم راجعش صحبت میکنیم. من اصلا یه جورایی اینطور شدم آخرش خدا رو شکر دیگه نمیخواد این همه آدم دور و بر خودت جمع بکنی و که فقط یه ایده که تو ذهنت رو بخوای به تصویر بکشی، تستش بکنی، ببینی اصلا میخوای رو این کار بیشتر زمان بذاری، وقت بذاری یا نه. بنابراین همه موقعیت‌ها اون خب باشه. من خودم در تمام طول اون 15-16 سالی که کانادا بودم همیشه داشتم کشیده می‌شدم به طرف آمریکا، یعنی هم جاب آفر رو نمیدونم حتی برای درس و ادمیشن پیاله اینا رو دیگه الان نمیخوام باز کنم. الان ارجاع بدم به گفتگوهایی که فکر کنم با خودت کردم. اخیراً هم یه گفتگو با امین آرامش کردم، میشناسیش، دیدم پادکستت اومده بود یا تو رفته بودی پادکستش. حالا من رفته بودم اما اوایل. آره اینایی که اصلا این صحبت‌ها که چه شد برگشتی ایران و چیکار می‌کردی همه رو ارجاع بدم به اون. الان اصلا بشیم درباره اکوسیستم و کار و مدیریت و پروژه صحبت کنیم. ولی فقط بگم میگه همه موقعیت‌ها اونجاست. خب برای منم بود همه و خب اینجوری بودم که خب باشه. الان من هر موقع میرفتم آمریکا حقوقم مینیمم 1.5 برابر میشد تو همون شرکتی که بودم. خب حالا نشد دیگه، یعنی ترجیح دادم اونقدی برام چیز نبود که بشه. یا الان اومدم ایران خب از نظر حقوق و مالی چقدر به ضررم شده در اومدم. خب دیگه ببین کاملا کیانوش اصلا این حرفی که دارم بهت میزنم خیلی شخصیه، یعنی من اصلا این آماره رو اصلا این حرفا که من الان زدم و من الان دوستایی دارم دیگه به قول خودت داری میگی من دیگه اگه بتونم ریتایر میکنم. واسه همین میگم که این حرفی نیست که تو بخوای با هر کسی بزنی. مثلا من هنوز سر انرژی ام و سر که مثلا حوصله دارم هنوز، میدونی، یعنی مثلا با بقیه بچه‌ها که صحبت می‌کنم اینجوری که داداش من الان دیگه میخوام برم یه مزرعه بگیرم بشینم مثلا پشمای گوسفند بزنم و از این کارا بکنم. واسه من اصلا اینو بسش نمیدم به همه آدما و کاملا باهات موافقم. احساس میکنم این مدتی هم که تو به قول خودت یه چند تا دیدم این ور اون ور مصاحبه داشتی و اینا، یا دلت پره یا یه سری حرفای جدیدی به یه چیزای جدیدی رسیدی که می‌خواستی راجعش صحبت بکنی. آره چیزای جدید که نه، بیشتر دلم پر نیست. قضیه اینه که من دارم حرفای تکراری، چون من این ور اون ور میرم گهگداری صحبت میکنم، زیادم میرم راستش این جلسات تک مشاوره و اینا، همه کار مسئولیت اجتماعی و رضای خداست همشم. با این ور اون ور که صحبت میکنم همش دارم حرفای تکراری میزنم. خب چه کاریه اینا رو یه جوری که همه بشنون و همه استفاده کنن، یه بحثی حالا باز بشه صحبت کنیم. تو بچه داری؟ من ازدواج نکردم. حالا اون دفعه میگفتی من درباره ایران برگشتن حالا بچه‌مو دارم فکر میکنم. من فکر کردم الان مثلا 6 سالشه، سال دیگه میخواد بره مدرسه. بچه‌های زیادی دارم، شاید پروژه هامو مثال زدم برات، ولی نه. واسه همین میگم من کامیتمنتام کمه، میدونی، یعنی ازدواجو بکن بعد به آینده بچت فکر کن. خود مخاطبان طبقه 16 اگه دختر خوبی چیزی سراغ داری مشکلم اون نیست، مشکلم خودمم. فعلا خودم با خودم نمیدونم چندم، میدونی، و من اینو باز گذاشتم. میدونی من آخه یه بحثی بود که مثلا اصلا میگن که آقا مثلا منی که الان 37 سالمه، میگن مثلا انسان میانگین عمرش 77-78 سالشه، یعنی ما الان عملا من میان سالیه، جوون من نیستم الان باید اینجوری حساب بکنی. ولی من هنوز احساس میکنم که خیلی تازه من داره میفهمم که قضیه چیه. میدونی اینی که مثلا بعضی موقع به من میگن این سویل هنوز نمیدونه میخواد چیکار کنه یا هنوز خودشو نشناخته. من اینجوریم که یه جوری میگین انگار مثلا با این سن باید میشد. من تازه همه اینا رو دارم میفهمم. من تازه چی خوشم میاد چی خوشم نمیاد، چی دوست دارم چی دوست ندارم، قیافه دنیا چجوری، اصلا دنیا چجوری کار میکنه، همه این چیزا رو من تازه دارم میفهمم. نمیدونم حالا دیره یا زوده، ولی زود که نیست، ولی فکر نمیکنم دیرم باشه. منم به اینا فکر میکردم ولی الان مدت هاست فکر نمیکنم. چرا؟ چون همش به این فکر میکنم که الان برسم خونه با ذوق چنان پسرم میاد میپره تو بغلم و بابا بشینیم اینو بازی کنیم، بابا اونو کنیم، اصلا دنیا چه جوری کار کنه به من چه. یا اصلا اولویت‌ها عوض میشه، اون چیزایی که ازش لذت میبری عوض میشه. حالا بگذاریم، نمیخوام اینجا فاز پیرمرد و بچه‌ها همتون برین ازدواج کنین این چیزا نمیخوام بردم. ببین دفعه قبل که صحبت کردیم چی صحبت کردیم درباره این که مثلا نقشا خیلی باریکه تو بازار فناوری ایران، صحبت که مثلا دیتا آنالیست و نمیدونم دیتا انجینیر و خیلی فرق داره با چیزی که تو گوگل دیده بودم. درباره اینکه اینجا همه قش کردن به سمت اینکه زود یه چیزی رو بزنیم بیاد بالا، حتی مثلا شرکتی که 10 سالشه 20 سالشه هنوز
دوست داره اونجوری مثلا هکی و کابوی کدی کاراش بره جلو صحبت کردیم. یکی مقایسه یادمه کردیم که اینجا مثلا فنی بچه‌ها خیلی خفنن ولی خب کامیونیکیشن جای بهبود داره. تک فرست و تک انیبل دو یادمه یه اشاره کردیم. دیگه در چی صحبت کردیم؟ میخوام یه چیزی بزنیم که ادامه بدیم. آره و خیلی قسمت بیشتری که با هم صحبت کردیم و نقطه تشابه همین بود. خب ببین من خودم شخصا دوور میز نشستم، میدونی، هم آدمی بودم که کار کردم با شرکت‌ها، کار کردم تو شرکت رفتم، هم اینترویو کردم، هم اینترویو شدم و فکر کنم بیشتر موضوعی که سری قبل صحبت کردیم حول تجربه کار کردنمون، تیم مهندسی و نحوه صحبت کردن و کامیونیکیت کردنمون، از اینکه بچه‌ها چجوری میتونن اون چیزی که تو ذهنشون رو واقعا هم بگن هم بسازیم، سرعت ساختنمون، یه مقایسه‌های المان‌های اینطوری با هم کردیم و من فکر کنم تو این مدت تا الان بعد از این مدت شاید یه برداشت جدید یا یه تجربه جدیدی گرفتی. اصلا سوالم ازت اینه، الان از اون یک سال گذشته تا الان تغییری در طرز تفکرت یا در نتیجه گیری‌هایی که کردی وجود داشته از نحوه و از کیفیت کار بچه‌ها و از این داستانا نسبت به یک سال پیش که با هم صحبت کردیم؟ آره اصلا اگه نداشته باشه عجیبه و داشته، خیلی زیادم داشته. اصلا راستی پرسیدی که چی عوض شده و خیلی خوشحال بودی، الان چطوره؟ الانم خیلی اتفاقا خوشحالم. ما کمتر از یک سال پیش ما اینطوری بود که برگشتیم ایران، گفتیم خب تستی بریم 2 سال زندگی کنیم، بعد تصمیم بگیریم میخوایم برای همیشه بمونیم یا نه دوباره برگردیم بریم. و ته این 2 سال به این نتیجه رسیدیم که میخوایم بمونیم. من خونه‌ای هم که توش مستاجر بودم و خریدم، همونجا دیگه ان شاءالله هستیم تا تاش. حالا هیچ کی از آینده خبر نداره. حالا الان مثلا 10 سال دیگه من واقعا نمیدونم کجای دنیام، ولی الان من هیچ برنامه‌ای ندارم برای دوباره رفتن از ایران و خوشحالم که الان ایران هستم. و تغییری که کرده هم آره خب یادم نیست دقیقاً اون موقع چی بوده که الان دلتاشو بگم، ولی خب الان میتونیم درباره اینکه الان چه شکلی فکر میکنم صحبت کنیم دیگه. این مدتی که دنیای کریپتو تو ایران جدی‌تر دنبال میشه، احتمالاً اسم والکس رو زیاد شنیدی. یه پلتفرم ایرانیه که تونسته تو این فضا جدی ظاهر بشه و تمرکزش روی ساخت یه محیط امن و حرفه‌ای برای معامله رمزارزاست. به مرور هم تونسته جای خودش رو تو اکوسیستم کریپتو ایران تثبیت کنه. والکس یه تیم داره از متخصصای فنی، طراحا و آدمای خلاقی که روی تجربه کاربر و توسعه محصول تمرکز دارن. الان دارن تیمشون رو گسترش میدن. از برنامه‌نویسا و توسعه دهنده‌های متخصص در حوزه بلاکچین گرفته تا توی حوزه‌های مثل توسعه، طراحی و مارکتینگ. اگه فکر می‌کنی میتونی توی همچین تیمی تأثیر بذاری، رزومت رو بفرست به hr@walex.net. مثلا اولین چیزی که دوست داشتم درباره‌اش صحبت کنیم همون ادامه اون بود که بیزینس و تک و پروداکت و نگاهمون مثلا کدومش توش محوریت داره. مثلا ذهنیت یه چیزی که خود اینجا من یکم ازش اذیت شدم، نه اینکه بده ها ولی من بهش عادت نداشتم و اذیت شدم، مثلا اینه که عموما ذهنیت‌ها بیزینس محورم نگه، مثلا بازاری محور به جای اینکه محصول محور باشه. یعنی ذهنیتی نیست که من یه چیز خفن میخوام تولید کنم، بیزینس پشتش خودش میاد. تو اگه چیز خفن تولید کنی بیزینس پشتش میاد. نیومدم ادامه میدم حالا تا جایی که رانوی دارم و نمیدونم اینا. تعالی محصول رو حرف نمیزنم، این از اینکه مثلا محصولم خیلی سالید و تو پر باشه و مولا درزش نره و یو ایکس خفن و آپ تایم اینا نمیگم. اونم اتفاقا خیلی دوست دارم، اون اصلا پشن من، اصلا علاقه منه که کار، ولی این موضوعم نیست. مثلا ما حتی برای انجام دادن پروژه هم 2 تا کلمه جدا داشتیم توی گوگل، حالا نمیدونم شاید تو همه جا اینجا اصطلاح انگلیسی باشه. مثلا یه مدلش اینه که پروژه رو لانچ می‌کنی، لانچ میشه مثلا موشک میره به سمت فضا، همون موشکایی که وعده صادقا اینا اون دفعه اون لانچ شدن اون موشکا. لند اینه که بشینه، مثلا این موشکای آقای ماسک که میرن و برمیگردن سالم میشینن. لند اونه، مثلا لانچ داریم و لند خیلی کار بزرگتر و کاملتریه. خب من خیلی طرفدار اینم که کالا به شکل لند شده انجام بشه، ولی اینجا خب اینجوریه که 80-90% شد لانچ کن بره مثلا پولو دراره دیگه. ببین اینی که تو داری میگی البته یه چیزی در نظر بگیریم من خودم موقعی که تو ایران شروع کردم، حالا مخصوصا ما که یه مقداری هم اولین تجربه هامون و اون نطفه اولیه که شکل گرفته که راجع به این مسئله چجوری فکر می‌کنیم شاید بیرون ایران اول شکل گرفته، یا بیرون ایران نه به واسطه فیزیکمون بلکه مثلا با خوندن داستان‌های کمپانی‌های خارجی و بزرگ دیگه. من یادم مثلا اون کتابایی که اول ما می‌خوندیم مثالای گوگل بوده و ای بی بوده و پیپل بوده و نمیدونم، شاید تو این دنیا تو این فازا بودیم دیگه.
بعد که تو ایران کار میکنی و به مدت زمان طولانی تری همین قضیه رو میبینی و من با بچهای فاندرم خب در ارتباطم، من راستشو بخوای دیگه نمیدونم چه لول از قوری نسبت به اینکه اینجا اینجوری نیست و اونا اونجوری نیستن و تیماش اینطوری نیست دیگه واقعا درسته. به خاطر اینکه واقعا میری تو دل بازی و میری تو ایران انقدر همه چی متغیره و شبیه اون چیزی که فکر میکنی نیست و تو یه سری ایده‌ای داری. ببین من اولا که اولش مشخص کردم که دارم ایراد این قور نیست، این من عادت نداشتم به و اتفاقا اگه قرار باشه همه دنبال این باشن که یک محصول خفن بزنن و حالا بیزینس تهش اینه که نتونست بیزینس بیاره پیوت میکنم دیگه، ولی محصولمو فدا کیفیت محصولمو فدا نمیکنم. اگه همه بخوان اینطوری فکر کنن که خب خوب نیست، اصلا چیزی تولید نمیشه. ولی اینکه دیگه خیلی هم ذهنیتش نباشه اینم به نظرم خوب نیست و اینکه به شرایط ایران هم ربطش میدیم به نظر من این راه فرار آسونی شده تو اینجور بحثا که واقعا به نظر من اینطوری نیست. یعنی نکن یکی میگن تو ایران شرایط پایداری نداره، عدم قطعیت خیلی زیاده. خب ببین اونورم دیگه خودت فاندری دیگه، اونورم نداره، حالا اونور جورای دیگه ای نداره، اینجا خیلی رو اعصاب‌تر نداره. فردا میان بالا سرت نمیدونم قانونگذار میاد، نمیدونم فتا میاد، چی میاد، اینو حق نداری بذاری، اونو نذاری، میان مثلا مدیر عامل تو دستبند میزنن میبرن سر، مثلا عکس چاپ شده بود رو لیوان چی بود اون دیجیکال. از این کارهای رو اعصاب داره ها، هر روزی قانونی میاد به فشار میارن به این تاکسی اینترنتی ها که تو چرا اینجوری پول. خب ولی اونور چطوری عدم قطعیت؟ اونور خب منصفانه تر عدم قطعیت داره. اینطوریه تو 1 سال 2 سال کار میکنی روی چیزی، حالا تو معتقدی که با ای آی همه چی توی یه هفته قابل انجامه، ولی 1 سال 2 سال کار میکنی. من کی حرفو زدم یه حرف می‌زدی بعد خب صبح یه روز پا میشی 2 هفته مونده به گو تو مارکتت مثلا پا میشی میبینی یکی دیگه همون ایده رو لانچ کرد. زیاده دیگه، خیلی هم این اتفاق زیاده تو دنیای اونور. یعنی عدم این فرهنگیه، این واقعا مسئله عدم قطعیت. یه شاهد من اینه که میگم خب عدم قطعیت اونور به شکل دیگه. یه شاهدم میبینی خب من به جز گوگل هم 2 جای دیگه کار کردم اونجا و دیدم که اونا شبیه ایرانی‌ها کار میکردن و این خب مسئله فرهنگیه. اینکه و اینجوری هم نیست که تو بازار ایران چون نمیشه کلا این کار نمیشه، اتفاقا میشه. من الان میتونم مثلا اسم ببرم 1-2 تا محصولی که خیلی محصولشون خوبه و اینجوری نبوده که فدای بیزینس کنن، ولی خب 1-2 تا خیلی هم اتفاقا الان بزرگن تو بازار. اصلا حالا من از چی دارم حرف میزنم؟ ببین مثال تو این حرفای امروز اون زیاد خواهیم زد دیگه. این نمیدونم نقشه جاباما فاجعه است، نمیدونم دلیوری دیجیکالا فلانه، یک تانه اینجوری فکر این چیزا. اول از همه یه دیسکلیمر مثلا اولش یه چیزی بگم که این دیجیکالا، اسنپ، تپسی، دیوار اینا خب اصلا متحول کردن زندگیامونو. حالا این که به کنار چیزای عظیم و خفنی هستن. حالا من میتونم اینجا بشینم از الان تا 3 ساعت دیگه بگم چیا تو دیجیکالا غلط کار میکنه تا جایی که حالا چیز داخلی و محرمانه نباشه. خب به این معنی نیست که یه سازمان فشلی که ای بابا اینم که همه چیش به همه دیجیکالا، اصلا یه اپریشن عظیم. من اون اول که با سهیل مقدم رفتم صحبت کردم که با دیجیکالا کار کنم، یه ذره صحبت کردم گفتم نمیام، اصلا کار من نیست، شما مثلا حوزه کاریتون بسکتبال، من اصلا والیبالیست. این سهیل گفت نه بیا برو توریستی انبار دانشو ببین، این انبار اپریشنی که انجام میدن تو جاده مخصوص کرج توریستی. گفتم خب باش. با بچهای همون ترایب اپریشنشون رفتیم اونجا رو دیدم، اصلا I'm sold. یعنی اصلا من گفتم کامل منو خریدی، انقدر این اپریشن عظیم و خفن و یه چیز عجیب. اومدم گفتم من هستم، بگو چیکار میشه کرد، که بعد خب به این نتیجه رسیدیم که مثلا یه روز در هفته با فلان تیمش کار کنم که بعد متاسفانه عوض شد. یا مثلا یک تانت، حالا بیزینس بی تو بیه، نمیدونم تپسل، همه این نمیخوام شرکت که خودم بود، این کاره که همه تبلیغاتو به عنوان یه سری رو اعصاب میشناسن. تبلیغات نبود، وب هم نبود دیگه، اینا نیاز به توضیح نداره دیگه. پا میشیم ما صبح سرچ میکنیم مثلا دستور پخت قرمه سبزی 20 تا سایت میاد. خب تبلیغات نبود که اینا وجود نداشتن. یعنی اینا خفه به من میدادی دیجیکالا، یه هر کدوم از اینا 3 ماه سود شده بودن. کار عظیمی کردن، کار خفنی کردن. ما داریم درباره اون نیمه خالی، درباره مثلا 30-40% خالی لیوان حرف میزنیم که چه جوری میتونه بره بالا. یعنی خیلی فاز دیس دادن و اینا نداشته باشه حرفامون. حالا از چی حرف میزنم که میگم محصول خفن نیست، فدای چیز میشه؟ مثلا سرچ دیجیکالا. خب سرچ دیجیکالا خوب نیست، خودشون هم میدونن، مردم هم میدونن. عموما من خودم بخوام خرید کنم میرم گوگل سرچ میکنم، میرم تو دیجیکالا. و اینطوریه که خب من این کیفیت سرچ رو هر موقع من بحث داشتم با سی پی او، با مدیر عامل، با نمیدونم خود حمید محمدی درباره کیفیت سرچ، همش در چارچوب این بود که خب بیزینس نباید لطمه بخوره. من گفتم آقا سرچ خوب سرچیه که کاربر بیاد دیگه تو دیجیکالا همه سرچاشو بکنه، حتی اگه کانورژنت بیفته.
تعداد مثلا چه میدونم خریدی که حاصل از سرچ بیفته. خب من گفتن نه اینجوری نیست. این مثلا مثال یه فیچری تو دنیای ادز هست بهش میگن اوتو تارگتینگ، یعنی ما دیگه نریم دستی ست کنیم تبلیغ منو به این دموگرافی نشون بده و اینجا نشون بده اونجا نشون بده، بیشتر اینا رو بذاریم خود سیستم تصمیم بگیره. خب اینو مثلا دوست داشتم من تو یک تانت بزنیم، ولی یک سال تمام بحث داشتیم سرش که اون طرف چون نگاه بیزینس محور گفت اوتو تارگتینگ یعنی یه چیزی که از کمپینای تارگت نشده بهتر باشه. من میگم این نیست اوتو تارگتینگ، اصلا باشه اونو بزن اسمشو بذار یه چیز دیگه. اوتو تارگتینگ مثلا OKR 3 ساله گوگل بود که تا مثلا 2022 ما میگفتیم تا 2025 80% ترافیک اون بیاد رو اوتو تارگتینگ. این بعد اونها اینجوری بودن که خب مثلا ترافیک نان تارگتد داره انقدر میفروشه، ما همینو تارگتد کنیم انقدر میاد روش، بس دیگه زودم میاد بالا به نسبت هزینه فایدهش، نه اینکه بس دیگه. ولی خب میگفت مثلا ما یه قدم ورداریم انقدر آورده میاره، ولی قدم های بعدی دیگه اونقدر آورده نمیخواد. خب میگه خب نیاره، ما میخوایم یه مقصد چیزی بشیم، یه محصول متعالی عدید. ببین با محصول دم دستی و صنبلی هم میشه پول در آورد، ولی ما میخوایم آیا این کارو بکنیم. مثلا بلک فرایدی که همین هفته 1-2 هفته پیش بود تو ایران، نمیدونم دیدی تو سوشال میدیا هم خیلی باستاب داشت، خیلی از این سایت هایی که تخفیف زدن و فلان زدن و اینا اصلا سایت کار نمیکرد، رو دکمش میزدی کالاه یه چیز دیگه واسط میومد، خیلی تجربه نامناسبی بود. و خب ببین کسی که به محصول، چرا؟ چون خب تو کل دوران توسعه خب این اولویت نبوده که بریم تک تک سوراخ‌های محصولمون رو ببندیم، همش اینطوری بود خب اینو نبندی چی میشه، یه ریسک انقدی داره ولش کن، بذار به جاش بریم مثلا فیچر جدید بزنیم، درآمد جدید کرد. این ذهنیت محصول محور، دوست دارم با این مخالف باشی بحث کنی ها، ولی این ذهنیت محصول محورت خیلی ببخشید مالی محوره خیلی فراگیره. قضیه تحریم هم نیست، حالا پیش من یه سری کارتو از تو بگیرم یا از کسی که میخواد مخالف بگه مثلا چون تحریمه چه میدونم اسنپ چون اوبر نیست اون اینسنتیو و مثلا اون مشوقو نداره که محصولشو از این، نه این نیست قضیه تحریم، شاید مثلا این دلیل ثانویه‌اش باشه. اصلا برای کسایی که تو بازار تک نیستن الان شاید بگن اوه پس اینجا مثلا ایران خودرو و واردات اصلا اینطوری نیست. چیزایی که تو بازار تک تولید میشه خیلی متفاوته از ایران خودرو دیگه. تو که کانادایی مثلا چه میدونم کیجیجی و کرگزلیست رو حتما استفاده کردی دیگه. و خب دیوار ایران رو من نمیدونم دیدی یا نه، خب اگه تحریم برداشته شه بازار باز شه دیوار احتمالاً 1 ساله کل نورث امریکا رو میگیره با اون کیفیتی که زاغارتی که کیجیجی و کرگزلیست. قضیه تحریم نیست. ما سر این چیزا خیلی صحبت میکنم با مدیر عاملا و فاوندرها و اینا این ور اون ور، یه چیزی که شاید تو ذهن، نمیگم همش اینه ولی چیزی که تو ذهن من دلیلشه اینه که رقابت داخلی هم درست قانونگذاری نشده. واقعا مشکل از قانونگذاره، به جای اینکه بازار رو به سمت رقابت و محصول متعالی ببره اصلا به سمت انحصارگریه. مثلا اینجا اسنپ تاکسی، باز دارم اسم میبرم ولی اینا بذار بگم اسنپ تاکسی موبایل راننده ها رو اسکن میکرد، اگه اپ راننده تپسی داشت میگفت حق نداری اسنپ کار کن. یادمه من اون موقع ایران بودم. بعد مثلا شورای رقابت شورای چیچیه اونم ورود کرد گفت نه حق داره اسنپ این کارو بکنه. بعد شما این کارو برو تو کانادا بکن ببین چیکارت میکنن، چوب تو آستینت میکنن، از اون یکی آستینت میاد بیرون. تو فکر کردی داستان کمپانی من تو ایران چی شد ریحون؟ تازه من 2 سال بعدش اینجا بودم، ما تو شورای رقابت اسنپ رفته بود با رستورانایی که قرارداد بسته بود اکسکلوسیو بسته بود، گفت فقط اصلا باید مثال دومم که دقیقاً می‌خواستم مثال دوم اینو بزنم، اسنپ فود اصلا مهراد مدیر عامل دوست من قراردادهای اکسکلوسیوش اینطوریه که توش بند داره که اگه با جای دیگه به رستوران میگه اگه با جای دیگه اوفود و اینا مثلا بخوای غذا دلیور کنی انقدر میلیارد تومان جریمه. خب یا مثلا 1 تانه تپسل اینو تو این بندو تو هر کشوری بذاری همونجا جریمت میکنن که جریمه هم شدن و یه جریمه خیلی احمقانه عدد کمی هم شدن. نه الان 100 میلیون تومان چقدر همچین چیزی شدن که بعدش هم اصلا بازم ادامه دادن. آره الان هست. ببین مثلا تو بازار تبلیغات هم چه 1 تانه چه تپسل چه پلیرها اینجوری که بازار اینطوری قسمت شده. حالا 1 تانه قسمت عمده بازار گرفته با ناشرا انحصاری میبنده، مثلا چه میدونم میره به سایت خبرگزاری فلان میگه تبلیغای منو بذار و از جای دیگه حق نداری تبلیغ بگیری. خب این باعث چی میشه؟ بریر آف انتری خیلی میره بالا. نمیشه. ببین من الان 1001 ایده خفن دارم که میتونم الان یه محصول تبلیغاتی بزنم که بخوره محصولات فعلی رو. حالا رویایی دارم حرف میزنم قطعا، ولی در عمل تو ایران نمیتونم این کارو بکنم به خاطر اینکه صرفاً با رقابت به سمت این نیست که کسی که محصولش متعالیه سروایو زنده
ببین باز من گفتم اسنپ، گفتم نمیدونم فود، گفتم منم بودم همین انحصاری‌ها رو میبستم. ببین وقتی قانونی نیست که جلوی انحصاری رو بگیره، تو نبندی رقیبت میبنده. اوتی باید برای بقا بری ببندی. حالا اینجوری نیست که اونی که اول رفته این کار کرده اخ بده که نه. وقتی خب اکوسیستم اینطوری چیده شده دیگه، در حالی که اگه اکوسیستم درست چیده شده بود قانونگذار باید جلوی اینو بگیره. اصلا اینجا منظور این نیست که این کسایی که میرن انحصاری میبندن کار بدی میکنن. اونا کار بدیهی رو که باید بکنن میکنن. اسپانسر این قسمت از پادکست طبقه 16 شرکت لیمو هست. اونایی که تجربه خرید هاست و سرور دامنه دارن احتمالاً اسم لیمو هست رو شنیدن. من یه چرخی توی توییتر زدم که ببینم ملت راجبشون چی میگن و دیدم که عمدتاً خیلی از شرکت لیمو هست و خدماتش راضیان. علل خصوص که دیدم خیلی تعریف میکنن از پشتیبانی و ساپورتش. همونطوری هم که میبینیم خودشون خیلی اکتیون و به سوالا و منشنات جواب میدن. جدیداً شرکت لیمو هاست یه سرویسی رو لانچ کرده به اسم مقیاس یا همون احتمالاً اسکیل که همونطوری که از اسمش پیداست برای شرکت‌ها و کمپینایی که میره بالا و عمدتاً به خاطر ویزیت بالا سرویس‌ها داون میشه که این اتفاق تو ایران هم کم پیش نمیاد. این سرویس پاسخگو این نیازه. اگر شما یه همچین مسئله‌ای تو شرکتتون دارین حتما با تیم پشتیبانی مقیاس و شرکت لیمو هاست تماس بگیرین، باشون مشورت کنین و ببینید که آیا راهکارشون به درتون میخوره یا نه. دم شما گرم. بریم سراغ پادکست. آره دیگه، تو پیتر تیل هم تو کتاب زیرو تو وانش میگه که آقا هدف شماره 1 هر کمپانی درست کردن مونوپولی به هر روشی. میدونی گوگل گرفته تا مایکروسافت گرفته تا همه گرفته. حالا اینی که شرایط کشورت باید اجازه نده اون یه داستان دیگه است، ولی هدف فاوندرها اینه. یعنی من کاملا باید موافقم. من هم اون شرکت ها رو گیر عجیب غریبشون نمیدم که چرا این کار رو کردین. تونستن کردن، من هم بودم کردم دیگه. حالا اینطوریه دیگه. بعد این مثلا تو آمریکا من خیلی با چت جی پی تی هم ور رفتم سر اینکه واقعا تو آمریکا کانادا مثلا کار شبیه این میشه کرد. اینطوری نه خب بیچارت میکنن. مگه شرکت کوچیک باشی. شرکتی که بزرگ باشه حق نداره که هزینه رقبا رو از طریق اکسکلوسیویتی بالا ببره. این اصلا قانونه. بنابراین نه، بیچارت میکنن نگم. ولی خب اینجا این قانونا رو نداریم. به جاش چه قانونایی داریم؟ میان به تپسی میگن گزینه عجله دارم رو حذف کن. خب به تو چه ربطی؟ من حاضرم پول بیشتری بدم تاکسی زودتر پیدا کنم دیگه. خب به تو چه ربطی؟ ولش کن. ولی این نمونه‌هاش هم نمونه‌های چیزش هم داریم دیگه. ببین مثلا تو مصاحبه بیل گیتس اینطوری بود. بیل گیتس اینجوری بود که ما اگر موبایل رو برده بودیم، یعنی مثلا ویندوز فون رو برده بودیم، مایکروسافت دی کامپنی بود، یعنی اون کمپانی گنده مشتیه بود، چون ما دیگه دنیای دسکتاپ رو برده بودیم. دنیای موبایل هم اگه می‌بردیم دیگه واقعا هیچ رقمه نمیتونستی خفته ما رو بگیری بیاریم اون پایین، دیگه گرفته بودیم دنیا رو. ولی تو اون بازه زمانی انقدر به خاطر اینکه اینترنت اکسپلورر رو نمیدونم بردنشون هی دادگاه که شما نمیتونین این سافت‌ورها رو به صورت دیفالت روی سیستماتون داشته باشین، نمیتونین وب براوزر روی کامپیوتراتون به صورت دیفالت شیپ بشه وقتی ویندوز رو بهشون میفروشین که آدما هم بدون اینکه بدونن چه آپشنای دیگه هست اونا رو استفاده کنن. پدرشون در یا حتی گوگل هم همینجوری اسلوش کردن دیگه. اومدن این اخیراً تو همین چند سال پیش گفتن آقا باید از کروم و از اندروید و همه اینا رو باید بشکنی، نمیتونی اینا همه زیر الفابت و کمپانی باشه. انقدر این کمپانی‌ها رو بیزی کردن که مثلا بیل گیتس دادن میگفتش که دلیلی که ما مثلا ویندوز فون رو از دست دادیم این بود که انقدر درگیر این سوایی بودیم که شده بودیم که اصلا فراموش کردیم، یعنی از بازی از دستمون در رفت، میدونی. و اونا هم این بازی‌ها رو به همچین چنینی داشتن. حالا هر کی یعنی این اتفاقا اونورم میفته، ولی خب فایتش هست، جنگش هست، سوش هست، همه این کاراش هست. من حرفاتم متوجه میشم کلاً، ولی پیانش من همچنان اینی که به عنوان من به نظرم قضیه خیلی عمیق تره، میدونی، یعنی به نظرم خیلی عمیق تر از اینه که شرایط کشور، ایران، قوانین، اکوسیستم. من اصلا به نظرم همچنان از یه اتفاق عمیق‌تر فاوندرز لول حتی شاید میاد. یعنی این مثالی که تو داری میزنی که مثلا دیوار، ببین مثلا و به نظر من هزار دستان مثال جالبیه توی اکوسیستم نسبت به بقیه کمپانی‌ها. اون وجه فنیشون کاملا احساس میشه، میدونی. اون یعنی برخلاف اینکه بقیه شرکت‌ها رو خیلی بیزینسی میبینین که یه اپورتونیتی بوده، اومدن گفتن آقا بریم مثلا ای کامرس رو ورداریم، بریم مثلا اینو ورداریم، اونا ولی خیلی
انگار مثلا خیلی تک دریون تر و خیلی با مایندست دنیای تکنولوژی و برا بچهای این کاره تر و مثال دارم میزنم، یعنی نه کاملا درست. مثلا یکی از مثالایی که میخواستم بزنم دقیقاً دیوار 1001 ایراد به اپریشن و افیشنسی که مثلا با چه تعداد آدمی چی داره تولید میکنه و اینا وارده ها، افیشنت مثلا کار نمیکنه اینا هست خب، ولی محصولش براش مهم. واقعا دیوار اینطوری نیست که بگم من فقط حالا شانس هم آورده بیلش اصطلاحاً گرفته، حالا به یه چاه نفت خود درآمدش خوبه. واقعا معلوم نیست اگه مثلا توی بازارهای کوچیک‌تری بود میتونست اینجوری دووم بیاره، ولی خب محصولش من مخصوصا اون موقعی که گفتم مثالای خوب میتونم بزنم نزدم برای این بود که چون دارم از یه سری ایراد میگیرم چیز نشه، استک رنک نشن اینا. ولی خب چرا نزنم؟ مثلا تورو خب واقعا حالا اون چیزی که من از دور میبینم و یکی دو بار با مدیر عاملش صحبت کردم اینه که تمرکزش واقعا رو محصولشه. تو رو اگه یه مدیر بیزینسی تری یا منتالیتی ذهنیت مالی تری بالای سرش بود، من قشنگ میتونم تصور کنم به کدوم جهت ها میرفت. ولی خب نه، تمرکزش این بوده که من میخوام یه سرویس ایندکس کردن ای کامرس ها و انواع خدمات ایران باشم و عالی هم کار میکنه. یعنی تو اگه یه روز بخوای تو رو بزنی تازه میفهمی که چه کار سختیه و اینا چقدر خوب دارن انجامش میدن. ببین مثلا حالا تو اصلا بریم مثال تایشو بزنیم. گوگل، اریک اشمیت خودش تو خاطراتش واسه ما تعریف میکرد، میگه این لری و سرگی یه چیزی ساخته بودن، بریم وب رو درست صفحاتشو بر اساس مرتبط بودن با کوئری رنگ کنیم. خب پیج رنگ ما میخوایم این کارو بکنیم، ما نمیخوایم پول دراریم، ما میخوایم این کار بکنیم. اریک اشمیت تو این کاره بیا اینو مانتایز کن. بعد حتی سر کارش هم گوشه بودن. اریک اشمیت گفت مثلا تو همون جلسه اول بهش گفتم خب بچه‌ها بیزینس پلنتون چیه؟ اونا گفتن بیزینس پلن چیه؟ بعد اریک اشمیت میگه من مغزم سود کش که بعد معلوم شد سر کار. ولی خب ببین من یه محصول خفن میخوام تولید کنم، یکی میاره مانتایز میکنه دیگه. یا فیسبوک، خب زاکربرگ اولا تمرکزش رو چی بود؟ رو این بود که این سوشال نتورکشو بسازه. چت جی پی تی، اوپن ای آی تا چند سال اول اصلا میگفتن عجب چیز خفنی ما کشف کردیم، میتونیم به جای اینکه بگیم LLM جمله کامل کنه میتونیم اینستراکشن بدیم، سوال بپرسیم اینجور چه خبره. خب ما نمیدونیم اینو چطوری میشه مانتو، الان هم نمیدونن، الان چقدر تو ضررن، هر روز میگن شاید تبلیغ بذاریم شاید نذاریم. خب تفاوت موقعی که محصول بالاتر از تکنولوژی تو ذهنت، ببخشید محصول بالاتر از بیزینسه یا بیزینس بالاتر از محصول، اینجاست. خب من دوست دارم رو این اصلا کاش صحبت میکردم بیشتر، به جای اینکه بگم منتالیتی پروداکت محور و فلان. یا برای تو آخرش قطب نما چیه؟ ببین من یه فرض کن ایر بی ام بی روزی که شروع شد اصلا ماتوش این شعارش این بود live like a local. برید مثل محلیای جاهای مختلف تجربه کنید، هر جا مثل اونا زندگی کنید. ولی خب بعد دید آقا پول کدوم ور بیشتره؟ پول اینجا بیشتره که بریم تو شهرها آدما خونه هاشون آپارتماناشون اجاره بدن با هتل‌ها رقابت کنیم. الان شما برو مثلا چه میدونم برو ایرلند ایر بی ام بی سرچ کن، کل کشورش ببین چند تا از این لیو لایک لوکال اپ ما می‌خواستیم بریم کلی گشتیم تا پیدا کردیم. همش اینطوری بود که داخلشه. خب بیزینس بردشون ور خودش هم رفت. اون یه مدل فضایی خیلی هم خوبه ها، خب پول اون وره دیگه. ولی یه مدلم اون مدل اینه که من مانتایزیشن رو میسپرم به یکی دیگه، نه اینکه اون کسی که قراره دنبال مانتایزیشن و پول در آوردن از اینه بیاد بالا سر من، از بالا سر من بخوام قانعش کنم که آقا بذار این محصول اینو بزنیم بسم. نه، من میدونم تو چه حوزه‌ای میخوام محصول بزنم. ببین قصلا قضیه هم این بالا سر و اینا که میگم این نیست که حالا تو دعواها مثلا پول رنگ کنیم. میگم من مدیر تو هم میگم اینجوری نیست. اما اریک اشمیت و نمیدونم لری و سرگی هم همش میشستن با هم حرف میزدن، همه میشینن با هم حرف میزنن، ولی میدونی این تهش معلومه که قطب نمامون کدوم وره. به همین جایی که ما الان نشستیم استودیوه، احتمالاً میشناسیش دیگه، کارخونه نوآوری آزادیه. اینو اون تو دوران خوشی که استارتاپ‌ها داشتن شکل می‌گرفتن اینجا یه کارخونه قدیمیه برشتن کردنش مثل وای کامبینیتور قرار بود بشه. خب فرض کن حالا شما می‌خوای شتاب دهنده بزنی مثل وای کامبینیتور. خب بعد می‌بینی که ولی پول بیشتر کجاست؟ پول بیشتر اینه که برم به سمت اجاره دادن این فضای کاره، برم مثلا فضای کار اشتراکی اجاره بدم. خب میری واقعا اگه بری میگه خب اونور پول بیشتره، میگه خب دمت هم گرم. خب تو یه آدم بیزینس محوری. اگه نری بگی نه من قرار بود وای کامبینیتور بزنم، وای میستم سعی میکنم از همین پول درارم، خب اون وقت میشه یه آدم محصول محور. متوجهم یه موقعی تهش بالاخره اون پی ان الت باید مثبت بشه، رانویت بالاخره یه موقعی تموم میشه، هم نمیتونی همش تو ضرر. اینا رو میفهمم
ولی همه جاهایی که من اینجا دیدم با جهت بیزینس، جهت پروداکشن و چرخوندن اصلا به اون جاها نرسیده که برای جلوگیری از ضرر باشه. داره پول در میاره، مثبته، میگه من میخوام این سودو 10 برابر کنم. مثلا رویای من اینه. آنترپرنور یعنی این، یعنی شرکتش هر سال اندازه مالیش 3 برابر شه. خب من میگم این یه گروه از آنترپرنورها اینطوریه. این شرکتی که مثلا یکتانت، خونه خودم، یکتانت الان هنوزم من خونه خودم اینجوری هم نبود که با دلخوری جدا شم، الان هنوز میرم بهشون سر میزنم. دیدیم تفکراتم. خب خونه من، این شرکت تو یه سال کل بازار رو گرفت. اون موقع که شروع شد ترکوندن، بعدش هم هر سال 2 برابر شده، 3 برابر شده، 4 برابر شده. خب و خب الانم طرز تفکر اون مثلا اون کسی که شرکت رو هدایت میکنه که من میخوام 5 برابر شم، 10 برابر شم، اینه. بعد بقیه کارهایی که میخوام بکنم در راستای این باید باشه. مثلا اگه من بتونم با یه جای جدیدی قرارداد ببندم، تبلیغاتش رو بگیرم که یهو کلی بازارم رو بزرگ کنه، خب این قطعاً اولویت منه. ولی اولویت من کیانوش نیست. من میگم من دوست دارم بیا مثلا اد نتورک آنلاینی باشم که یکی رو توی مثلا جمع دور همی میبینم، بهش میگم شما راضین از یکتانت؟ نگه خب چاره‌ای نداریم، بگه آره راضیم. خیلی واضحه توی یکتانت یه سری اتفاقه که باید بیفته، مدیر عامل هم مثلا باش موافقه اینا در جهت تعالی محصول. خب ولی خب میگه من ریسکشو الان ور نمیدارم، این داره پول در میاره دیگه، چرا باید بسم. و من روزی که اومدم یکتانت سر صحبت‌های مالی و اینا که می‌کردیم، مثلا من به اصرار خودم می‌خواستم یه بخشی از دستمزدم سهام شرکت باشه. تو یه جاهایی مدیر عامل وقتی صحبت می‌کردیم رفت و برگشتیم، مدیر گفت آقا همه رو نقد بگیر برو دیگه. گفتم نه من سهام می‌خوام. بیشتر حقوقمو سهام گرفتم. خب چون احساس می‌کردم که شرکت تک فرست، شرکت تک دریون اینطوریه که من میتونم سهامش ببرم بالا و میخوام دستم زیر ساتورش باشه فلان اینا. خب یعنی نه تنها پروداکت فرست و تک فرست عملاً یه چیزه. وقتی دارید درباره یه شرکت اد نتورک صحبت میکنید که پروداکتش تکش، ولی خب جلوتر اینطوری دیدیم که نیست. نه اینکه حالا بده که اینطوری نیست، خب داره بازارشو بزرگ میکنه دیگه، ولی اونوریه با مثلا بستن قرارداد با جای جدید بازارش بزرگ میشه. من نمیخوام اصلا من نمیخوام به شخص به شرکت ایراد بگیرم. خب اون دوست داره بازارشو بزرگ کنه. شما نمیتونی به مثلا سوپرمارکت بری ایراد بگیری، بگی چرا سوپرمارکت زدی، چرا نمیری ماکارونی تولید کنی، چرا میخوای ماکارونی فقط بفروشی. آقا خب من میخوام این کارو بکنم. ولی به مجموعه شاید بتونی یه تلنگری بزنی بگی آقا خب چرا همه سوپرمارکت دارن، پس چرا هیچکی نمیره این ماکارونی که مال 40 سال پیشه رو مثلا متفاوت تولید کنه. الانم تو این اکوسیستم چرا هیچکی چرا انقدر کمن چیزایی که ما بتونیم اسم محصول ببینید. همین حرفا رو با هم مثلا با این مدیر عاملی من داشتم هفته پیش میزدم یه شرکتی، بعد میگه باشه من اینو میدم به سی تی او و سی پی او و فلان که این رهبری رو به عهده بگیرن جهت ما رو، ولی آیا بارش هم برمیداره؟ میگم خب بار خلق محصول متعالی رو برمیداره، نه بار بیزینس رو بزرگ کردن هم برمیداره. میگم خب پس تو چی کاری؟ من دوست دارم تو رو استخدام، من بلدم محصول خوب تولید کنم، من تو رو استخدام میکنم ازش پول دراری. اصلا شرکت، کسب و کار تو ذهن آدما اینجا بیزینسه، یعنی چیزی که هی پولش بیشتر و بیشتر شه. و این نمیدونم برای من عجیبه، شاید برای خیلی عجیب باشه که این چرا برای کیانوش عجیبه. شرکت یعنی همین دیگه، یعنی باید هی پولش بیشتر و بیشتر شه. تو ذهن من اصلا این نیست. ببین کیانوش میفهمم چی میگی و نکته‌ای که وجود داره اینطوریه که من خودم هر از گاهی میگم من خودم به این مسائل خیلی فکر میکنم، یعنی خیلی در تلاشم برای اینکه بتونم نقطه‌ها رو به هم وصل بکنم. من حرفای تو رو میفهمم خب، چون خودم نظرت هم بگو دیگه، یه ذره مخالفت کن. همین میخوام بگم، اصلا میخوام مخالفت نمیخوام بهت بکنم. ببین اصلا نکتهش همینه، میخوام بهت بگم که ادوکییت چی دیگه. نه آره شو باشه، ولی نکته‌ای که وجود داره اینطوریه که من چیزی که منم دارم به هر حال منم یه مدت زمان خیلی زیادی رو دارم این کارا رو میکنم و این اتفاقه به صورت خیلی زیادی هر بار هی داره میفته. یعنی اینجوری که هر شرکتی که میرم، شرکتی که خودم میزنم، حتی هر کاری که میکنم یه سری اتفاقاتی توش میفته که باب میل من نیست و سوالاتی برای من به وجود میاد که چرا این کارو باید میکرد اون کارو نکرد، چرا این کارو باید میکرد اون کارو نکرد. و بعد از یه مدتی که این کارا رو خیلی بلند مدت انجام میدی،
به جای اینکه بخوای سوال رو اینطوری مطرح بکنی، بیشتر میری دنبال این که سعی کنی بفهمیش اول از همه. میدونی، یعنی برای من اینطوری شد که من خودم شخصا توی کمپانی مختلفی که خودم رانشون کردم یا تو کمپانی مختلفی که خودم عضویشون بودم، همه این نگرشایی که تو داشتی و منم داشتم. اتفاقی که ولی برام افتاد اینطوری بود که خیلی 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 کار پیچیده‌ایه که اگه تو دلش نباشی و جای اون فرد نباشی، جای اون فرد تصمیم گیرنده نباشی. چون مثلا من یادمه سر مثلا توی ایران که من ریحونو داشتم که دوستای خیلی زیادی از دوستای صمیمیمم در دپارتمان‌های مختلف مثل فروش و مارکتینگ و بک آفیس و اینا با هم کار می‌کردن و حالا به واسطه صمیمیتی که داشتیم و بعد مثلا شبا هم که مثلا هم دیگه رو می‌دیدیم و اینا و با هم صحبت می‌کردیم، قرایی رو به من می‌زدن که از دید اونا اینجوریه که تو چه شوتی هستی نمی‌فهمی که باید این کارو بکنی، یا این آدمه رو نگه داشتی چرا بیرونش نمی‌کنی، یا چرا این کارا رو نمی‌کنی. یعنی از دید اونا من می‌دیدم که چقدر شفاف سواله براشون و جوابش، ولی براشون خیلی سواله که چرا من اون کارا رو دارم نمی‌کنم. یعنی چیزی که میخوام بهت بگم اینطوریه که یعنی من میخوام الان این حرفی که تو داری میزنی، تو حالا میگی دیویز ادوکیت باش و مخالفت کن، من حالا میکنم اون کارو، ولی هدفم اینطوری که اتفاقا میخوام دعوتت بکنم، چون فایده نداره من یه چیزی بگم تو یه چیزی بگی، یعنی برای من دیگه از یه حدی بعد دیگه فایده نداشت. من دیگه فقط به این نتیجه رسیدم که ما درک کنم. من اینجوری بودم که آقا نمیشه که هر بار تو هر کمپانی سوالی تو با همین مشکلا رو با همه داشته باشی که میدونی، یا اگر هم داشته باشی اون کسی که گفته من میخوام برم شرکت بزنم، من میخوام برم کار کنم، فعلا که منم، حالا حق با من باشد یا حق با من نباشد، من باید این مسئله حل کنم یه جوری. داری درباره اختلافات تو همین زمینه آره تو حد خیلی زیادی، حتی درکم از این حرفا که آقا این چیزایی که من دارم میگم اینقدر مشابه، چرا تیم تک فرست نیست، چرا همه اینا رو میدونی. و یعنی حرفی که میخوام سعی کنم بهت بزنم اینطوریه که میگم من الان بیشتر از من یه بدبختی هم که دارم اینطوریه که من خیلی خودمو میتونم بذارم جای بقیه و از دید بقیه هم مسائل رو ببینم. این هم برای من فواید زیادی داشته، هم مشکلات زیادی به وجود آورده. فوایدش اینه که خب میتونی طرف مقابل رو بفهمی، درکش بکنی و از زاویه اونم صحبت کنی، به قضیه نگاه کنی. مشکلش اینطوریه که اگر نظر مخالف داشته باشی، چون میتونی بفهمیش، احساسش بکنی، کم میتونی پوشش بکنی. یعنی مثلا اینطوری هم که میفهمم تا و اتفاقا باید بعضی موقع که آقا نمیفهمم، اینی که من میگم این کارا رو باید بری بکنی. دلیلی که اصلا رئیسا و باسا این چنین آدمایی هستن، آدمای از دید بقیه آدمای نافهمی هستن، به خاطر اینکه به این نتیجه رسیده که آقا من اصلا تو رو بخوام درکت بکنم سودآور نیست. میدونی من تو رو درکت کردم ولی نمیتونم با تو اینطوری کامیکیت کنم. من باید بیام در 10 دقیقه به تو بگم آقا اینی که تو میگی فهمیدم، شنیدم، تصمیمم چیز دیگری است. میدونی اگه بخوام بفهمم تو، بخوام راضیت بکنم و اونم یه داستان دیگه به وجود میاد. ولی اتفاقی برای من افتاد، نه مثلا همین حتی مثال بهترمود شرکت فعلی خودم هم میتونم بزنم دیگه. ما 3 تا فاوندر، من و سیاوش و محسن بودیم، 3 تا اپروچ و 3 تا دفینیشن مختلفی داشتیم. مثلا من فاز اپلی که آقا پروداکت رو باید خیلی تر تمیز و ول بیلت باید بسازیم، قدم‌ها رو باید درست بذاریم، چرا که اگه قدم‌ها رو درست بذاریم تصمیم‌های بعدیمون هم روش تاثیر میذاره و پروداکت خیلی مهمه که تر تمیز باشه. سیاوش خیلی انجینیرینگ و فیسبوک موتویی let's move fast and break things، سریع حرکت کنیم و بزنیم و بتری کنیم و این داستانا. محسن هم از اون ور خیلی بیزینسی، باید بریم سمت پروداکت های انترپرایز، حتما باید گرون بفروشیم، بخوایم حالا $40 $40 $100 بفروشیم فایده نداره. و هر کدوم از اینا هم براش کیسای موفقیت میتونی مثال بزنی، هم این روش درست بوده، همون روش درست، همون روش درست کاملا. ببین من اصلا 10 بار گفتم، 11مین بارم میگم، اصلا من به یک شرکت ایراد نمیگیرم که تو چرا اینطوری کار میکنی. الان خب با همین فضای فکری من یک تانه تو بدی دست من، احتمالا سال دیگه ورشکست. خب نمیگم یک شرکت چرا تو پروداکت فرست نیستی، نه من میگم نمیتونی به آدم بگی چرا سوپرمارکت زدی که. من میگم برآیند اکوسیستم چرا اینقدر توش اینا کمه. آفرین. پس حرف من اولش اینه. من کاری که داشتم سعی میکردم باید بکنم اینطوری بود که داشتم سعی میکردم یک خط بیسی رو از این که شرایط یکم هم عجیب غریبه، انقدرم راحت نیست داینامیکش رو بفهمی و انقدری تو هر کدوم از این کمپانی‌ها کیسا مختلفه که واقعا بیرون دیدن و جاج کردن و نظر دادن سخت هم هست. یعنی مثلا من همین الان یکی شرکت ما رو بیرون ببینه بخواد نظری بده،
خیلی عجیبه چون ما سه تامون تو شرکت خودمون هر سه تامون سه تا نظر متفاوت داریم، میدونی، و اونم همچنان قابل بحثه، میدونی. و بعدن حالا به این میرسیم که حالا که این ابزرویشن رو این مشاهده رو داشتیم چیکارا میشه راجبش کرد. ولی اول از همه پس میخواستم این بحث رو به وجود بیارم که هر چقدرم که الان من و تو بگیم آخرش نظرات ماست و میتونیم بگیم آقا یه دیدی ما پیدا کردیم، واقعا منظور این نیست که این حرکت نه درست نه غلط. و من اینو به باور شخصی میگم چون تو هر کدوم از اینا رو میتونی به یه نحوهی موفق کنی، میدونی، هم میتونی با اون روش بری، هم میتونی با این روش بری، هم میتونی با اون روش بری. پس بحث من برای کسی که حتی مخصوصا هم داره گوشم میده اینطوریه که آقا من الان خیلی منو کیانوش فازمونی نیست که اینا این کارا رو دارن غلط میکنن یا کارا رو دارن درست میکنن، یا اینی که من میگم نظر منه، این که دارم نظر منه. یه مشاهده‌ای داریم. اتفاقا شاید هم بتونیم با مشاهدهمون، چون بچه‌ای که دارن به این پادکست گوش میکنن، سی او دیجیکالا ممکنه گوش کنه به این پادکست، میدونین، سی او یکتانت ممکنه گوش کنه به این پادکست. اتفاقا شاید تو این فضای جامع‌تریه که بتونی یه جوری حرفمون رو با اون منظور درستی که داریم برسونیم، چون معمولا منظورمون هم بد میرسونیم. مطمئنا احتمالاً من میگم که اگه سی او یکتانت این پادکست رو ببینه بگه بابا این کیانوش هم که من میدونم اونجا اینجوری بود الان داره اینجا اینو میگه، میدونی. واسه همین بیشتر من نوع گفتمانم دعوت برای درک بیشتره که چرا اینطوریه و بیایم المنت‌های دیگه هم اجازه بدیم وارد بشه که احتمالاً ما درکش نمی‌کنیم. آره بابا فقط می‌خوایم شنیدیم. مثلا همه دیجیکالا و یکتانت گفتی، خب من گفتم اینا رو بهشون دیگه، اونا هم شنیدن کامل. اصلا اینجوری نیست که کرکره رو کشیده باشه. خب آقا نه، ما ترجیحمون اینه، ما مثلا ریسک اینو بر نمی‌داریم که کل شرکت بره پایین به خاطر اینکه من می‌خوام محصول متعالی تولید کنم. خب راست میگن دیگه. ولی خب بعضی‌ها هم بودن، من مدیر عاملا صحبت کردم اینا رو گفتم که بعد گفتن آها من اینطوری بهش فکر نکرده بودم، همیشه تو ذهن من این بوده که خب بیزینس بالاست دیگه، حالا اینجوری هم، یعنی همین که یه آدم یه فکر کنه ها راستی اینجوری هم میشه بهش نگاه کرد واسه من کافیه. نه درست هم میگی. من مثلا یه نمونه تصمیمشو برات بگم، مثلا همین تصمیم دیوار و تصمیم شیپور، خیلی میشه راجع به موضوعات خیلی مختلف راجع صحبت کرد. تنها چون شیپور فکر میکنم حتی زودتر هم شروع کرده بود تا حدی، نکتهش همون طوریه که داری میگی. ببین مثلا بچهای دیوار، حسام آرمنده‌ای و بقیه تیم، مثلا اول از همه که خب بحث دیستریبیوشن رو داشتن، اپ استور اندروید رو داشتن، خب یه توان بیشتری توی شروع و انانس دارن. ولی همین که موبایل فرست دیوار رو شروع کردن، این شعورشو داشتن که ما باید اول با موبایل شروع کنیم، برای داریم یه وسیله و یه تولی درست میکنیم که برای عام جامعه است و همه هم رو دسکتاپ که نیستن با یه لپتاپ. بیشتر عام جامعه الان دارن برای اولین بار با گوشی تلفن همراه به موبایل وصل میشن. آدم معمولی که میخواد جنسش رو توی مثلا یه شهرستانی بذاره تو فروش که پشت لپتاپ دسکتاپ که نیست. ولی شیپور دسکتاپ رو اول درست کرد و خیلی طول کشید تا تازه به موبایل بخواد فکر بکنه. تو اینو میتونی جا بزنی به عنوانی که و اگر قرار باشه بگیم این تصمیم باعث شد که دیوار نسبت به شیپور ببره، آیا این تصمیم تکنیکالی بود؟ آیا باید نگاه کنی که بگی فاوندراش تکنیکال بودن که این انتخابو داشتن، شور موبایل داشتن؟ که من حتی میتونم با تو بحث کنم بگم آره، چون درصد خیلی از بالای مدیر عاملایی که ما داریم خیلیاشون مدیر عاملای انتصاب شده هم هستن، منتسب شدن به مدیر عاملی، میدونی، یعنی فاوندر فرست نبودن که الان شدن مدیر عامل، میدونی. و من اصلا نصف این صحبت‌ها رو تو پادکست خیلی نمیتونم باشون داشته باشم به خاطر اینکه اصلا باید بریم توی با زاویه بیزینسی، میدونی. ولی مثلا مثالش برای من مثال همین دیواره. آیا دیوار اگر برنده شده از همون شور داره میاد دیگه، چرا شیپور مثلا برنده نشد تو این بازی؟ True. درست. حالا اینی که فاوندر و سی او رو که گفتی اتفاقا لیویه به راه باز کنیه به چیز بعدی که نکته بعدی که من تو این تاکینگ پوینت هم نوشته بودم، اونم این کلا قضیه این فاوندراییه که سمن برای سی او بودن. یعنی مثلا سازمان 15 ساله چند صد نفره رو دوست دارن همون شکلی هنوز کار کنه و جلو ببرن که تو 2-3 سال اول استارتاپیش بود، یا مثلا با یه شاخ و برگ خوشگلی هم بهش میدن دیگه، ما مثلا جاه طلبی، ما امبیشسی، ما هی میخوایم اکسپلور کنیم. اینا یه جایی مثلا تو رؤیای دوران ماه عسلی 1-2 سال اول. ببین من با 40 تا مدیر عامل اینجا صحبت کنم، 42 تاشون ناراضیه از تک و پروداکت، یعنی همه تو رؤیای دوران ماه عسلی گیر کردن. مثلا همه دوست دارن اجایل بشیم. و مثلا یه سرابیه و تو رو خدا این شرکتایی که این مشکل رو دارن و الان میگن راستی ما این مشکل رو داریم، ما بزرگ، خودت هم گفتی ما یه سری بزرگ شدیم، وی پی اف فلان آوردیم، فلان کند شدیم، بعد ریختیم دور، کوچیک شدیم، اجایل. خب اگه میخوای اجایل چی، کوچیک شو. ولی سازمان بزرگ، محصول بزرگ، مشخصا این نمیتونی با اون فرمونه ببری جلو. بعد چی کار میکنن؟ بذار الان یه ذره
مثلا چند تا شد تجربیات چیزای مشاهده ها بگم. یه سرابیه مثلا 5 سال پیش نمیدونم چند سال پیش CTO و CPO و نمیدونم کیکیای دیجیکالا نشستن گفتن خب ما در هم تنیده ایم، محصولمون بزرگه، چیکار کنیم؟ بشکنیم به مثلا 4 تا واحد، اسمش هم بذاریم ترایب. یکی ترایب مثلا شاپینگ، تجربه مشتریه، یکی ترایبی که سلرها باهاش دغدغه‌های سلرها رو حل کنه، یکی ترایبی که مثلا اپریشن حل کنه و فلان. خب و اینا رو از هم جدا کنیم، کراس فانکشنال هم کنیم، پی امش توشه، تکش توشه، یو ایکسش توشه، برن اینا با مدل سرعت اسپاتیفای که اون اوایل یه PDF داد بیرون. بابا اسپاتیفای که ماشاءالله حالا این مدل جدا کنیم. خب بعد این سرابیه. اسپاتیفای مدل ماتریسی داده، از دو بعد، یه مدل مثلا افقی. حالا بذار اونم، ولی اونا هم دیگه این کارو نمیکنن. اینا همون موقع بود، همون موقع هم نمیکردن. خب این خب نتیجهش چی شد؟ ببین نتیجهش چی شد؟ نتیجهش این شد که به یه گروهی از آدما که یه پروداکتی هم گذاشته بودن بالا، گفتن آقا تو باید بری مثلا درآمد ما رو از مشتریای دیجیکالا زیاد کنی، تجربه کاربری مشتریای ما رو خوب کنی. به یکی گفتن تو باید بری طرف فروشنده های ما رو، یکی گفتن اپریشن. خب به هیچ کدوم از اینا نگفتن تو باید به ساستینبیلیتی و بقاپذیری این پلتفرم ما فکر کنی. یعنی به یه تیمی اینو گفتن، ولی اون تیم دیگه اینجوری نبود که هم ارز این ترایبا باشه، که یه جورایی خدمت دهنده بود، پیمانکار به اینا بود. و نتیجه چی شد؟ خب وقتی من همه اوکیارام، همه هدفم اینه که این هدف درآمدی بخوره، فلان چیز بخوره، خب میرم توف میزنم تو سیستم، میرم با حد اکثر سرعت توسعه میام بالا، میرم هیچ وقت رو تست اتوماسیون سرمایه گذاری نمی کنم، هیچ وقت رو نمیدونم درست معماری کردن سرمایه گذاری نمی کنم، رو ریفکتور سرمایه گذاری نمی کنم، چون باید فیچر برسه. و خب دیجیکالا الان تکش طوری شده که نمیشه دیگه درستش کرد، یعنی خیلی در هم تنیده شده. مثلا سطر دیتابیس 20 نفر تریگر گذاشتن، اصلا جرئت نمیکنه. مشکل کلاسیک همه کمپانی‌ها البته هست، یعنی نه لزوما دیجیکالا. و من یه دلیلی هم دارم احساس میکنم، یعنی دوباره میخوام به حرف خودت برسم. یعنی من میگم من و تو که الان متوجه مشکلات هستیم. من بذار سوالش اینطوری ازت بپرسم، فکر میکنی چرا این اتفاق میفته و زیادم میفته؟ ببین به جایی که بیایم بگیم نگاه کن چقدر همشون شل و پل میزنن، مثال میزنم، چون من دلیل خودمو دارم که چرا فکر میکنم این اتفاق میفته. من 2 تا دلیل محکم براش دارم و قبلش هم بگم که خب من سوگیری دارم، یعنی نظر لزوما ابجکتیوی نمیدم دیگه. منم دارم، حالا من خیلی اپینیتدم، منم اپینیتد و خب دارم میگم سوگی بایاس دارم دیگه. ببین یک دلیلی که این اتفاق میفته اینه که خب مدیر عامل میگه که من توسعه میخوام، فیچر بیاد بالا، بیزینسم بعد رو حالا با همون نگاهی که بیزینس بالاتر از محصوله و فلان، اصلا محصولم بالا باشه همین میشه، اونجا دیگه واقعا تک باید بیاد جلو که جلو اینو بگیر. اینو میخواد و میتونی بگی موازی همون 4 تا ترایب دیجیکالا، خب یه ترایب هم تشکیل بدیم حواسش به پلتفرم باشه که ساستینبل بمونه، درسته؟ خب این پلتفرم رو شکل بدیم چی میشه؟ دیگه اصلا اون نقض غرض میشه دیگه. غرض چی بود؟ این بود که 4 تا چیز مستقل از هم برن جلو. وقتی یه ترایب پلتفرمی بیاد جلوی همه رو بگیره، هی کدا رو ریویو کنه، هی وتو کنه، چی میشه؟ تجربه بود که خب من تو یک تانه تجربه کردم. میرن اولین بهانه‌ای هم که پیدا میکنن واسه اینکه چرا ما به اهدافمون نرسیدیم اینه که اینا کندمون کردن، اینا کدای ما رو دیر ریویو میکنن، اینا نمیذارن ما مثلا فرتی 9 شب کدو ببریم تو پروداکشن. و خب مدیر عامل چی میبینه؟ یه مش استکاک و دعوا میبینه، میگه خب من طرف کیو بگیرم؟ آقا نخواستم، جدا کنید اصلا اینو میگه دیگه. و خب مدیر عاملا اکثرا نان تکن تو بازار ایران، اکثرا تجربه این که توی محصول تک بزرگ مثلا چند سال کار رهبری کرده باشن ندارن، که تایش حالا مثلا یه دات نتی یه پروژه‌ای زدن و اینایی که براشون اینا رو نمیتونی براشون توضیح میدی، میگی مثلا آقا یه چیز پیچیده، محصول بزرگ، پروداکت سرفیس به این بزرگی مثل اسنپ، مثلا یک تانه، دیجیکالا، هر شرکتی تو بگی این بزرگا چنین چیزی رو یکی از بالاترین اولویت‌ها کنار همه اولویت‌های مالی باید این باشه که این ساستینبل نگه داری، بتونی. ما تو دیسپلی ادز گوگل بعضی موقع بلیم می‌زدیم رو کد، میرفت عقب، من رو خطوط کدی می‌دیدم که مال سال 2008 بود و 1000 خورده انجینیر رو همین کد بیس 15 سال داشتن کد می‌زدن و الان هم مثل بنز داره کار می‌کنه. چرا؟ برای که مستمرا سرمایه‌گذاری می‌کنیم روی بقاپذیری این. و آره به موقعش معلومه توف میزنیم. حالا من اینا رو چون هی میگم، بیشتر من اینجا به عنوان آدمی شناخته میشم که همش دوست داره همه کارا رو اصولی انجام بده. جالبه اونور برعکس بود. اونور من چیزی می‌خواستم زود بیارم بالا، همه استانداردها رو دور می‌زدم، به من میگفتن توف میزنه. هر دوتاشو من بلدم،
اصلا من جمله معروفم به بچه‌ها که دیگه زبونم مو در آورده بود، میگفتم آقا ما هر چیزی رو 2 بار حداقل 2 بار میزنیم، یه بار زود میزنیم بیایم مارکت بگیریم، بعد میشینیم ریرایتش میکنیم، ولی دیگه سریع میشینیم درستش میکنیم. خب پس گفتی دلیلاش چیه؟ یکی اینه که خب مدیر عامل استکاک میبینه و اون بک‌گراند رو نداره که بگه آقا تو محصول به این بزرگی نه واقعا ساستینبیلیتی جدیه. پروداکت منیجر بشین سر جات، نه واقعا اینجا ساستینبیلیتی مهمه و به سی تی او اون قدرت رو نمیده. مثلا شرکتایی هستن اینجا که سی تی او تهش حرف آخر رو میزنه، ولی بیشتر مدیر عاملای اینجا با اون ذهنیت بیزینسی خب اینو نمیدن. سی تی او هم مگه مریضه، میشینه نون و ماستشو میخوره دیگه. آره ولی میدونی مشکل این با آرگومنت چیه؟ مشکل آرگومنت به نظر مشکل این بحث اینه که پس اگر مدیر عامل تکنیکال بود احتمالاً این مسئله رو حل کرده بود که به نظر من این هم درون این هم درست نیست. نه 10 تا قطعه پازل هست. میگم مدیر عامل اگر بک‌گراند تکنیکال داشته باشه یا حداقل تنش به تن این دردش رو کشیده باشه یه بار و مثلا رهبر ارشد فنی باشه که بیاد اینا رو قشنگ توضیح بده، ساستینبیلیتی رو توضیح بده، پیچیدگی رو توضیح بده، بگه که آقا این سیستم الان اصلا 40 تا باگ داره که داره روزی 1 میلیارد ضرر میزنه، تو اصلا نمیدونی، باید کار تمیز باشه، دیتا درست جمع شه، مانیتوری، همه این حرفا، همه اینا رو بذاری کنار هم، تهش میشه این که خب دیگه مدیر عامل این چیزتر، ایمپارشیالتر، بی‌طرف‌تر میشه، حداقل از اون ذهنیت بازاری محورش میاد پایین. خب یکیش اینه ها، اصلا این دلیل دومشه. دلیل اولش میدونی چیه؟ تمام شرکت‌های ایران که من دیدم از نزدیک، شرکت‌های تک، یه شیریه، یه پرده‌ای از مدل کارفرما پیمانکاری کار میکنن داخل سازمانشون. این باز یه مبحثی بود که من گذاشته بودم اگه وقت کردیم بهش برسم، ولی الان به نظر میاد که بهش برسم. اینطوری که نگاه کن، مثلا هدف گذاری تو گوگل ما چیکار میکنیم؟ ببین گوگل اصلا گوگل الان پخ خاصی نیست، ببخشید تو همون مثال پروداکت لد بودن و بیزینس لد بودن هم اتفاقا یادم رفت بگم، میخواستم مثال بزنم که خب من بک‌گراندم بیشتر تو تیمای قدیمی گوگله، مثلا CDN یوتیوب یا ادز، خیلی کوتاه مدت توی PA هاردور بودم که خیلی شبیه گوگل جدیده. خب اونجا این شکلی تر بود، ولی اتفاقا همین الان خیلی جاهای گوگله که اتفاقا از همین بیزینس محورهای الان بیزینس محورتره. سر همین موضوعات من که واسه خودم مثلا یه لید کوچولویی تو ادز بودم، رفتم با یکی از لیدای بچهای کلاود یه ویدیو ضبط کردم، تو یوتیوب هم هست، واقعا توصیه میگه 1 ساعته برام بچه‌ها ببینن که ما چه جوری تو ادز هدف گذاری می‌کنیم، هد کانت میدیم و منابع میدیم و اینا، شما توی کلاود چه جوری. خیلی فرق داشت، خیلی. یعنی الان برگشتم بعد 2-3 سال اون ویدیو رو دیدم، قشنگ احساس کردم دارم با مدیر عاملای بازار ایران حرف میزنم. اینطوری که هر کاری میکنی سر 3 ماه باید به درآمد داشته باشه برسه، ما یه دیل بلاکر لیست داریم، اینا اولویت، این حرفا. خب پس الان یک پرانتز واس کردم ببندم، این که میگم گوگل چی، تو گوگل ما هدف گذاری چه جوری میکردیم؟ اصلا من همیشه ببین کیارش ببخشید واسه طرفت، ولی خیلی یعنی میفهمم که من و تو جز این که اینا رو باید ریفرنس بکنیم راه دیگه هم نداریم، به خاطر اینکه اینا رو باید ریفرنس بکنیم، ولی خیلی هم متفاوتن. میدونی یارو مثلا مشکل پولو حل کرده، حالا یه جوری توی گیر دیگه است. توی ایران هنوز تو داری برای بقا میجنگی. خیلی مایندست برای بقا جنگیدن با مایندست برای اپتیمایز کردن متفاوته و من توش بودم که دارم اینو میگم و منم دیر بهش رسیدم. میدونی یعنی میخوام بگم که به نظرم داری فرار میال. بذار قشنگ باهات حالت دیبیتی پیدا کنم. داری فرار میکنی. یعنی نکن گوگل هم اولش لری و سرگی اومدن اینو زدن، واقعا داشتن برای بقا میجنگیدن، ولی بیزینسشون رو نبردن به سمتی. حالا من که نمیدونم دقیقاً چه اتفاقی افتاده ها، ولی کاملا با اون چیزی که من دیدم از این آدما اینطوری که اگه اریک اشمیت میومد میگفت باید ببریم بیزینسمون رو به این سمت، مثلا تبلیغات چیز رنکو انقدرم ارگانیک نشون ندیم، پولی که پیجا به ما میدن هم لحاظ کنیم، قطعا لری و سرگی وای میسادن میگفتن نه بذار بیزینس شکست بخور. ببین لری و سرگی اون اول نمیدونم عکساشو دیدی یا نه، این رک‌های سرورهای گوگل رکی نبود که توش چند تا سرور باشه، یه رکی بود که توش چند تا مادربرد بود. و بعد همه مثلا اون موقع میگفتن رو 18 درجه باید دما رو نگه، اینا میگفتن ولش کن برو رو 28، ما میخوایم هزینه کولینگ ندیم، میسوخت. اصلا اینجوری نبود که سرویس های گوگل از اول خیلی آپ تایم یا الکس نت هم که با کلا با 2 تا جی پی یو انویدیا بود. کاملا میفهمم چی میگی. من حرفی که دارم میزنم، ببین واسه همین دارم میگم چقدر بازی سخته، به خاطر اینکه منم بخوام به مزرعه به تو 2 نفره توی برسونیم که خودمون یه پروژه داریم، چه برسه توی یه تیمی که 20 نفر میخوایم واسه باشون شروع کنیم منیج کردن. من منظورم از این حرف اینه که
آقا بقاشون اوکیه، من دارم به تو میگم دیگه. نه ولی بقاشون اوکی. ببین من هم الان اتفاقا دارم با دیبیت نمی‌کنم، من به یه آندرستندینگ رسیدم که شاید لزوما هم برام قابل قبول نباشه. یعنی حرفی که من دارم میزنم میخوام بگم آقا مثلا به مثال من چیزی که متوجه شدم اینطوریه که به قول تو شرکت گوگل داره برای 10 سال 20 سال آینده میسازه. آره اینا برای بقا میجنگن. سی او انویدیا هم جنسن همین هفته رفته بود پادکست جو روگن، با اینکه الان یکی از ثروتمندترین شرکت‌های دنیاست، داشت میگفت آقا من صبح تا شب استرس اینو دارم، فقط دارم برای بقا میجنگم. مثلا جو روگن اینطوری بود که یعنی چی؟ یعنی گفت تو با این وضعیت تو هم داری برای بقا. گفت اصلا خاصیت من اینه که پنیک مودم همش، این که برای و راستم میگه. یو جمنای میاد اون میاد این هر کی دیدی چقدر همه هر کی سری بازی الان اوپن ای رد کد داده مثلا، میدونی کد رد داده که آقا ما مثلا جمنای اومده، یعنی همش تو بقان. یعنی اینو منظورم این نیست که خیالشون راحت شده ریلکس کردن دیگه این کارو نمیکنن. ولی مثلا دیجی کالای آی پی او نشده ای که تمام تفکرش اینه که آقا من چجوری الان آی پی او کنم، خیلی فرق داره که الان پروداکتمو چیکار بکنم. میدونی؟ و اینو نمیگم که اگری کنم یا اینو نمیگم که بگم مخالف یا موافق حرفت، اما میخوام فقط یکم دعوت کنم وارد اون مایندست و اینا رو هم در نظر بگیریم. اینا رو که شاید در نظر بگیریم شاید من و تو هم یکم نرم‌تر شیم. بذار من جمع‌بندیش کنم. آقا اگه شما مدیر عاملی هستی که بقات اوکیه، یعنی پی ان الت مثبته، خب جا داره واقعا اینجا اگه پشنته، حالا اگه بک‌گراند فایننسی و مالی و هر چی هستی که هیچی، ولی اگه واقعا پشنت محصولت تکنولوژیته، جا داره به این فکر کنی که خب آقا حالا من هر سال 3 برابرم نشم. حالا که من لنگ بقا نیستم که، داره یه آب‌باریکه‌ای میاد حقوق کارمندامو میدم، حقوق خودمو برمی‌دارم، بیزینسم داره کار میکنه، ریسکام تقریبا به خوبی زدودم و پلیر اول دوم بازارم. خب یکم وقت بذارم روی که رو تعالی من میتونی به این فکر کنی. ممکنه بگی من نمیخوام، میخوام 2 برابر 3 برابر شم. من میگم نمیتونی به این فکر کنی، چون واقعا شرایط ایران طوری که باید 3 4 5 6 سال جلو رو جمع کنی، چون سال دیگه ممکنه جنگ بشه. نه من دارم اینجا، خب سال دیگه ممکنه جنگ بشه، تأثیری توی این نداره که الان پروداکتمو بهتر کنم یا برم توف مال یه چیزی بیارم بالا. جنگ بشه چه توف مال چه متعالیش میفته. خب ولی خب اینجا چیزی که من دارم مشاهدهمو میگم دیگه، اکثرا اینجوریه که مالی براشون اوله. من قبول دارم که اگه بقا بود همین اتفاقا میافتاد، ولی من جملات متفاوتی میشنیدم. من اینو میشنیدم که آره الان من گیر بقام، فعلا بذار یه ذره رو بیزینس تمرکز کنم، یه رانوی برای خودم درست کنم، برمیگردم سر تعالی محصول. هیچ وقت من اینو نشنیدم، هیچ وقت. اینطوری همش شنیدم که خب باشه من الان یه بیزینسی برای خودم اینجا یه رانوی درست کردم، خب چرا برگردم سر تعالی محصول، میرم سراغ فرانکار که باز دوباره بیشتر پول درارم. و خب انتخابته. کیانوش میتونیم اینطوریش بکنیم. مثلا هدف یادگیریه دیگه. الان مثلا بیا مثال بزن تجربه که تو داشتی توی این مدت توی یکتانت و توی دیجیکالا چه جوری بود و فکر میکنی اگر چطوری بود بهتر می بود و فکر میکنی چه جاهای اشتباه و چه کارهای درست بود؟ همین کارهایی که کردن بهترین حالت. اصلا من جایش نمیگم اگه این کارو میکردن بهتر بود، میگم که میتونست اینطوری هم باشه. 2 تا سلیقه است. آقا تو دوست داری سوپرمارکت بزنی، تو دوست داری تولیدی ماکارونی بزنی، تو که نمیتونی بری به سوپرمارکت بگی اشتباه میکنی جمع کن تولیدی بزن. میفهم چی میگی، چون خب بالا ما هم اینطوری بود. یعنی خب من الان داشتم اینو میگفتی چرا، گفتم سازمانو میشکنیم، به دوره اجیلیتی داشتم صحبت میکردم دیگه، سازمانو میشکنیم به چند واحد اجایل شیم. یه سرابه. دیجیکالا رفت و خب دودش الان تو چششون داره میره، عملا دارن به ورشکستگی فنی نزدیک و نزدیکتر میشن. یعنی چیزی که 2 سال پیش 3 هفته‌ای کدش زده میشد الان 3 ماهه زده میشه با 20 تا اینسیدنت. یه سال دیگه 6 ماه هم زده نمیشه چون سیستم خب پیچیده شده. و عین همینو مثلا که بحثایی که تو یکتانت داشتیم این بود که خیلی مدیر عامل دوست داشت بکشه به طرف اینکه این شکلی کنه. یعنی یه بار این کارو کرده بودن که من اومدم تو یکتانت، اصلا یکی از عظیم‌ترین پروژه‌های من بود که این سیستمو جمعش کنم. غلطه. چون داری درباره فیچرهای یک محصول صحبت می‌کنی، اینا رو تو نمیتونی بشکنی منفک کنی. آره اگه چند تا بیزینس لاین جدا داشته باشی آره میتونی اینا رو جدا کنی، اصلا کلا هم با استانداردهای خودشون میان بالا، هیچ وقت هم همو نبینن، با 4 تا API با هم صحبت کنن. اینو خیلی درکم میکنم حرفتو، چون قشنگ داری برای من که میگی انگار من بهتر مود میشنوم، چون ما هم دقیقاً همین چالنجا رو داشتیم دیگه. 18000 بار قیافه تیم‌ها و استراکچر تیم‌ها رو عوض کردیم. لید چپتر فرانت اند، لید چپتر بک اند، بعد دوباره تیم‌ها رو بریز به هم. حالا شما تیم بک آفیس، شما تیم ادمین، شما تیم فرانت، شما تیم نمیدونم پروداکت، بعد دوباره هی اینا رو عوض کن، فیچرها رو سریع بزنین. باید بیای گوگل ببینی. من تو پی ای هاردور که بودم اون موقع اسمش پی ای هاردور، پروداکت ایریا هاردور نبود،
تو 3 ماه من 2 تا ریورگ دیدم، ریورگ بزرگا، مثلا شرکت ذیل آلفابت بود اومد رفت ذیل گوگل، بعد ذیل گوگل از این پی ای رفت ذیل اون پی ای. تو 3 ماه من تو گوگل که ماشاءالله فر تو فرد ریورگ، این که طبیعت کار دیگه. حالا ما هدف داشتیم دلایل این که چرا باز علیرغم این که این سرابه باز مدیر عاملا به سمتش کشیده میشن، گفتم یکیش اینه که خب اون درد ساستینبل کار نکردن و دودشو کشیدن و باید یه بار خودشون بچشن، قبول نمیکنن چون بک‌گراند کار تک طولانی مدت ندارن، ندیدن، باید ببینن. یکیش هم گفتم نگاه‌ها کارفرما پیمانکاریه که می‌خواستم اینو بگم چیه. ببین تو گوگل ما تو هدف گذاری، من همیشه تو هدف گذاری OKR، حالا سیستمش ابجکتیو و کی ریزالت برای کسایی که نمیدونن، ما مثلا میگیم تو 3 ماه آینده 6 ماه آینده می‌خوایم چیکار کنیم، میشیم توی اکس فایل گوگل شیتی می‌نویسیم می‌خوایم چیکار کنیم، می‌خوایم این متریکو مثلا برسونیم به فلان، می‌خوایم این کارو انجام بدیم با این مشخصات. خب به این میگن ابجکتیو و کی ریزالت. همیشه عدد میدادم، همیشه میگفتم این باید به این برسه. اصلا هم لازم نبود، برخلاف تصور رایج که OKR از گوگل اومده و نمیدونم گوگل مقتدای اوکی، اصلا اینطوری نیست. اینجا من میبینم مشاور میارن رو واو OKR گیر، اصلا اینطوری نبود. OKR تو گوگل چیز جدی نبود، حداقل جاهایی که من بودم. ولی من همیشه عدد و رقم میدادم، خیلی راضی بودن مدیران ارشدم از من. هر کاری میخواستم بکنم میگفتم دارم این کارو به چه هدفی میکنم، دوست دارم مثلا فلان چیز اینقدر دلار درآمدش بره بالا، اینقدر کاستش بیاد پایین، اینقدر اینسیدنت هامون کم شه، نمیدونم دیولپر ولاسیتی اینقدر زیاد، همیشه عدد. خب اینجا همیشه از عدد دادن تفره رفتم من، همیشه. چرا؟ چون وقتی من یه عددی میدم توی گوگل، تو حالا گوگل قدیم، باز متوجهم کلاد باز خیلی شبیه امروز ایران، ولی وقتی یه عدد مثلا میگم من میخوام فلان چیزو به 90% برسونم، خب معنی این حرف چیه؟ معنی این حرف اینه که مدیر عامل برو حساب کن رو 90% مثلا پی ان ال تو رو این ببند. نه، معنیش اینه که من هدفم اینه که به 90 برسم، در طول مسیرم هی سرم میارم بالا، اون 90 رو نگاه، مثلا نصف طول زمان پروژه گذشت میبینم او 90 شدنی نیست، فیل فست میکنم. هدف گذاریمه من، اون چیزیه که منو صبح از تخت میاره بیرون برم سر کار، به عشق این که اینو 90 کنم میرم. هدف گذاری این معنیشو نمیدونم چه جوری بهتر از این توضیح بدم، چیزیه که اگه این نبود نمی‌کردم. به این هدف دارم میرم. خب این نیست که من از تو انتظار دارم اینو گذاشتی 90 دیگه اینو اون کنی، اون مثلا با کشه اون کنی که باید این 90 رو بزنی. حالا نزدی هم اوکی، به سیخ نمیکشیم تا، ولی باید 100 تو بذاری اینو بزنی. این نیست. این یه چیز اسمش یه چیز دیگه بذار، OKR نذاریم. یه اسمی بذاریم بگیم آره من چون ته سال میخوام بدونم که پی ان ال مثبت بشه یا نه، به من بگید این کارهایی که میکنید هر کدوم چقدر هزینه درآمد داره. یه اسمش بذار چوب، بگو یه چوب به من بدید، تو چوب باشه من به عدد میدم. ولی هدف گذاری رو با اون قاطی نکن. میدونی نتیجهش چیه؟ جلسات هدف گذاری ما میدونی چه جوری برگزار میشد؟ یارو میومد میگفت میخوایم اینو بکنیم 70، بعد میدونست که با یه انتظار، هیچ وقت آدما رو به سیخ نمیکشیم ها، یعنی مثلا مدیر عامل یک تانه اینجوری نیست که خب نشد دیگه، ولی تهش باید یه حس مطمئنی 100 تو گذاشتی، نه که این جمله بیان شه، ولی مثلا 100 تو گذاشتی، یه حس شکست خوردگی، حس ناراحتی من باید ببینم تو اون کسی که نتونسته اهدافشو بزنه. نتیجهش چیه؟ میاد میگه من اینو میخوام بذارم 70. آفرین. جلسه چونه زنیه. میگم چرا 70 بکنش 90؟ میگه نه 90 نمیشه. میگم نه اگه 70 اصلا نکن. هدکانت تیم تو ازت میگیرم. رسیدی به یه جایی که من همون اول بهت گفتم منم اپینییتدم، منم بایسم، منم نظر خودمو دارم. من اصلا راستشو بخوای فکر کنم این صحبت ها آخرش به یه چیزی میرسه. یعنی این همون حرفی بود که من بهت زدم، گفتم من زمان خیلی زیادی رو گذاشتم که بفهمم چرا اون چیزی که باید بشود نمیشود، با توجه به اینکه این همه کتابا رو خوندی، این همه داری طبق داستان میری، این حرف منو گوش کن ببین نظرت چیه. و فکرم میکنم تو هم یه جوری به هم، یعنی با توجه به این حرفایی که الان داشتی بهش میزدی، تو هم داشتی میرسیدی به اونجا. نکته این طوریه که من خودم شخصا یا آدمیم که برای من خیلی تفاوت داره که کی چه کار میکنه. میدونی اینی که رونالدو توی بازی باشه و مسی تو بازی باشه، دو تا بازی با دو تا کیفیت متفاوت تو دریافت میکنی. میدونی قیافه بازی عوض میشه، داینامیک بازی عوض میشه. بقیه آدم هایی که مسی و رونالدو نیستن یا تکنیکال حالا شاید نیستن به اصطلاح، و مدیر عامل های دیگری یا هر آدمی که حتی تکنیکال هم باشه و میخواد یک شرکت و یک کمپانی رو منیج بکنه،
میخواد این متغیرها رو حذف کنه. حقم داره. چرا؟ چون میگه آقا من میخوام یه شرکتی بسازم، من چقدر مگر میتونم حساب وا بکنم که این آدمی که میگیرم خوب باشه یا بد باشه، این دیزاینری که میگیرم خوب باشه یا بد باشه، این برنامه‌نویسی که میگیرم خوب باشه یا بد باشه، این دیولپری که میگیرم خوب یا بد باشه، این کسی که هایر میکنم خوب یا بد باشه. من انقدی متغیر دارم که خیلی دیگه باید شانسی باشه که همه اینا یه جوری به هم بخوره که یه اتفاقی بیفته که کمپانی خیلی باحال بیفته، اتفاق بیفته. برای اینکه این متغیرها رو کمش بکنن، این حداقل مشکل شخصی منه. یعنی من تیپ کارگردانی فیلمه، مال من خیلی اسپورت تیمه، نحوه کار کردن من اینی که از یک آدم چی میاد بیرون و اون آدم چقدر متفاوت میتونه باشه خیلی برای من مهمه، ولی برای یک نفر دیگه نیست، چون اون متغیره رو خواسته حذف کنه. گفته آقا من که نمیتونم تمام انرژی وقتام بذارم شانسی یه نفری به کل کمپانی رو نگه دارم، شانسی یه دیولپری به تورم بخوره که بتونه اون کاری که من میخوام و این شکلی که من میخوام برام انجام بده. متغیره رو حذف کرده، اومده به یک بیسلاینی راضی شده. مثلا برای من این اتفاق خود من افتاده دیگه. یعنی مثلا این حرفی که تو داری میزنی، ببین مثلا من خودم شخصا من دارم نمیکنم، ولی خب به خودم میتونم نگاه کنم که بعد بخوام مقایسه بکنم دیگه. من جک آف آل تریدزم. خب من یکم دیزاین بلدم، یکم برنامه‌نویسی بلدم، یکم مارکتینگ بلدم، یکم همه اینا رو یکم بلدم. خب که میای پوزیشنی مثلا به شکل مدیر عاملی رو برمی‌داری، یا چون اصلا انقدر از همه جاها دیتا داری میتونی نقطه رو وصل کنی، اصلا جرأت پیدا میکنی که بیا یه کاری رو بکنی، نه که پوزیشن مدیر عامل رو برداری. دلیلی که مثلا یه مقداری فاوندر و آنترپرنور و اینا میشین اینجوری که خب اوکی منی که یکم میدونم همینا چجوری کار میکنه، این جرأت بهم دست میده که این توهم بهم دست میده که بخوام یه کاری رو شروع بکنم، چون میتونم همه قسمتاشو بفهمم. و بعدش با یه سری آدم شروع میکنی کار کردن. تو حداقلت و چیزی که یاد گرفتی اینه که اگر من میرم یک برنامه‌نویسی استخدام میکنم، من یک دیزاینر و طراحی رو استخدام میکنم، از من جک آف آل تریدز اون پوزیشن باید این کارا رو بهتر فول تایم انجام بده دیگه. میدونی؟ یعنی من اگر اومدم گفتم آقا من سهیل علوی دیگه الان مدیر عاملم، مثلا میخوام این کارا رو بکنم، اگر رفتم برنامه‌نویس و دیزاینر و اینا رو آوردم دیگه، از من جک آف آل تریدزی که همه اینا رو به یه نصف نیمه بلدم باید بهتر باشه دیگه. من ببخشید ربطشو به هدف گذاری نمیفهمم. ببین نکته اینطوریه که این هدف، میخوام به اینجا برسم که تو وقتی با بچهای تیمت صحبت میکنی، اتفاق برای من هر بار میفته. این داستانی که تو الان داری میگی بیا میخوام یه هدف گذاری بکنیم، تو از دید بچه‌هات که نگاه میکنی، اونا میگن که ارگانیزیشن هدفای اشتباه گذاشته. ارگانیزیشن هدفاشو ولی داره بچه‌اش میپرسه و میگیره تا یه حد خیلی زیادی. من به خودم به شخصه دیدم که در استیمیت دادن، تایملاین دادن، با توجه به این تجربه زیادی که بچهای برنامه‌نویس و حالا هر تیم دیگه‌ای دارن، اصلا بچهای برنامه‌نویس هم نه، هر تیم‌ها یاد گرفتن که آقا بیاین پوینت سیستم استفاده کنیم، این کار 5 پوینت داره، این کار 3 پوینت داره، با اشارم 2.5 پوینت بهش میدم بعضی موقع. اونو در میارن، بعد تا زیادم گرفتن هر چقدر یه پوینت در اومد ضرب در دوش هم بکنن بابت تمام اینسیدنت‌ها و قسمت‌های ندید و اتفاقات ندید بیفته، باز یه عددی میدن که از اون عدد 18 ماه بیشتر دوباره طول میکشه. بعد من اینطوری هم که تو بعد از این، بعد من هر بارم اینجا که آقا اونی که شما میگی، اون که شما، بعد من ببین، بعد من خودم شخصا به یه جایی میرسم میگم آقا شما با این همه تجربه واقعا بین اینکه یه کاری یه ماه طول میکشه با 18 ماه طول میکشه آفین. میدونی؟ و اینو حتی خودم برای خود منم اتفاق میفته بعضی موقع ها. ولی میخوام، یعنی این حرفا رو دارم میزنم، دوباره نمیخوام تقصیر رو بندازم به بچه‌ها. میخوام بگم آقا بچه‌ها هم یکم حق، بیاین همه با هم توی یه کشتیم دیگه. حالا من بگم مدیریت این گیرو داده، من مدیریتم بگه بچه‌ها این گیرو دادن، ولی این دیتا هم ببین واقعا از سمت بچه‌ها آف میاد. من دیروز یه مثال همینجوری دیروز بزنم، مثالش شاید خیلی چرا مثال خوبیه ولی منظورم میخوام درست بگم. مثلا من داشتم از یه سری ترد پارتی تول استفاده میکردم که یه کاری رو انجام بدم، و وقتی که تو همین راوند تیبلی که الان دارم میسازم یه میز گرد ای است، بعد وقتی برای تیمم چون الان بعد که اون کارا رو من میکنم میفرستم برای تیم پروداکشنم که تیم پروداکشنم خیلی تر و تمیز و اینا رو روی سیستماتیک بیاره بالا. و خب این خیلی ترنسلیشن و ترجمه، یعنی مثلا فرض کن من یه چیزی درست کردم، پروتوتایپش هم کردم، بولت و لاوبل و هزار تا تول هم استفاده کردم، بعد برای اینکه به تیمم بگم منظورم از این تغییرات چیه، باید برم رو فیک جم اسکرین شات بگیرم، نوت بذارم، ویدیو درست کنم، لوم درست کنم، با موس توضیح بدم، بعد اینجوری بودم که آقا من که این کارا رو یه بار کردم، بیام مثلا من رو پروداکشن اینو انجام بدم. بعد بحث اینطوری بود که من با تیمم که داشتم صحبت می‌کردم، تیمم گفت آقا خب بجاش که این کارو کنی بیا این اینستنت رو من برات ران می‌کنم، همین رو پروداکشن انجام بده.
بعد من دقیقاً سوالم این بود چقدر طول میکشه انوایرمنت منو برای این فیچری که من میخوام بزنم روی این برانچ ستاپ بکنی، چون من خیلی نمیخوام بیشتر از این روی این وقت بذارم. من یا ترجیح میدم برم همین کاری که الان دارم میکنم بکنم، یا فوقش میخوام 1 ساعت 2 ساعت بیشتر وقت بذارم. آقا نشون به اون نشون که به من گفتن 10 دقیقه تا یه رو 4 روز طول کشید. 4 که این که من اشکالی نداره ها، طبیعی این اتفاق میفته، من برام عجیب نیست. من ولی اینجوری بودم که آقا من اینو میدونم، من این انتظار از این طرف دارم که الان بیاد به من بگه احتمال اینکه 3-4 روزم طول بکشه هست، ولی این کانفیدنس رو نمیبینم. همون حرفی که موشه تو میزنی که به بچه‌ها، تو از بچه‌ها حداقل دوست داری یه جایی هم بچه‌ها بپذیرن دیگه. وقتی میای به بچه‌ها میگی که پس من اینو 70 روزه میخوام یا اینو انقدر میخوام، به خاطر اینکه احساس میکنی اونا نپذیرفتن یا تو قیافشون ندیدی که 1% خطایی رو هم دارن متقبل میشن بابت این استیمیتی که دادن. میدونی؟ و من دارم بهت میگم که آخرش به من خیلی به آدما میرسه. میدونی؟ یعنی مثلا من ممکنه بهت بگم که من بهت میگم که مثلا برنامه کافه بازار و برنامه دیجیکالا خیلی میتونه متفاوت باشه. پلنشون از بیرون نمیتونی از بیرون بگی آقا دیجیکالا با توجه به این نوع بیزنسشون باید اینطوری رفتار بکند و مثلا دیوار این گونه باید رفتار کند، تا زمانی که بری و کالچر تیمو ببینی. خیلی من میخوام اتفاقا حرفم اینه، من میخوام بگم اینا نصفش کالچر بیسته و خیلی کاستومایز شده است برای هر کمپانی، تا اینکه از بیرون بخوای یه سیستم رو اپلای کنیم برای همه. میدونی؟ یعنی من فهمیدم که آقا من نمیتونم یه پلی بوک یاد بگیرم رو همه اپلای کنم. تجربه شخصی من. درسته. ببین این حالا مثال یه روب و 4-5 روز که خب حالا اون اتفاق خیلی بزرگی نیفتاد، ولی اون 18 ماهه ببین اصلا دنیا ایدئال چه شکلیه. دنیای ایدئال اینه که ما با هم هدف گذاری میکنیم، یعنی میگه من میخوام فلان درصد رو برسونم به 90، برسونم به 70. من دیگه نمیرم بهش بگم چرا 70 بکنش 90، چرا اون از اول 90 نذاشته بود گفته بود 70، چون میترسید که من بعداً بگم خب چرا با یه حالتی بگم چرا خب 90 نشد، چرا پوش کنم. خب تو دنیای ایدئال از اول میگه 90، میگه من میرم برای 90. مثلا صبح از تخت میام بیرون به عشق اینی که اینو برم بکنم 90. هدف گذاری مینه چقدر تو 3 ماه. دنیای ایدئال این شکلیه. بعد میره میبینه یه حالت اینه، میره انجام میده، میاد میگه 90 نشد، شد 60. بعد من اینور میز اون ور میز نشه. حالت کارفرما پیمانکار نیست. ببین حالت کارفرما پیمانکار اینه، مدیر عامل به من سی تی او میگه انقدر هد کانت میدم چی خروجی میدی. من میرم به مثلا مدیر زیر دست خودم میگم انقدر هد کانت بدم چی خروجی، اون میره به بچه. و اینجوری شده مدل هم تو اکثر شرکت‌های ایرانی. تجربه من این نبود. ما دوور میز نشستیم. ببین اصلا مثالی که هی واسه من تکرار میکردن اینجا این بود، تو میخوای سرمایه گذاری کنی یه مغازه فلان بزنی، خب باید بیای بگی که با چه هزینه چی میزنی. میگه آقا مگه اینجا بازاره، داریم تو شرکت دنیای تک که همه دور یه میز نشستیم با هم داریم هدف گذاری میکنیم. یعنی چی که من دارم مثلا یه هزینه از تو میگیرم، یه سرمایه میگیرم که تحویلت بدم، تحویل تو نمیخوام بدم، هممون داریم یه کاری انجام میدیم سازمانمون بره جلو. این تجربه من این شکلی بوده، همیشه همه دور یه میز نشستیم. بعد داشتم دنیای ایدئال میگفتم، طرف میاد تو هدف گذاریش میگه آقا من میرسم هدفم اینه بکنم 90، منم میگم دمت گرم. یه حالت اینه، میره انجام میده، میاد میگه 90 نشد، شد 60. رفتیم من بررسی کردیم به این دلیل نشد 60 و خب اینو یاد گرفتیم. منم میگم دمت گرم، سرتم بگیر بالا. اصلا یکی از مهمترین چیزایی که میتونه توی سازمان به دست بیاد همین یاد گرفتناست دیگه تو اوکیار بعدم باز یه سوتی میده اوکیار بعد، ولی خب بعد دیگه یاد میگیره درست هدف گذاری میکنه. مهمترین دلیلی که ما اوکیارامون و هدف گذاریامون رو نمره میدیم اینه که یاد بگیریم هدف گذاریمون چطور بوده، نه اینکه بسنجیم چه جوری کار کردیم. بسنجیم و یه جور دیگه انجام میدیم. چون میدونی وقتی سنجیدن رو قاطی کنی تو هدف گذاری میشه بازی لوبال کردن، بازی کم هدف گذاری کردن. میگه نه من از اول آقا 70 بازی مقصر پیدا کردن، حتی بازی مقصر پیدا. و خب آدما دیگه هدفهای کوتاه میذارن دیگه، چون میدونن بعدن یه جوری ریسپانسیبل مسئول شناخته میشن. آره ببین آفرین، ببین بحث درستیه کیانوش. منم الان مخالفت باید ندارم، ولی نکتهش دقیقاً همینه دیگه. من دارم میگم خب به هر حال تو باید از یه جای این دیتاهای بیاد دیگه. من چند وقت یا شاید بچه‌ها ببین خودت تو اینطوری نگاه نکن. کامیونیکیشن آفرین، می‌خواستم همین رو دقیقاً واسه من برسم. می‌خواستم بگم تو اینو داری میگی. من چند وقت پیش توی مهمونی بودم، یه سری از دیولپرایی که دیگه الان باشون کار نمی‌کنیم و توی یه مهمونی بودیم و همدیگه رو دیدیم و یه باب بحث باز شد که داش قور میزه آره بابا اون موقع شما این کارو می‌خواستیم بکنین اینجوری. بعد من اینجوری بودم که خب چرا این کار رو کردی؟ تو داش من میگفت آقا من مخالف این کار بودم. بعد من برام سوال بود که آقا تو اگه مخالف این کار بودی اصلا برای چی این کارا رو کردی؟ به خاطر اینکه مثلا سی تی او گفته بود.
و من اینجوریم که خب CTO گفته بود باشه، ولی اگر شما تو این دیس اگریمنتی که بعد از این همه سال گذشته هنوز دلت پره، اون موقع چرا این بحثه انقدر اسکلیت نشده که حداقل مثلا چرا من نمیدونستم به عنوان CPO مثلا، که بعد میگفت آقا نه دیگه، مثلا ما قانونمون اینطوری بود که یه گلی میذاشتیم میگفتن این کارو باید بکنیم، بعدم میرفتیم میکردیم. و یعنی دارم بهت میگم یه آدم سینیوری اومده بود داشت به من میگفتش که من دوست داشتم این کارا رو نکنم، دلش هم باشم اون کارم کرده. حالا من تا صبح بیام بگم کامیونیکیشن. میخوام بهت بگم درصد خیلی زیادی از این قضیه من به نظرم سافت اسکیل است که داره اتفاق نمیفته تا یه پلی بوکی که داره اجرای غلط یا درست نمیشه. آقا تقصیر منه. من اون ایمنی روانی رو تو زیر سازمان خودم ایجاد نکردم که طرف بیاد و اول یه هدف گذاری جاه طلبانه بکنه بعدم بگه نشد. من اون ایمنی روان، ببین من چون توی محیط گوگل اینطور، من که یاد نگرفته بودم چه جوری این فضا رو ایجاد کنم. من توی فضا زندگی کرده بودم، بعد اومدم اینجا خود به خود کشیده شدم به سمت فضای فشار بیار. و بعد مثلا یه سال و نیم سرم آوردم بالا، گفتم من که آدم حسابی بودم، چرا ان شاء الله نگم آدم حسابی، نه که اونوریا ناحسابی. اونم یه مدل کار کردن دیگه. چرا این شکلی شدم؟ خب برگشتم، نظرمو عوض کردم، هم تو تعامل با زیریان می‌خواستم، هم با تعامل با بالاسریان، و خب دیگه نمیخورد به هم. ببین من باید اون ایمنی روانی رو ایجاد کنم که طرف اون حس منفی رو نگیره وقتی داره میگه هدفمو نزدم. من یه همکار داشتم تو گوگل، این پروموت شد اون موقع فکر کنم به مثلا لول 6، من اون موقع یه مکی بود، یه لول بالاییه 6 تو گوگل. خب این اوکیار سالانش رو، نه اوکیار فصلی، یعنی هدف گذاری سالانش رو اسکورینگش ته شد 0 کلوین و ترفیع هم گرفت. ما اینجا هنوز، یعنی بعد 2 سال من باید بحث میکردم که بابا اوکیار، امتیاز اوکیار هیچ ربطی به ارزیابی نداره. بعد اونا میگفتن نه درسته ربط مستقیم نداره ولی کورلیشن قوی داره، تو وقتی اینجوری بگی ربطی نداره بچه‌ها شل میشن. اصلا من این اصطلاح بچه‌ها شل میشن رو نمیفهمم، این مال ادبیات کار بکشیه. یا مثلا انتظار از یه مدیر چیه؟ اینجا انتظار از یه مدیر اینه که اگه تو تیمش یه نفری یه کاری بهش سپردیم درست داره انجام نمیده، من از مدیرش میخوام. خیلی بر من عجیب بود. حالا اولش قبول کردم، رفتم توش، بعد دیدم غلطه، اومدم بیرون. یعنی چی از مدیرش میخوام؟ آقا درسته که آره فلت کامل نیست، نمیدونم چیچیراکی هلوراکرسی همچین چیزایی میگن، سازمانی که خیلی استراکچر نداره و همه با همه کار. نه اینجوری نه، استراکچر داریم، ساختار سازمانی داریم، مثل یه درخته، هر کی مدیر یه سری آدمه، اون مدیر یه سری آدمه. خب ولی اون قدم که فکر کنی اصالت نداره. آقا ما یا اعتماد کردیم به عنوان سازمان یه کاری رو، اونرشیپش رو سپردیم به یه نفر. خب سپردیم به یه نفر دیگه، یعنی چی که من اینو از مدیرش میتونی از مدیرش بخوای آقا گیر کرد میتونی بری کمکش کنی، ولی اینکه دیفالت تیم باشه اون نتونست مدیرش باید دلیور کنه. اصلا من مشکل بعد مثلا پیمانو که خودت هم آوردیش میشناسیش دیگه، پیمان فخاریان که قبل من CTO یکتانت بود، خیلی با هم صحبت میکردیم، مثلا این موقع که یکم اختلاف نظر زیاد شده بود. من میگفتم مدل مدیریت سنتی در برابر مدرن، یعنی میگفتم اون مدل سنتیه، من یه کار از مدیر میخوام، یا نمیدونم کسی که اوکیارشو نمیزنه باید مثلا یکم گردنش کج باشه. میگم نه، سنتی و مدرن نیست، تفاوت غربی و شرقی. حالا اینم یه جور کلاستر کردن این نگاه هاست. حالا anyway برگردیم به اون چیزی که درست شد. وایس نره تا من همینو بگم. من ببین آخه من چون دارم سعی میکنم خودمو تو دو طرف بذارم، اینو میگم. ببین آخه تو موقعیتی که تو اینجا داری، تو خیلی حرفت هم درسته، ولی سناریویی که گفتی رو من جواب ندادم. آره میگی 18 ماه رفته طول کشیده هدفم نزده. خب باشه، ما که مستمرا داریم ترک میکنیم، با هم صحبت میکنیم دیگه. آقا الان کجا هدف گذاری من واسه همین کردم، گفتم 90، نه به عنوانی که به تو قول بدم که به خاطر 90 به من منابع بدی. گفتم آقا هدف گذاری که من تو ذهنم داره 90، که اگه من 1 ماه 2 ماه گذشت دیدم نه قرار نیست من تو 3 ماه به 90 برسم، فیل فست کنم یا بیام کامیونیکیت کنم با زینفا، بگم آقا این 3 ماه به 90 نمیرسه ها، پیوت کنیم یا ادامه بدیم. کامیونیکیشن یعنی این. اون که 18 ماه اضافه طول کشیده، خب یا ایمنی روانی نبوده یا کامیونیکیشن ضعیف بوده. خب اشکال نداره، الان بشینیم یه رترو برگزار کنیم، بعد اینطوری نشه، یاد بگیریم. تو مدل شیپاپو داری میگی دیگه، مثلا مال 37 سیگنال، چون اونم همینه دیگه. اونم اینطوریه که آقا ما به جای که بیایم همینجا اوکی یا رو اینا استفاده بکنیم، تو مدل شیپاپ داریم میایم میگیم آقا من اینقدر به این پروژه امتیاز میدم. یعنی مثلا میگم آقا یه هفته، اگر از یه هفته، اگه تونستم تو یه هفته بزنم ارزشش داره بکنم، اگه از یه هفته بیشتر داشت میشد
دیگه مثلا این اپتایتو ندارم که 2 هفته یا 3 هفته روش وقت بذارم، دیگه پروژه رو میکشمش کیلش میکنم. ببین نکته‌ای که و نکته‌ای که وجودم داره آخه به نظر من همینه. ببین من احساس میکنم این مدلی که مثلا پیمان فخاری میگه مدل شرقی و غربیه، اتفاقا آخه به خاطر اینکه میکنی میشه، بعد یهو سوال برات به وجود میاد که این اشتباه بوده یا نه. این داستانی که مثلا میگم ما ایرانی‌ها باید زور بالا سرمون باشه، به خاطر اینکه تو اگر فردا مثلا امتحان مثل فردا امتحان داری ساعت 10 شبه، تو شبو نمیخوابی که برای فردا آماده باشی. نمیتونی بگی آقا من فردا امتحانمو پس میندازم پنجشنبه یه هفته دیگه به خودم وقت میدم. این اتفاق وقتی این یه مقداری این چیز وجود نداره، این دیکتاتوری وجود نداره. ببین مثلا من خودم خیلی آدم بگو بخندیم، ولی از یه حدی به بعد احساس میکنم وقتی اینقدر بگو بخندی آدما یواش یواش هم با من دلم میس کردم میدونی. و من دارم بهت میگم 99% کلکلایی که من تو داریم میکنیم که شاید تجربه بیشتر ایرانمون هم هست به خاطر سافت اسکیل و اتفاقات کالچرالیه که داره میفته. من این تجربه رو دارم، من اصلا این تجربه رو با کار کردن با ایرانی و غیر ایرانی هم دارم میبینم. میدونی؟ ببین اگه ددلاین اونجوری داری که من خودم 2-3 بار تو یک تانه به بچه‌ها به شوخی حالا میگفتم ببین این اگه قراره تا چهارشنبه فکر می‌کنی نمیرسه رخت خوابتو بیا تو شرکت بنداز. خب این استثنایی بود دیگه، مواقعی که ددلاین مثلا 2 بار اینو گفتم 50 بار اینو گفتم که آقا بعد ساعت کار چرا اینجایی، چرا پنجشنبه میای سر کار، برو زندگی تو بکن. خب متوجه هم موارد استثنایی نه آخه موارد استثنایی نیست. تو این پس این زمانیه که تو تقریبا همیشه 60-70-80% پلنینگ کمپانیت معمولاً و منطقاً درسته، یه 10-20% ممکنه اتفاقا بیفته، نه اینکه همیشه یه خدا کمپانیت عقبه. این چیزی که تو داری از دیجی کالا و اینا به من داری میگی اینجوری که همیشه خدا ما از عقبیم، از اون استراکچر عقبیم، از این فیچر ساختن الان 7-8 ماه طول میکشه عقبیم. همه این اتفاقا تبدیل به یه سیستم شده دیگه استثناء نیست این اتفاقا. ببین وقتی کار رو ما نشستیم کلی تو یک تانت رترو کردیم که خب چرا اینطوری شد که ما داریم به بیشتر اهدافمون نمیرسیم، و خب نتیجه این بود وقتی کار رو تو پاچه ملت کنی خب طرف هدف رو نمیتونه بزنه. روز اولم گفته بود این سخته، ولی ما بهش گفته بودیم آقا 90 دیگه، 90 نمیتونی نکن. پس تو پاچه ملت نباید کارو بکن و خب بعد یکم باید درک کنی تو چه فضایی داری کار میکنی. داری روی محصول پیچیده که کلی تو فضای مبهمه کار میکنی، قطعاً یه کسر خوبی از منابعی که میذاری هدف گذاریاتو محقق کنی باید بذاری رو کارهای اکسپلوراتوری، کارهای مثلا اکتشافی طور، کارهای هیتن میس، کارهای متوجب که کلا یه سازمان اینطوری نمیتونه کار کنه که اتفاقا نه میتونه. گوگل دیسپلی ادز کلا درآمدش که یر اوور یر 20% سالی داشت زیاد میشد که خیلیه برای اون اسکیل، عمدش از همین کارهای اینو بهتر کن اونو بهتر کن بود که حالا بگذریم از اون. متوجهم بگم من مثلا 50% 60% میخوام بذارم رو کارهایی که ازش مطمئنم، چون میخوام پی ان ال ببندم واسه ته سال. خب ولی نه دیگه همه کارا که دیگه اصلا نشه آدما دیگه دست دلشون بلرزه واسه اینکه یه هدف گذاری درست حسابی انجام بدن. حالا anyway داشتم درباره این چیزا صحبت می‌کردم دیگه که گفتی چرا این شکلی میشه، چرا مدیر عاملا مثلا یهو سازمانشون رو میشکنن، چرا به این مشکلا میخورن، چرا از تیماشون ناراضی. من میگم اینا خروجی لاجرم دنیا، یعنی هیچ راه فراری نداره، قطعا این اتفاق میفته. خروجی لاجرم دنیاییه که توش مدل همکاری کارفرما پیمانکاری. یعنی من به تو یه منابعی میدم، یه خروجی ازت میخوام، به من از اولم بگو چه خروجی قراره به من بدی و اینو برو مثلا اونش کن برسون. الان حالا من مثال یک تانه تو نمیدم اون کن، میخوام بگم مثلا اونوریشو نشون میده که کار کرده که مقایسه کنیم. چی کار کرده دیسپلی از گوگل؟ بابا نه تو ایرانو دارم میگم، متوجه هستم چی میگی. نه من اونقدر تو ایران من بیشتر مدلایی که دیدم اینوری بوده و گیرم به همینه که چرا همتون اینوری دارین کار میگم میکنین. دلیل داشت. منم همینو میگم. منم مثل تو فکر میکنم دیگه. منی که دنیای استارتاپ میام بیرون، منم دقیقاً این دفعه فکر میکنم. اومدم رفت تو پاچه من، یه بارم نه، 2 بارم نه، 3 بارم نه. منم تبدیل شدم به همون آدمی که میزنم تو سرت، اینقدر بهت پول میدم همین که میخوام بهم میدی. فکر کردی من قبلا اینطوری نبودم؟ منم قبلا اینجوری که برای بچ با هم دور هم استارتاپ زدیم داریم این کارا رو میکنیم. نشد، نمیشه. برای بچهای ایران مثل تو صبح تا شب بیدار نمیمونن، صبح تا شب دلشون نمیسوزه، صبح تا شب. بابا من رفیقای خودم اینطوری بودم که آقا اصلا اینطوری نیست. واقعا بچه‌هایی که من اینجا از نزدیک باهاشون تو یک تانت کار کردم 100 که هیچی 120 شون هم خیلیاشون برای کار میذاشتن. آدمایی نبودن. متوجهم خیلی شرکت‌ها اینطوریان که زور بالا سرش نباشه 11 صبح میاد 3 عصر میره خونه ها، اینو متوجهم، ولی تو یک تانت این نبود.
آره منم بستش نمیدم، ولی من با رفیق صمیمی خودم داشتم صحبت میکردم. مثلا من اون موقع ما 27 سالمون بود دیگه، مثلا من ریحون رو داشتم، هنوز 30 نشده بودیم. به رفیقای صمیمیم که رفیقام بودن اینجوری که آقا بچه‌ها یه دقیقه بذارید، مثلا جمع که شب بودیم و اینا جمع شدیم، میگفتم آقا ما یه اپورتونیتی طلایی شانسی توی کشوری داریم، مثلا سفارش آنلاین غذا. خب یعنی همچین اپورتونیتی دیگه الان تو دنیای فعلی بهت نمیخوره به این راحتی و پاشی بری یه همچین چانسی پیدا بکنی که بتونی مثلا چیز بکنی، یه همچین کاری رو بکنی که شاید واقعا یه بار لایف تایم اپورتونیتی باشه که یه بار این کارا رو بکنی، کش اوت هم بکنی، جمع کنی بری. خب میخوام بهت بگم چرا من به این نتایج رسیدم. بعد ولی من رفیقای خودم رو نمیتونستم موتیویت بکنم که مثل بنز کار کنین. خب چون واقعا باید مثل بنز کار بکنی، استارتاپ شرکتی که باید مثل صبح تا شب باید کار کنی و اینا، رقیبت داره اون کارا رو داره برات میکنه. اتفاقا میخوام بعداً بهت برسم به این دلیل که من اصلا یه آرتیکل نوشتم وقتی از ایران اومدم بیرون که چرا مدل راکت اتفاقا تو ایران کار کرده و مدلای استارتاپی استایل ما کار نکرد. راکت MD مدیر عامل برات برمی‌داره میاره، کیپیات زدی نزدی خدافظ، نفر بعدی رو برات میارم. اتفاقا اون به نظر من تو ایران کار کرد. میدونی اتفاقا من دارم دیگه، من رفیقم استاپ تریپ نمیدونم، خود اسنپ رو داری میبینی، خود کمپانی رو داری میبینی. اتفاقا ما همش در چالش فاوندرم اینطوری بود، لیدم اینطوری بود، آدمه بهش اینطوری دادم. یه اخراج ساده سخت بود چون سهام دادی، قانون کار بود، ولی اصلا مال خیلی به نظر من اسنپ تو ایران کار درست کرد و کارم کرد و جوابش هم داره گرفته و داریم من میبینیم. مثلا من رفیقای خودم رو میخواستم موتیویت بکنم، نمیتونستم. چرا؟ اول از همه بعد زود به این نتیجه رسیدم که من اصلا رویای این بچه‌ها رو نمیتونم بزرگ کنم. کل رویای رفیق من اینه که 206ش مثلا شاید بشه مازدا 3. اینجوری که یعنی دارم به یارو دارم میگم آقا من از تو میخوام مثل بزمجه کار کنی، تمام زندگیمون الان بذاریم تو این سن بشینیم این کارا رو بکنیم. رویای رفیق من اینه که آقا من طبقه 3 خونم نمیخوام، به فوقش میخواد بشه طبقه 18. نمیخوام اینقدر کار کنم. اصلا من نمیتونستم این رویا رو بفروشم. این مشکل شماره 1. اصلا این رویای اینقدر برای بچه‌ها ایران بزرگ نبود. اونجوری که داداش تموم شد، اون 10 سال پیش شد. من الان فقط میخوام کار کنم، بیام اینجا برم خونه چیل کنم. میدونی یعنی این داستان استارتاپی که من و تو بریم اینجا گوگل بزنیم اینا، مثلا من تو ایران نتونستم اینو بفروشم به بچهای ایرانی که علل خصوص بیرون ایران هم ندیده بودن. این شماره جالبه. کاملا مشاهده من برعکس. یعنی من اگه واقعا اون آدم کرم استارتاپ دار بودم، من اصلا نیستم، من اصلا عاشق زندگی کارمندی ام، ولی آدم کرم استارتاپ دار بودم الان من میتونم یه لیست 20 نفره بنویسم از کسایی که میان و 150 شونو میذارن، من باید بهشون بگم آقا ولکام برو خونه. چقدر جالب که دمت گرم. و به نظر من این that's the difference، این تفاوته که بین اینکه یه کمپانی این کارا رو میکنه یا نمیکنه. من اتفاقا احساس میکنم کمپانی‌ها الان در دنیا سافت شدن به خاطر این ورک لایف بالانس و زندگی. آقا خب ما تو شرکتی که آدم میاد 150شو میذاره داشتیم اینجوری کار میکردیم که کار تو پاچه کنیم. این که دیگه واقعا غلطه. آره اون دیگه متفاوته. نه کار اوورورک تو پاچه کنیم، یارو خودش به اندازه کافی کار میکرد، ولی این که بگیم آقا اینو باید اون کنی، اون به این من خودم اینجا همیشه هر جا میرفتم میگفتم یه تفاوت فرهنگی که بین کارمندای اینجا و مثلا گوگل وجود داره یا کلا دنیای غرب وجود داره، این که اون کردن اونجا اصلا کلمه داره، معنی داره، یعنی و اونش کن دیگه، یعنی همه جنبه هاش مال توئه. اینجا باید آقا کار تو فقط کد زدن نیست که، باید تستش کنی، باید داکیومنتش کنی، باید بری اثرات محصولی بیزینسیشو ببینی. اون کن یعنی این. به خیلی‌ها باید اینو یاد میدادی، ولی خب بعضی جاها هم از اون ور بوم افتاده که بابا اون کن دیگه به این معنی نیست که آخر هفته بیا سر کار رو نمیدونم خودتو پاره کن فلان کن شرمسار شو. این که نیست که. این یعنی مشکلی که گفتم اینه. ببین پروداکتیویتی کلا چیزیه که اینجا سی او ها ازش خیلی اونورم خیلی همینطوری ناراضی. یه مقاله‌ای بود معروف هم شد، یه دونه از این فرمای شاید دیده باشی، یعنی فرمای کانسالتینگ، یعنی شرکت‌های مشاوره‌ای به اسم مکینزی، یه مقاله‌ای داد که بگم مکینزی می‌خوای بگی آره میتونیم سافت‌ور دیولپمنت پروداکتیویتی رو میجر کنیم. بله میتونیم میجر کنیم، چون اصلا معروفه که بعد رو این کنت بکو که حتما همه میشناسن دیگه، اون کنت بک معروف رو این بازی مقاله نوشت که خیلی بحث جالبی رو باز کرد. این میدونی بحثایی که تو ایران نشده، دوست دارم الان یه اشاره بکنیم ملت برن بخونن. تو ایران ته تهش صحبت پروداکتیو، مثلا تو دیجیکالا با صحبت پروداکتیویتی بود، مدیر عامل نمیدونم میگه یه مشاورم آورده، این هم داستانی، یه دکونایی باز شده، یه کسایی میان مشاوره میدن به این مدیر عامل، حالا اسمش دیجیکالا رو آوردم دیگه نباید خیلی
دیس بدم از نه مشاوره اشکال آدم‌ها نداره. خفن‌ها. ببین تو مطمئن باش با حمید و سعیدم صحبت کنی، اونام همینجوری همین قرار رو دارن. حالا این کیس خاص هم حمید خیلی دوستش داشت. آدم خفن تو پی اچ دی پروژکت منیجمنت تو حوزه‌های خودش خفن، ولی تو دنیای تک اصلا مسیه، طرف رونالدوه، ولی رونالدو رو که نمیتونی بیاری بگی مثلا هدف گذاری شرکت تک چجوری انجام، یا حداقل دپارتمان تک چجوری انجام بشه. حالا اومده بود مثلا یه فشاری اومده بود که نه یه مژرهایی از پروداکتیویتی هم به ما بدید که خب خوبه یه چیزایی رو بالاخره باید مژر بکنی. بعد خب چیه تو هر شرکتی تو ایران بری بگی چیکار میکنن؟ گوگل میکنن. همون اولیش همین دورامتریک هست DORA که نمیدونم دیپلویمنت فریکوئنسی فلا اینا رو مژر، در حالی که تو خود گوگل اصلا این استفاده نمیشه. حالا جالبه اینو خود گوگل داده بیرون، ولی تو گوگل اصلا دیپلویمنت فریکوئنسی رو ما اصلا از قصد میگفتیم نباید زیاد باشه. حالا بگذاریم ته پروداکتیویتی رسیده به این، مکینزی اومده گفته میتونید مژر کنید، یه 6 7 تا متریک داده. کنت بکینا اومدن روش یه مقاله دادن که آقا بیدار شو، این کاری که تو میگی رو ما کردیم، هستش هم توف کردیم، جواب نمیده. چون تو همین که شروع کنی یه چیزی رو مژر کنی خب خراب میشه دیگه، همین که مژرش کنی خراب میشه، چون دیگه آدما میرن به سمت بهینه کردن اون به جای اینکه برن حالا وارد این بحثه نمیخوام بشم. ولی مدیر عاملا چون خیلی دنبال اینن، مدیر عاملا خیلی ناراضیان، خب دارن به در و دیوار میزنن که چی بشه. و من میگم موقعی به اینجا میرسه، به این نارضایتی میرسه که داری کارفرما پیمانکاری بهش نگاه میکنی. تا وقتی که من CTO خب قراره من دلم بسوزه برای چه میدونم اینکه این چرا الان طول میکشه که یه فیچر کوچولو 6 ماه طول میکشه تا تو بتونی بزنی؟ چرا؟ من وظیفه‌م بوده این اتفاق نیفته دیگه. خب من برای اینکه این کارو بکنم باید میبدم جلوی تو گردن کج میکردم. بابا هد کانت بده. به خدا این کاری که ما داریم میکنیم مهمه، به خدا این ریفکتورینگ مهمه، به خدا این ری آرکیتکت، به خدا گرفتن جلوی فلان تیم و فلان تیم مهمه. توف بزنن بعدن نمیشه درستش کرد. من چرا باید جلوی تو گردن کج کنم؟ ببین من رفتم پیش همین CTO جدید دیجیکالا، رفتیم همچه گپ بزنیم دوستی. میگفت خب چی کار کنیم؟ گیر کردیم، چه جوری میشه در اومد؟ گفتم آقا بیکاری، بذار دردشو بکشن. ببین من اصلا ته آدم جنگندم. حالا اگه این اسنپ شات از حرفای منو بگیری میگی مثلا این یه کسی یه دوست داره بره نون و ماست خودشو بخوره. اصلا بچه‌ها به من میگفتن از یک تانت که داشتم میرفتم گفتن همش میگفتن من دیگه میخوام برم دنبال نون و ماست. گفتم بابا تو نرو اینور اونور بگو نون و ماست. نون و ماست تو خودش ته نمیدونم چیه. من جنگندم ببین من دارم میگم آقا ولش کن تنت میخوره. چرا؟ من خب مثلا فرض کن من چه میدونم جراح کلیه‌ام، جراح ارتوپدم و تو تمام مفاصلت مشکل داره، نمیتونی درست راه بری. من که نباید بیام جلوی تو بگم آقا به من هدکانت بده، قول میدم که فلان چیزو دلیور کنم، و به من هدکانت بده قول میدم اینو درست کنم. تو باید بیای جلوی من بگی تو رو خدا بیا اینو برای من درست کن. میدونی تهش هم میدونی چی دیده میشه؟ میری کلی هم صحبت. من جنگندم دیگه، سرشو گرفتم تا ته رفتم بالا. آقا سیستم اینه، برای درست شدنش باید خیلی من دل سوزوندم برای درست کردن این چیزا تو دیجیکالا. تهش خب طرف اون مدیر ارشد میگه آره قبلا وعده های غلط به ما داده شده، 2 سال رو فلان پروژه ریرایت وقت گذاشته شده. میگم آره خب آره جراح قبلی نتونسته، همینه، باید بدی جراح بعد، برو جراح بهتر پیدا کن. نمیتونی بگی دیگه نمیدم. تهش میدونی چی میگه؟ میگه آقا حالا اینو نمیگه ها، تو ذهنش همه این کارا رو بکنی تهش فیچرها رو چند وقته میتونی به ما بدی. تهش ببین تکیت پیمانکاریه که قراره یه چیزی رو برای تو انیبل کنه. منم نمیخوام واردش بشم، میگم آقا تو باید واردش بشی. دیجیکالا میدونی چه مسئله های فنی داره که میشه از روش پیپر نوشت چون داره تو اون اسکیل کار میکنه. خب باید واردش بشی، نمیتونی اینطوری نگاه کنی. من یه چیزی به تو میدم 3 ماه قول میدی به من مثلا 2 ساله یه جوری این سیستمو بسازی که من دیگه بتونم هر هفته فیچر بزنم. اصلا نگاهت غلطه. ببین یه ابزرویشن دیگه هم، یه مشاهده دیگه هم من داشتم. کیانوش به من بگو از این زاویه چی فکر میکنیم. یه اتفاق دیگه هم که این اتفاق داره میفته، چون یه مقدار هم داریم میگیم هایلایتش داریم میکنیم، میگیم بین فرهنگ ما ایرانیا و کالچر ما ایرانیا و در ایران. حالا جالبیش اینطوری که تو داری حتی داری میگی این اتفاقی که برای تو داره توی اونجا میفته با اتفاقی که حتی برای من، ولی خب عموم تیم من اوایلش خیلی ایرانیا بودن، این اتفاق داره میفته. بحث این که هممون هم از بک‌گراندهای فوق‌العاده متفاوت هم میایم هم هست احساس میکنم. یعنی این بحث کامیونیکیشنی که میگه خیلی بحث راحتی نیست با حرف زدن زیاد.
اگه بحث کامیونیکیشن بود که ما ایرانی‌ها الان 100 بار بعد تو 100 تا مسئله به نتیجه رسیده بودیم، تو 100 تا مسائل دیگه که اصلا به هم نتیجه نرسیدیم. من الان دوستان میان شبا دیگه ما جرئت هم نداریم با هم دیگه راجع به مسائل خاصی صحبت بکنیم، چون همه با هم مخالفیم تو همه مسائل. همین که آقا فقط یه دو تا شات با هم بزنیم و هدفمون همین دیگه. الان دیگه ما ایرانی‌ها توی همچین شرایطی هستیم، خیلی تو همه مسائل با هم اگریمنت و دیس اگریمنت خیلی خوب چیزی نه، مگر اینکه خیلی تابلو باشه دیگه قضیه، میدونی. و مثلا من این شوکه فرنگی رو میدونی کی تو ایران مثلا بهم خورد. مثلا میخوام بهت بگم اتفاقا شاید اینم توش نقش بازی میکنه. مثلا من اومدم ایران، مثلا اون موقع شروع کردم کمپانی زدن. خب ما دیگه شروع کردیم، مثلا من همیشه تو دنیای خودم مثلا بچه شهرک بودم و این ورم تا 4 متر ورتر رو دیده بودیم، مثلا ساعت‌آباد این ورم دیده بودی. حالا مثال میزنم تو حوزه کاریا، وقتی شروع میکنی کار کردن و آدم استخدام کردن و بعد مثلا رفتی یه ریکروتر آوردی که داره از اقصا نقاط ایران و تهران برات داره آدم استخدام میکنه. ما هم استارتاپ زده بودیم ایران زده بودیم و اینا. مثلا من 3-4 نفر اول که اومدن اصلا دیدی که مثلا میگه تیم همه باید یه کالچر باشه، مثلا تیپ‌های مختلف، مثلا من شلوارک تیشرت، مثلا یارو تا اینجا یقه بسته اومده بود، بعد مثلا آدم آورده بودیم، بعد اومد گفت مثلا آقای علوی نماز خونه‌تون کجاست؟ من تو میگم مرد مومن، من خودم آفیس ندارم، من خودم همین بغل میشینم، فضای اضافی که من بذارم نماز خونه کجا بود؟ یا مثلا چرا توالت فرنگی دارین، توالت ایرانیتون کجاست؟ مثلا من اتفاق خیلی و این کالچر شاک خورد تو صورتم، نه به خاطر اینکه بچه خارج بودم اومدم ایران و از تو همون شهر که قبل اومدم بیرون، این برای من کالچر شاک بود. میدونی که یهو این اتفاقو با جامعه داشتی میکردی. ولی خب مثلا بچهای مثلا دیوار و نمیدونم اینا همه بچهای شریفی ان، میدونی، یعنی منظورم که مایندست، طرز تفکر، فکر کردن، شاید مثلا سیستماتایز فکر کردن اینا هست. من احساس می‌کنم یه مقدار خیلی زیادیش هم کالچراله، میدونی، یعنی ما وقتی مثلا من اینجام که هستم با بچه خارجی تر کار میکنی، این هدف از کار کردن، نحوه کار کردن، نحوه فکر کردن یه مقداری. من الان که دارم بهت فکر میکنم بعضی موقع که من چرا با یه آدم خارجی راحت تر بحث و حرف میزنم تا با یه رفیق ایرانی. رفیق ایرانی بچگی ما، میدونی، توی با هم دیگه مخالفت کردن. اصلا من بعضی ما خودم اصلا دیگه نگاه کن الان پادکست من تو چجوریه، میدونی، ولی مثلا من این یه آرامش خاصی با یه خارجی دارم وقتی بحث میکنیم، میدونی، ولی با یه ایرانی من خودم شاخ میشم. همین من احساس میکنم خیلی کالچراله و من احساس میکنم که تو یه حرف خیلی جالبی زدی و تو ببین، تو از یه چیزی میگی که از بیرون خیلی قشنگ به نظر میاد و درستم هست، ولی من حیف دارم به این من حیف تو رو دعوت به این سوال میگم چرا اون نمیشه. تو اینی که آقا میگی کامیونیکیشن و با بچه‌ها میشیم دور هم صحبت میکنیم و یه ددلاینی میدیم و یه تایمی میدیم و یه زمانی یه اگریمنتی با هم داریم. این اگریمنته به دل من نمیشینه، میدونی. من احساس میکنم اینه تا صبح من و تو با هم صحبت میکنیم میگیم خب پس این کارو میکنیم، ولی وقتی احساس میکنی واقعا یارو داره صدشو نمیذاره، وقتی احساس میکنی یارو مرامش کمه، وقتی احساس میکنی یارو دلش نسوخته، وقتی احساس میکنی خب اونم هزار تا بدبختی داره بنده خدا، نگم قصد داره میکنه، احساس میکنم این کامیونیکیشن ما هر چقدر دست میدیم و هندچک میکنیم به دل نمیشینه. چرا میشه کارفرمایی؟ چون تو فکر میکنی بزنی تو سرش، حالا کلمه بزنی سرش غلطه، قاطی. بابا من به دوستم پول قرض دادم، فاز ورداشتم که بهش نیام بگم که مثلا وردار پول ما رو بده، خودش یه روزی بیاد بده. نمیکنه تا نرم بگم چرا داداش پول منو نمیدی بده، بعد یوم میاد میده. و من جام که تو که داشتی چرا نمیدی، که حتما من باید میومدم بهت میگفتم. دارم بهت میگم این کالچراله دیگه. وقتی میری گیر میدی به یارو، تهدید میکنی که شغلتو از دست میدی، بعد کارو دلیور میشه. خب این احساس داره به تو میده که پس میتونست بشه و داره نمیشه دیگه. قبول دارم اسکیلبل نیست، نمیتونم این کارا رو ادامه بدم و دارم بهت میگم، من نمیگم این خوبه، من نمیگم این روش درستیه، ولی دارم بهت میگم این حسه داره تو ناخودآگاه ما شکل گرفته دیگه. حالا تو داری میگی تجربه که متفاوت تر با من بوده. فکر کنم یه چیزایی رو ما اینجا داری با هم قاطی میکنیم. خود من با کسایی که تو زیر مجموعه هم کار میکردم، با بعضیاشون اینطوری کار میکردم که خب هیچ وقت این شکلی که الان توصیفش کردم نبود. خیلی چجوری بگم، خیلی گوگلی نگم، ولی خب خیلی شبیه چیزی بود که من تجربه کرده بودم قبلا. ولی خب با بعضیام اینطوری بود که باید فشار می آوردم. بیشتر مشکلی که من داشتم، اصلا امشب کلا من دارم درباره لایه بالا حرف میزنم.
حالا تو پادکست قبلی با همون کار نکن ارجاع بدم کسایی که دوست دارن درباره اختلافاتی که با لایه پایین من داشتم چه استکاکایی ایجاد شد، اونجا بیشتر من حرف زدم دربارش. الان بیشتر دارم از نگاه لایه‌های مدیران، مثلا مدیر عامل، مدیران ارشد و اینا صحبت میکنم که این انتظارات وجود داره و به نظر من که خودم خب خوبم، من خوبم، حالا خوبم و خب با من وقتی به یکی مثلا من یه بار گفتم خیلی تحت فشارم تو یک تانه، تو باید یکم دوری کنم، گفت تو یعنی تو که دیگه سوپر افیشنت کار میکنی تحت فشاری قطعا یعنی یه جای سیستم میلنگه. دارم درباره اون بالا صحبت میکنم. دوستم دارم این که میگم همش ساستینبیلیتی ری آرکیتکچر و اینا، چون به همه سازمانا بری تکاش دارن درباره ریرایت حرف، دوست دارن ریرایت کنن بعد اون ریرایتر رو دوباره ریرایت کنن نه اینو نمیگم. ببین مثلا یه مثال دیگه بزنم، مثلا چه میدونم تیم متمرکز بی آی تو ایران بهش میگم بی آی، من اینجا این اسمو یاد گرفتم که داشبورد بده و اینا کلا ویزیبیلیتی داشته باشی به بیزینست. خب این آنتی پترنه، این ضد الگوه. حالا دیجیکالا داره یه ارگ مثلا چند ده نفره بی آی، یک تانه داشت ما جمعش کردیم. مایکروسافت بی آی که فقط ستاپشون خودش یه سال طول می‌کشه. آره اونه. خب این نیست. حالا اینکه راه حلش چیه رو میتونیم بعداً یه بار بشیم گفتگوی فنی کنیم که یه تیم متمرکز که نیازهای ویژوالیزیشن سازمان رو جواب بده، این یه ضد الگوه. خب ما اینو درستش کردیم تو یک تانه، ولی باز کشش. ببین من رفتم با کلی صحبت کردم که آقا این روش غلطه، نتیجهش میشه یه عالم داشبوردی که اونر نداره، دیتاش غلطه، نمیشه روش حساب کرد، همه این حرفا. خب باز دوباره مدیرای ارشد سازمان مثلا یه تیم بیزینسی میاد میگه من این دیتا رو میخوام ویژوالایز کنم، بدونم چه میدونم تعداد کسایی که فلان میکنه میگه آقا بده همین تیمه بزنه دیگه. میگم آقا باز تو داری اون تیمه رو از اول میسازی، تیمی که بیاد نیازهای داشبوردی بیزینس رو یه تیم متمرکز حل کنه. خب باز داری اینو میسازی. پس مسئله فقط ساستینبیلیتی ری آرکیتکت و کد تمیز نیست، اصلا نحوه ران کردنه. مثلا ما کانتینیوس دیپلوی، این سی آی و سی دی هست، کانتینیوس اینتگریشن و کانتینیوس، همشه با هم میگن سی آی سی، با هم نیست که. سی آی خیلی خوبه، سی دی خیلی بده. سی دی برای یه سیستمی که یعنی کانتینیوس دلیوری به اون معنی پریودیکش، نه به این معنی که هر فیچری من زدم کانتینیوسلی تست بشه، اینتگریت بشه، تا اینجاش خوبه. کانتینیوسلی هم دیپلوی بشه تو پروداکشن، زود بره تو پروداکشن، این بده. برای یه سیستمی که تو داری هی اکسپلور میکنی و استارتاپی خوبه ها، ولی برای یه سیستمی که داره روزی چند میلیارد ازش پول رد میشه و این معلومه بده. کی گفته ما میخوایم تون دیپلوی کنیم؟ روزی یه بار، برای اینکه هر دیپلوی باید یه روز طول بکشه، 100 تا تست رد بشه، ای بی بشه. درداشو کشیدیم تو همین یک تانه، هم این تا نمونهشو دیدیم. یه باگ کوچیک تو سیستم و بچه‌ها درست کردن، یا 10% درآمد رفت بالا. خدا میدونه چند تا از اینا تو سیستمه. خب تو باید درست حسابی فرایند داشته باشی برای ریلیز کردن کد جدید، مستقر کردنش تو پروداکشن. خب بعد از اون ور ببین میگم فقط ری آرکیتکچر اینا هم هست، ساستینبل کار کردن و درست کار کردن و تو پر کار کردن. بعد خب چی میشه؟ خب پی ام از اون ور شاکیه، یا حتی بعضی تک لیدا خیلی از اون ور شاکیان که میگن آقا ما میخوایم کدو بزنیم 8 شب ببریم بالا، کارمون عقب، چرا نمیذاری؟ خب میگم معلومه نمیذارم. و اینو میرم میگه خب مدیر عامل قبول میکنه. خیلی تو یک تانه واقعا خوب بود همه چی، مثلا تو یک سال و نیم اول به من اختیار کامل داده شد که همه این کارا رو بکنم. تهش هم مدیر عامل باز من میخواستم بیام، کلی صحبت کردیم که به یه مدلی برسیم که ببینیم میتونه کار کنه برامون که هممون راضی باشیم، چون هم من ناراضی بودم هم مدیر عامل هم بچه‌ها، حالا تو سام دیگری تا یه حد. و خب اون میگه ببین این کاری که شما کردین و نمیدونم اینا رو من همه رو میخوام، من همین اینو میخوام، من نمیخوام برگردم به اون دنیای کابوی کدینگ. خب ولی من میگفتم خب آره من میدونم تو اینو میخوای، ولی تو خودت میری اونوری میز با اونا میشینی. مگه من سلامتیمو از سر راه آوردم که بیام تنها ماهی باشم که داره در خلاف جهت رودخونه شنا میکنه؟ این اتفاقی که میافتاد این بود دیگه. پی ام میره قور میزنه میگه اینا مثلا منو کند کردن، یا نمیدونم داشبورد بی آی به من نمیدن، یا نمیدونم هی میخوان کد رو ریفکتور کنن، کد تمیز بره تو. این دعوای وقتی شکل میگی مسئله بزرگه ها، مسئله حل نشده است. یه جواب بگی پس مدیر عاملا چیکار کنه؟ من که نمیتونم یه جمله یه خطی بگم فردا همه اکوسیستم ایران درست شه، ولی مدیر عاملا چیکار کنه؟ همین اینو درک کنن که ببین سازمانت وقتی بزرگه، چه میدونم تیم متمرکز ای آی میدونم اپیلینگ، میدونم خیلی جذب نباید داشته باشی، کانتینیوس دلیوری نباید داشته باشی، یه فیچرهای یک محصول رو نباید بشکنی به یه سری دومین مستقل اصلا بگی با API با هم حرف بزنی. اینو در همه ارگانایزیشن رو داری میگی، یا داری برای راجع به 2 تا کیس خاص داری میگی، یا کلا میگی من برای هر جای کار میکنم بعد اینجوری باشه دیگه؟
نه همه، قطعا همه نه، ولی قطعا همون دوتا نه. من این در واقع یه جورایی این حرف من برمیگرده به اون سازمان هایی که بزرگ شدن ولی بالغ نشدن. یعنی در 15 سالشه ترنوور مالیش 20 برابر 200 برابر دوران استارتاپیشه، ولی با همون فرمون میخواد. دارم درباره سازمان‌هایی حرف میزنم که دیگه اون فاز اینسپشن رو رد کردن، دیگه تو فاز گروس و شاید مچوریتی ان. متوجهم. ببین من تو این صحبت‌ها دوباره یه چند تا چراغ دیگه هم برام روشن شد از همین حرفی که از کالچر زدین. چون من دارم آخرش فکر میکنم، من دنبال راه حلم، من دنبال اینم که الان دارم به این نتیجه میرسم که من اول از همه فرست پرینسیپل توری اینجوری که چرا اصلا این اتفاق داره میفته. یه جورایی هم هی داریم آیزولیتش میکنیم به فرهنگ ایران، به کشور ایران، به ایرانی بودن. حالا لزوما من کاملا با مخالفم که ولی برای من تا یه حد خیلی زیادی اینطوری هست، ولی اونم دلیل داره چرا، نه به خاطر ایرانی بودن. یعنی الان که داشتم با دو صحبت می‌کردم فکر کردم به خاطر اینکه ما ایرانی‌ها سورس‌های یادگیریمون انقدر رندوم و متفاوته. من معلومه از چیا رو از کجا یاد گرفتم، تو معلومه از کجا یاد گرفتی. حداقل اینجا یه کانسیستنسی تو این قضیه وجود داره، میدونی که مثلا اگر این یا حداقل تو دوتا شرکت شبیه هم کار کرد، یا رو گوگل بوده یا رو نتفلیکس بوده یا اینجا بوده، وقتی با هم جوین شدیم، بله من احساس می‌کنم این نکته بود که الان ما هر ایرانی‌ها به هر جا در هر نقطه از جهان که به هم میرسیم دیگه ایرانی بودن نقطه مشترک خیلی کمه. نقطه مشترکمون ایرانی بودنه. انقدی تفاوت‌های باوری مذهبی و اینا داریم که تکنیکالیش به یه طرف. اصلا بحث اینه، این دلیلی که تو مشکل تکنیکال هم به هم میخوریم همینه. به خاطر اینکه من از تیمم میگم اینو چقدر میزنی، به تو میگه 2 هفته. به خاطر اینکه اگه من اون کارا رو میخواستم بکنم من میگم 1 هفته. من قبلا این کارا رو کردم، ولی من میفهمم من دارم از یه پت دیگه ای دارم این کارو میکنم، از یه روش دیگه ای دارم این کارو میکنم. اون داره از یه روش دیگه این کارو میکنه. حرف من درسته، من 1 هفته میتونم دلیور کنم. حرف اونم درسته، میگه من 2 هفته 3 هفته باید دلیور بکنم. چون اون از اون روش بلده، اون روشو بلده، اونم اون کارو میکنه، دلایل خودشو داره. منم از این روش این کارو کردم، دلیل خاص خودمو دارم. میفهمم. آره و بعد به خاطر این قضیه این کلکلاهایی داره به وجود میاد. یعنی من میخوام بگم تهش از میساندرستندینگ اتفاق احساس میکنم تهش میاد. من همین الان با تو کار بکنم کیانوش، فردا من نمیدونم با خود تو چقدر کلکل خواهم داشت. میدونی مثال دارم میزنم، چون من نمیدونم بک‌گراند آموزشی چیه. تو من فکر کنم به قول تو یه کامیونیکیشن و یه زمانهای خیلی زیادی رو برای سپری کردن تو با هم اول از همه به یه کامن گراوندی برسیم. چون من الان اعتقاد دارم آقا چرا راه دور داریم میریم. من پادکست ضبط کردن، الان همین که تو الان اونجا نشستی پادکست داری ضبط میکنی، من با 4-5 نفر آدم متفاوت شروع کردم برای کار کردن، برای اینکه این پادکست‌ها رو ضبط بکنم. برای من تو خونه اینه که الان نشستم تو خونه، یه دوربین گذاشتم جلوم، یه میکروفونم گذاشتم جلوم، دکمه ریکورد زدم، دارم ضبط میکنم. 10 دقیقه 20 دقیقه ستاپ. 2 تا پروداکت رفتم از آمازون خریدم، یه دوربین، یه میکروفون، دارم الان ضبط میکنم. تو ایران داری میبینی دیگه، تو این پروژه است، تو پاشدی رفتی کارخونه، الان همین ستاپی که داری میبینی اولین بار یه 3 هفته است دارن برای من لیست دوربین میفرستن، لیستی میفرستن، نسل جان این مهمه، باتری دامی اینجوری، با اونا. بعد من اینجا که داداش من تو خونم 10 دقیقه طول کشید این ستاپ رو ردیف کردم. با رفیقام بعضیاشون آیفون میذارن تو خونهشون، دارم ضبط میکنم. و این کلکله ها، یعنی من دارم من چون میتونم اینو، یعنی من چون کیسش برام همش وجود داره که از دید اونوریام اینطوریه، نه کار حرفه‌ای اینطوریه، باید این دوربین باشه، زومش باید اینجوری باشه، سرعت اینترنت باید اینجوری باشه، فریم ریتش باید اونجوری باشه، اینش باید اینطوری باشه، اینجوریه که آره میفهمم، ولی من اینو 10 دقیقه انجام میدم، تو موقع 2 هفته میخوای انجام بدی. کی داره درست میگه الان؟ مثلا من دارم درست میگم، طرف مقابل داره درست میگه. و این کیس مثالی که الان برات منظرم تو پروداکتم دارم. من 1000 تا جا برات ادعا میکنم، نمیخوام بگم من آدم خفنیام، میگم نمیدونم تو چه پتی میخوای بری که اون کارا رو بخوای بکنی که من با من آرگیو میکنی. من ممکنه یه هفته آرگیو کنم تو درستم درات، تو ممکنه یه هفته آرگیو کنی درستم درات. اصلا مثال به اون مثال، مثلا من با دوستام اینجوریام که اصلا چرا میری میسازی اینو، چرا نمیری از این لایبرری معلومه میری میسازی، با منم بحث میکنی، من باید از اسکرچ برام بسازم، خب 3 هفته طول میکشه، خب منم از این لایبرری میرم مثلا میگم 1 هفته طول میکشه. تازه تو میخوای بری باگاشو فیکس کنی، این لایبرری باگاشو فیکس کردن بعد از این همه سال. واسه همین بهت میگم هر دو تا حرفه هی درست در میاد. من فقط فکر کنم ما آن سیم پیج نیستیم، ما با هم در ایران در نحوه اینکه کشور ما چه جوری باید باشه آن سیم پیج نیستیم. نصف آدما میگن اینجوری باید کشور باشه، نصف آدما اونجوری باید باشه. یا آب نمیتونیم حل کنیم، یا آب و هوا نمیتونیم حل کنیم. یعنی من میگم من فکر میکنم تمام این حرفا اینجوریه که آخرش یکم آن سیم پیج نیستیم. از این من فکر کنم اصلا سوال درستی نیست که تو درست میگی یا من اشتباه میگم.
تو غلط میگی اون غلط داره میگه. من فکر کنم ما ایرانی‌ها در اسکیل شرکت زدن داره نمودش خودشون نشون میده، در کشورم داره نمودش نشون میده، در پارتنر داشتن هم داره نمودش نشون میده. ماها آن سیم پیج با هم دیگه نیستیم. زود راجع به جزئیات با هم کل میکنیم. وقتی بیگ پیکچر رو هنوز با هم، اصلا به قول تو اصلا یارو آوردی دیجی کالا، یارو اصلا دنبال شغل بوده، یارو نیومده مثلا اینجوری که حالا من به نظر تو سیستم ما باید اینطوری باشد یا اونطوری باشد. کلا چند تا شرکت گنده داریم تو ایران داره استخدام میکنه، اصلا فقط همین 3 تا شرکت موندن دارن استخدام میکنن. من الان دارم فکر میکنم که چجوری وصل کنی نخ تسبیح حرفایی که هر دومون داریم میزنیم و پیدا کنم، که در واقع تو داری میگی که خیلی از چیزهایی که من دارم ازش صحبت میکنم کالچر فرهنگیه و مثالهایی زدی از اینکه این تفاوت فرهنگیه تو نمیدونم نصب دوربین و صحبت با دوستا و اینا هم هست. اینجوری وصل شد، درسته؟ آره دی، آخه من فقط به خاطر اینکه کرک بکنم که حتی شنونده‌ام برداشت اشتباه نکنن، من وقتی به یه نفری میام میگم آقا من این ستاپ پادکست رو تو 10 دقیقه انجام میدم، شاید یه آدم ناشی به نظر برسم، این نمیفهمه، تکنیکال نیست، فکر کرده، ولی خب میکنم. خب میدونی از اون طرف اون کسی هم که اینو میگه نه من، اونم از این ورم خیلی آدم با شعور و با فکری به نظر میرسه که من باید تنظیماتم اینطوری باشه، اینم باید درست باشه. هر دوتاش هم میتونه درست باشه، هر دوتاش هم میتونه غلط باشه، من نمیدونم، اصلا مهمم نیست، فقط آن سیم پیج بودنه. اینو من بسش میدم به این که یه نفری میگه آقا من بعد از این روش بکنم، با این ددلاین انجام میدم، مدیر عاملم داره میگه من از این روشم از این ددلاینش انجامش میدم. تو چون داری از دید آدم فنی میای میگی مدیر عامل نمیفهمه، تکنیکال نیست، ما که داریم کار انجام میدیم میفهمیم، با مدیر عاملم که من بیارم پشت این میکروفون بشونم اونم از اون زاویه یه جوری دیگه اینو به این قضیه نشون میده. هر دو طرف هم به نظر من حق دارن. بله، اصلا اینجا صحبت درست و غلط نیست. من فقط دارم میگم این که مدیر عامل ها عموما ناراضیان، خیلی زیاد من اینجا با مدیر عامل زیاد صحبت که عموما از تک و پروداکت تهش اینطوری که ببین خیلی بچهای خوب و قدری و اینا ولی یه ولی تهش داره، حالت خوبش اینه. دلیل این که عموما ناراضیان رو داریم سعی میکنیم واکاوی کنیم که حالا کلی دربارش حرف زدیم و حالا تو یه سگمنت خاصی از سازمان ها من دارم اینو میگم که متوجه هم هستم که اتفاقا بعد اولش میگفتم داریم درباره فوقش 10 تا از شرکت های ایران حرف میزنیم که تو این سایز باشن و اینطوری بالغ شده باشن. تو این سگمنت سازمان ها که تجربه من زیسته قبلی بوده و اینو بلد نیستم برای بقیه حرفی بزنم. تو این سگمنت از سازمان ها دلایل این که این اختلاف ها اینقدر بالاه و مدیر عاملان ناراضیان و این نمیدونم به ورشکستگی فنی میرسن ایناست که اگه میگم وقتی شرکتت بزرگ میشه، محصولت بزرگ میشه، پیچیده میشه، اینا نیاز داری که فاصله بگیری از اون تفکری که تک دیگه یه چیزی بهش میگم اینو باید بزنه. نه، خودش تک انقدر پیچیده است که انقدر کار داره، انقدر آنسرتینتی داره که باید پا به پاش راه بری. آدما رو وقتی پوش کنی به سمت اینکه دقیق باشید فلان باشید، یا آب میبندن توش یا میکشن عقب. میشه این معضل فراگیری که بازار ایرانو گرفته، تکا کشیدن عقب. من حوصله کلکل با بیزینس ندارم. یه نقشی ایجاد شده به اسم پروداکت منیجر که اصلا شبیه نقش پروداکت منیجر توی اون چیزی که من یاد گرفته بودم نیست، که پروداکت منیجر شده اون کسی که مدیر عامل و اینا باش طرفن که بره کارو دراره از تو تکا. دارم این سکتور رو الان آسیب شناسی میکنم. حالا این سازمان هایی که میگم بزرگ شدن ولی بالغ نشدن، خب کلی میانبرای غلط من میبینم توش زده میشه. میگی گفتی فرهنگیه، یه چیزشو قبول دارم فرهنگ، چون تو یک تانت من یک عالمه تعاملات خوب و سازنده و فوق‌العاده از جمله با مدیر عاملی داشتم که الان ممکنه به نظر بیاد چقدر باش اختلاف دارم. اصلا یه آدم برایت، خیلی روشن، باهوش، دلم تنگ شده برم دوباره باش بحثای فنی محصولی بکنم، انقدر که خوبه، واقعا عالیه. یعنی من الان دارم درباره اون نیمه صحبت میکنم دیگه. ولی یه چیزو قبول دارم فرهنگیه. فقط پرانتزو باز کردم که مثلا دلم برای کار کردن با بچه‌ها یک دانه تنگ شده یه جورایی، انقدر که با پیس بالاتر، بچه‌ها شارپ، اینا دیگه چون دفعه پیش گفتم الان نمیگم که چقدر بچه‌ها اینجا فنی خفن‌ترن از اون چیزی که من انتظار داشتم، از خیلی از همکارای گوگل من بهتر بودن، اینا هیچ. این برای همین دارم بهت میگم من به نظرم یه مدل هالیوودی مدلیه که خیلی باحاله، من حال میکنم باش. حتی حالا تو تک باید ببینیم به این چه اتفاق میفته ها. به جایی که بگو می‌خواستم میگم فرهنگیه یه جا باید موافقم و اونم دیدای کوتاه مدت داشتنه. یعنی اون کتاب معروف هم هست ایران جامعه کوتاه مدت، کاتوزیان کیه، این هست واقعا. یعنی
واقعا یکی از دلایل گفتی فرهنگی اومد تو ذهن من. واقعا یکی از دلایل، الان بر نشمرده بودمش، گفته بودم این مشکل نارضایتی همه از هم و اینا بیشتر برمیگرده به نگاه کارفرما پیمانکاری و بک‌گراند تک نداشتن و این حرفا. نه، ولی واقعا این نگاه بلند مدت نداشتن رو باید بذارم تو صدر جدول. اینطوریه که خب وقتی بری به یکی بگی من دارم یه کاری میکنم که یه دیتا خب خیلی مهمه تو ساده، چه اسنپ بگی، چه دیوار بگی، چه یکتانت بگی، تمام این شرکت ها توش دیتا خیلی مهمه، همشون هم واقعا با دیتاهای کلان سر و کار دارن. خب این دیتا پخش و پلاه با 20 تا اسکیمای مختلف، 6 تاش ریلایبل نیست، فلان دیتا رو فقط فلانی میشناسه. این هست تو اکثر شرکت ها. من بخوام 1 سال تمام فقط کار کنم که این دیتا تمیز بشه، واحد بشه، داکیومنت بشه، نمیدونم تایپ سیف یه جایی ذخیره بشه، کاتالوگ، همه ایناش معلوم باشه. و این کارو کردیم ما تو یکتانت، خیلی خوب شد. یکتانت الان از بیرون خیلی معلوم نیست دیگه. یکتانت یکی از خفن‌ترین سیستم‌های نرم افزاری کشور رو الان داره. بالای 100,000 ایونت پر سکند داره میشینه رو سیستم‌های یکتانت، چون هر کی تو وب فارسی هر جا میگرده ترک میشه، چیکار کرده، تبلیغ بهش نشون داده میشه. دیتا تو یکتانت مشکله. به منم این فضا داده شد که برین اینو من درست کردم و بچه‌ها درست کردن، ولی ارگ ما تونست اینو درست کنه. خب آوردش چیه؟ 2 سال دیگه است. تازه 1 سال دیتا جمع شد. 1 سال می‌خوایم روی این کار کنیم که دیتا محور بودن رو تو سازمان جاری کنیم. یعنی انقدر سیستم ها و نمیدونم یوتیلیتی هایی بزنیم که مثلا اینطوری کار کنه برای آدما هر سوالی داشتن بتونن 3 سوته برن سوالشون رو به جواب برسن. سال سوم به این میرسه که حالا آورده هاش میاد، کلی آدما میافتن به جون سیستم و همه چی رو بهتر میکنن. خب حالا تو یکتانت این فضا داده شد، ولی تو عموما بری اینو به یه مدیر عامل بگی میگه خب نمیخوام، برو 6 ماه این فیچر رو بزن. نگاه ها کوتاه مدت. یا درباره ساستینبیلیتی وقتی حرف میزنه، خیلی ساستینبیلیتی مهمه. آقا این سیستمی که داره چرخش میچرخه، خب باید 5 سال دیگه هم 2 سال دیگه باید بچرخه. اگه یه فیچری رو شما 3 ماه 1 سال پیش تو 2 هفته میزدید، الان تو 2 ماه، سال دیگه تو 6 ماه، من میخوام یه کاری کنم هیچ وقت تو 2 هفته نمیتونیم. این رویاه، فراموشش کن. ولی برای همیشه 2 ماه طول میکشه. هم الان 2 ماه طول میکشه، هم 2 سال دیگه 2 ماه طول میکشه، هم 6 سال دیگه. وقتی فرهنگ ما فرهنگ نگاه کوتاه مدته اینطوریه که حالا آینده رو ولش کن، الان که 2 هفته است 2 هفته رو بزن. این اختلاف فرهنگی رو من کامل میپذیرم که این یکی از اون آن د سیم هم صفحه نبودنامونه. من همیشه بلند مدت فکر میکردم و خب سر همین همیشه استکاک و اختلاف داشتم. ما رو متوجه. اصلا تو حالا سر کار داره میگی بابا یه شام میری بیرون در نحوه غذا خوردن مشکل من دارم با بقیه. واسه همین دارم میگم. ولی به نظر من خب خلاصه اینم باید در نظر بگیرید دیگه. این نسل شماره 1 استارتاپ‌ها به شکل چنینی تو ایرانه، اونم تازه با وضعیت کشورمون. مثلا میدونی با سیلیکون ولی که سیلیکون رو اختراع کرده تا الان اومده جلو و هی یاد گرفته کار کردن یاد گرفته. خیلی متفاوته. واسه همین بهت گفتم من توی این سن دارم بهت میگم آره شاید به عنوان یه آدم 37 ساله باید اینا رو تو 20 سالگی یاد میگرفتیم، ولی من هنوز که هنوز دارم یاد میگیرم و حالا که دارم میگیرم یه مقداری وقتی سنت هم میره بالاتر شدنه دیگه برات خیلی مهمتر از اینه که درست بگی. یعنی مثلا یه زمانی اینجوری که آقا دیدی من درست گفتم، الان من فقط میخوام بشه. آقا حتی منم اشتباه بگم، مثلا اونی که تو میگی فقط این بشه درست درات. و به نظر من این شور خیلی بزرگ و مهمیه که همه باید بهش برسن. و بعدش هم ری دالیا هم اومده چیز درست کرده دیگه، اینا رو اومده سیستماتایز کرده دیگه. اومده مثلا نحوه رای گیری و بچه‌ها که مثلا میخوان راجع به یه ددلاین یا راجع به چیزی نظر بدن، حالا ری دالیا توی بریج واتر که مثلا حالت مثلا سوال میپرسه که آقا فکر می‌کنی استاک کدوم شرکت، ولی اومده یه سیستم، یه اپی هم درست کرده، یه کتاب پرینسیپلز هم داره که اومده سیستماتایز کرده آقا نحوه نظر دادن چطوری باشه که بشه اینا رو مجر بکنی، نحوه شرکت کردن در بحثا چطوری باشه. ما اتفاقا میگم اینا رو ما یاد نگرفتیم، ما همه اینا رو گذاشتیم ببینیم حالا اگه خدا بلده یا بلد. میگم من احتمالاً با تو بیفتم توی اتاق جلسه میخوریم هم دیگه رو. بعد
انتظار داریم یه شرکتی بزنیم که مثلا همه توش خوب کار بکنن و این داستانا. ولی خب مثلا کافه بازار و اینا خب این قفلیه، اینو که اصلا بچهای شریف باشن خب احتمالاً حداقل یه بیسلاین کالچرال، نحوه یادگیری، نحوه آموزش، نحوه صحبت کردن با استاد، اینا رو حداقل با هم دارن. وقتی با هم جمع میشن یکم با هم هماهنگ‌ترن. ما خیلی به نظرم یکم آش شل قلمکار تری بودیم از بک‌گراند. ببین و نکته سیلیکون ولی هم همینه دیگه، بخشنده است. میدونی مثلا چه میدونم، منم ریحونم و اگر یه 1-2 میلیون دلار دیگه ریس کرده بودم، داشتم پول داشتم، 2 بار دیگه هم سوتی داده بودم، خطا کرده بودم، تا الان فیگوراتش کرده بودیم دیگه. تا الان دیگه یاد گرفته بودیم با هم راه بیایم و کنار بیایم. و دیجی کالا رو من نمیدونم، اونها احتمالاً انقدر بچه‌ها از ایران مهاجرت کردن، اینم آخر نتونست یک تیم کور ثابت شد دراره. بله. انقدر تغییر داری، تا هر بار جدیده، قیافه شرکت هر روز جدیده. میدونی راست میگی، اینم کاملا هست. دیجیکالا خب یه نفری رو آوردن، اون کی بود از اروپای شرقی، مجارستان بود، بلغارستان، کی بود اومد ریرایتشون رو انجام داد، سیستم سوپرنووا رو. یه سری خارجی براشون آوردن. خب برای ما هم از این کارا سراوا کرد که خیلی اونم زد ترکون ما رو. خب اینا خیلی بلد نبودن، اونم این کاره نبود دیگه. اومد الان یه چاله‌ای کنده که الان شده چاه برای اون همه سیستم سوپر. بگذاریم این گردش تجربه رو خوب گفتی، واقعا این نبودش اذیت میکنه. اینجا بچه‌ها خیلی فعال و با مطالعه انا، یعنی همش میخونن، همش ریدی. خب گوگل اصلا اینطوری نبود. یه سری آدم اپینیونیتد که میرفتی از این حرفا هم میزدی، گفتم اینا که برای ما نیست، ما گوگلی. اینجا بچه‌ها فعال، ولی اون اینا ببین خوندن یه چیزه، تجربه زیسته یه چیزه. یعنی بچه‌ها میان ساختار اسپاتیفای، همین که گفتی چیه، یک چیز مزخرفی، هم تو شرکت‌های ایرانی می‌بینیم ما ساختار ماتریسی اسپاتیفای، خود اسپاتیفای اینجوری کار نمی‌کرد، نداشتیم. آخه ببین میفهمم تو چی داری میگی، ولی اون موقع که اومد منم اکسایتد بودم، منم همین کارو تو ریحون کردم، به خاطر اینکه نداشتیم. اولین چیزی که اومده که داکیومنت شده و گفتن یه مدل باحال اسمش هم اسپاتیفای، تو هم اکسایتد میشی دیگه. واسه همین دارم میگم نداری. ببین تو وقتی میگی گوگل فوتوزو داخل گوگل طراحی نکردن، یه پر ایجنسی دیزاین و اینا داریم. به هر حال اینا وقتی میگم مدل هالیوودی، واسه همین میگم دیگه، ما همه چی رو تو ایران باید بیخ بسازیم. تیم مارکتینگ تو ابیخ، با خود تیم مارکتینگ بحث ویژوال داره، بحث کالچر داره، بحث وردینگ داره، همه اینا رو در داخل باید بسازی. بابا نصف این کمپانی که تو داری میری 80-70% کارا رو ایجنسی ها میکنن، یه سری کورش رو در داخل میکنن. میدونی ما همه چی رو باید بسازیم و این چانس این که همه چی درست درات خیلی کمه. من حالا نکته ما ایرانی اینه که وقتی میدونیم شانس همه چی اینقدر کمه، چجوری شانس خودمون رو ببریم بالا؟ آره خلاصه اینم هست، گردش تجربه هم نبودش. حیفه واقعا، این بچه‌های زحمت میکشن میخونن اینا. یعنی من میام مثلا 4 تا سرخط بهشون میدم، اینطوری هم که الان من مثلا جایی که مشاوره میدم اینطوری هم که هر هفته میرم سر میدم بچه‌ها چقدر کار انجام دادن، چقدر اکتیو، چقدر کاملا خلاف. من تو دیجیکالام چون همینجوری کار میکردم، یه هفته یه روزی بودم، اصلا این شکلی نه. حالا نمیخوام وارد اون بحثش بشم که چی شد دیجیکالا نشد و این حرفا. بچه‌ها اکتیو ولی گردش تجربه چون نیست. مثلا میگن فلانی فلان چیزو گفته، ببین خودش مثلا تو گوگل این کاره بوده، میگن بابا خب تو گوگل هم گفته، بعد بهش گفتن بشین سر جات، گوگل ما اینطوری کار نمی‌کردیم. یه چیز مربوط به منابع انسانی هم بود. یا خودتون تو گوگل مگه اینجوری کار نمی‌کردین؟ اینجوری میگم بابا خب ما اینجوری تو گوگل کار می‌کردیم و خیلی هم بد بود، مگه قراره کپی کنیم همش؟ این تجربه زیسته خیلی با اون چیزی که تو کتابا میخونن فرق داره و آدم خیلی دلش میسوزه که این من خیلی به دوستام اونجا میگفتم بابا میرید ایران برید. من خودم این کارو میکردم از سال 96 تقریبا، هر بار که سفر میومدم ایران میرفتم با 1-2 تا شرکت حرف میزدیم. همینجوری بیشتر شرکت‌های ایران اصلا قبل از اینکه برگردم ایران میشناختم، یه جلسه رفته بودم دیده بودم، صحبت میکردیم اینا مشکلاتتون رو بگیم ما اینو چجوری حل میکنیم. به دوستام میگم بیاین این کارا رو بکنین. خود من تو فضای مجازی خیلی فعال بودم. از 5 سال پیش من شروع کردم، دیدم حرفایی که با این شرکت‌ها تو سفرها میزنم تکراریه دیگه، شروع کردم هی مینوشتم، هی ویدیو ضبط میکردم اینا. من اصلا قبل اینکه برگردم ایران تو فضای مجازی میشناختنم. به همه دوستام میگم آقا شما بنویسید، شما که اصلا از من بیشتر تجربه داری، من که مهندس فلانم، شما که لول فلانی وی پی فلان جایی، بیا تجربه. خیلی دل نمیدادم به این کار. این گردش تجربه خیلی میتونه تکون بده که حالا نیست دیگه. ببین منم دارم سعی میکنم همین کارو کنم. من الان دیگه فکر کنم نزدیک اپیزود 200م خب و شروع کردم دارم سعی میکنم یه اینسایت و یه دانشی رو از صحبت کردم با این همه آدم،
با هر کدوم شاید بیش از 2 ساعت، یعنی 200 اپیزود 400 ساعت من با آدما صحبت کردم، با بچه‌ای که تو اکوسیستم استارتاپی ان. دارم سعی میکنم اینو تبدیلش کنم به یه اینسایت و یه مشاهده‌ای که من داشتم که تمام این حرفایی که داری میزنی یه جورایی من دارم سعی میکنم توش بیارم که آقا مثلا به نظر من چرا این اتفاقا اینطوری افتاد. و ولی من بچهای دوستایی که توی دارم که توی مثلا اسنپ تریپ اینا هستن، من با این روشه بیشتر حال کردم. یعنی یه مقالم نوشتم، حالا نمیدونم هست روی اینترنت هنوز یا نه. کدوم روشه؟ چوب باشه؟ نه چوب نیست، ولی شرقی. ببین کلمه چوب هم نیست. ببین کلا من احساس میکنم اتفاقی که بعدی که برام افتاد، ما با کلمه ما اتفاقا این قسمت‌های سیلیکون ولی شد چاشیشو زیاد کردیم، به ضررمون تموم شد. برای بچه‌ها سهام میدم، انقدر خودتون این دو داستانا رو دارین با هم تصمیم بگیرین. اتفاقا باید یه استراکچر میومد به همه بچه‌ها، پلی بوکشون رو میداد. اسنپ اینا اینطوری بودن دیگه. مثلا راکت اینترنت فرمتش این بود که میومد بیزنس مدل های موفق که در کشورهای موفق کار کرده، مثل همین ایر بی ام بی و مدل سفارش آنلاین غذا و اوبر و اینا رو میرفت تو کشورهای جهان سوم و جای دیگه اپلای میکرد. روشش هم اینطوری بود که اولین کاری که میکرد سری میرفت با یه ریکروتر کار میکرد، تالنت های اون کشور رو میگرفت، پلی بوک میداد بهشون. وای نمیساد بیاد بگه که آقا به نظر من، و عدداشو داشت، مثلا در چه واضح زمانی باید مثلا اپلیکیشن تو بسازی، در چه واضح زمانی باید 10 تا انجینیر تو هایر بکنی. اینا رو دیگه خیلی رو پلی بوک رفت جلو. مال ما همه اینو باز بود. حالا برو ببینم چی کار میکنی، حالا برو ببینم چی کار میکنی. داریم درباره دو تا چیز مختلف حرف میزنیم. تو داری درباره استارتاپ حرف میزنی، من دارم درباره سازمان بالغ حرف میزنم. اصلا همین. آره اینم حرف. آخه خب داری میگی، ولی خود دیجیکالا خودش هنوز استارتاپ میبینه و میخواد باشه. حالا میبینه دیگه، اشتباه خودشو خیلی چیزا میبینه، اشتباهه. آخه این الانم اگه داشته باشی تو ایر بی ام بی و اینا هم دوباره تو، یا حتی گوگل و اینا هم دوباره همین فاز اتفاق افتاد. یعنی اینا هم انقدر گنده شده بودن و یواش شده بودن. مثلا بحث این بود که مثلا گوگل داشت ای آی رو دست میداد، دوباره مثلا فاوندرز موتوری دوباره مثلا فاوندراش دوباره برگشتن، یا مثلا ایر بی ام بی دوباره تو کووید دوباره فاوندرش دست به کیبورد شد، میدونی، یعنی دوباره اون حالت چیزو به وجود آوردن. اون به قول تو همون حالت این که بخوای داریم میمیریم، سریعتر باید تصمیم بگیریم، باید نمیتونیم اون قدی هم دیگه جا افتاده عمل بکنیم. حالا اینا تعاریف جدا مختلف داره. میتونم عالیه. ببین اصلا نگاه منم سازمان بالغی نیست که کلش کنده، که ما میگیم اون چیز هسته اصلی، پروداکت اصلی که بزرگه، درآمد اصلی شرکت از توش رد میشه رو نباید باش مثل یه استارتاپ. اتفاقا خیلی هم خوبه. ما گفتم که هر چیزو 2 بار میزنی، برو اصلا بزن، جدا بزن، زود بیا بالا، کار کن، ولی زود باز پرداخت کن این بدهی شرکت‌های بزرگ، حتی گوگل، حتی دیجیکالا، حتی یکتانت، اسنپ، دیوا. من بخوام براشون رسیپی بدم، دستور پخت بدم، همینو میدم که تو اون سیستم اصلیه، تو اون پلتفرم اصلیه، تو محصول اصلیه نباید خیلی کابویی بری جلو، جدا بری، ولی زودم اینتگریت چی، زودم مرج چی. آره، ولی همه اینا رو من میذارم به حساب اینکه همه نسل یکی، حالا شاید نسل 2، چون قبل از ما هم خیلی، ولی استارتاپ به این معنی. آره دیگه، تازه منم اگه تو ایران یه استارتاپ دیگه بزنم تجربه‌ام بیشتره، نصف این سوتیارم دادم، میدونی، همه ما هم داشتیم تجربه میکردیم دیگه. و شاید اتفاقات درست در بیاد بعدن. 2 تا موضوع دیگه و خیلی طولانی شد. فکر کنم حالا من اوکی هم ادامه بدیم، شاید بشکنش 2 تا اپیزود منتشرش کن، چون دیگه آدما کلافه میشن. ولی 2 تا موضوع مهم موند و قبلش یه اشاره کوتاهی میخواستم به گوگل بزنم. یکی پروداکت منیجمنت، دوست دارم دربارش حرف بزنیم، و یکی هم همون مسئله که گفتی سابقه همکاری با فلان شرکت. این 2 تا رو دوست دارم بهشون برسیم. ببین یه گوریس فقط میخواستم به گوگل بزنم اینجا، چون از بچه‌ها خیلی چیزای عجیب میشنوم درباره تصویری که دارن. تو آب ماب جلوت هست؟ آبی، چای سر خودم اینجا من خوردم چیز. یکم ریلکس شیم جفتمون. ببین من چون این هدفونی که تو گوشمه خیلی ماشاءالله خوبه، صدای خودمو نمیگم. من خودم که خب با هیجان حرف میزنم، ولی فکر کنم کل این مدت رو داشتم داد میزدم چون صدای خودم رو نمیشنوم. چرا نمیشنوید؟ باید من دارم صدای خودم از هدفون گوشی، چرا که اکو نوا، ولی صدای خودت رو باید بشنوی. نه این خیلی قویه. تو صدای خودت رو نمیشنوی. اصلا هم این کارو کنم، یه دونهشو بذارم کنار. چقدر صدای من بلنده. آره الان اینطوری صحبت کنم خیلی، چون اصلا نکته این هدفونه اینه که صدای خودت رو مانیتور کنی، نه صدای منو بشنوی. نه الان بگیم پس همه یه دور صدای
از اول موبایلاشونو بعد الان دیگه صدای من نمیاد چون فکر کنم خیلی الان چقدر بیا آفرین. خب این میشه فیدبک. الان من به عنوان کسی که چندین بار این کار کردم الان باید بفهمم که مثلا تو صدای خودت تو هدفون نمیشنوی. حالا یعنی میتونم بفهمم چه اتفاقی میفته. نسل 3 ما درست میشه. نسل 3 پادکست زدن ما درست ببین میشه. خب آخه این هدفونه، این میکروفونی که من دارم باهاش حرف میزنم میکروفون این هدفونه نیست. میکروفون جدای هدفون جدا. خب ولی باید باشه. من وقتی من رفتم دارم با شرکتی کار میکنم که ادعا میکند که من وظیفه ساخت پادکست دارم، من که نباید دیس همکاراتو میدی بابا. اینا حالا میگه خودت میگی دفعه اوله دیگه. نه همکارامو ببین نکتهش این دیس دارم نمیدم، ولی دارم از مشاهدم به اینکه چنین اتفاقا میفته و چجوری دفعه بعدی میشه نکرد دارم نتیجه گیری میکنم. تو تا صبح میتونی الان به ایرانت گیر بدی. میگم خب ایران تو هم گوگل نیست، پس من نمیتونم همچین انتظاری از ایران داشته باشم برای پادکستش. من الان موعظت کنم خیلی چقدرم خوب الان این اتفاق افتاد. بازی یک چیزی فرهنگی بود که جاری بود تو یک تانت، خدا رو شکر. چقدرم خوب یه اتفاق بدی افتاد. چی میشه حالا یاد میگیریم ازش، یعنی اضافه میشه به آورده هامون یه چیز جدید یاد میگیری. ولی من سال 5 دارم الان پادکست درست میکنم. پس به دیجیکالا نیا بگو دیجیکالا کمپانی مچر 5 ساله است، اونم تازه داره 6 و 8 هنوز داره میزنه. 10 ساله است میدونی. واسه همین دارم میگم من قور نمیزنم. من اتفاقا دارم از دونه دونه حرفای خودم یه نتیجه‌ای میگیرم برای یه اکشن آیتمی. حالا گوگل و این چیزایی که بچه‌ها میگفتن یه سری من شفاف کنم. مثلا تجربه‌ای که من اینجا داشتم خیلی چابکتر و سریعتر و اینا ما اینجا کار کردیم، چه یک تانه چه دیجیکالا چه جای دیگه. تصمیما درست‌تر، ابجکتیوتر. یعنی میری تو اتاق با بچه‌ها حرف میزنی، یه چیز خفنی که تو گوگل 3 ماه طول میکشید داک مینوشتی بای این 40 نفر بعد این کلمه بای این تو گوگل خیلی چیز جدیه، خیلی چون سیستم دیسنترالایزه. خب خیلی چابکتر اینجا کار. من اینو به بچه‌ها میگم تعجب میکنن. یا اصلا وقتی میگیم گوگل باید بگیم کدوم. من میگم گوگل نه گوگل خوبه چون من فقط گوگل دیدم. میگیم گوگل باید بگیم کدوم گوگل. واقعا گوگل 2 تا گوگله. خیلی هم طیف نیست که یه چیزایشون وسط باشن، یعنی شاید هم باشن ولی عموما دوور این طیف قرار دارن. گوگل قدیم گوگل جدید. مثلا برید دپارتمان‌های ادز و سرچ و نمیدونم اینا یه مدل کار میکنن. بری دپارتمان‌های هاردور و کلاود و اینا کلاً یه مدل دیگه کار میکنن و خیلی بچه‌ها ممکنه چیزای متناقض بشنون. میگم به خاطر اینه. واقعاً 2 تا دنیای مختلفه و من بیشتر تو اون دنیای گوگل قدیم بودم. خوب بود اگه تجربه گوگل جدید رو هم می‌داشتم. بالاخره خیلی از اصلا بیشتر بیزینس‌های ایران به گوگل جدید شبیهن دیگه. کلاود چجوریه؟ با اختلاف از با آمازون و مایکروسافت عقب‌تره و هی هم داره عقب‌تر میفته. اونها یه رانوی خفنی برای خودشون ایجاد که خب مجبوره یه جور دیگه کار کنه. یا تو هاردور چجوریه؟ اولش یه جوری کار میکرد بعد کامل کون فیکون کرد. یکی اینه که گوگل که میگیم منظورمون چیه. یکی دیگه اینه یه چیزی بچهای اونجا خود بچه‌ها به من میگفتن فارغ التحصیلایی که تازه میومدن میگفتن ما اصلا شاگرد اولامون گوگل اپلای نمیکنن، متوسطا میان گوگل. چون دیگه الان مصاحبه گوگل جدیدو دارم میگم دیگه، شاید مثلا 10 سال پیش 15 سال پیش واقعا شاگرد اولا می اومدن چون اونقدی اپورتونیتی فرصت بیرون گوگل زیاد نبود. الان اینطوریه که شاگرد میگفتن شاگرد اولمون هم میرن استارتاپ یا میرن شرکت‌های یکم کوچیک‌تر آنلاین استارتاپ مثلا دیتابریکس میرن، چه میدونم اینجور چیزا. راستی یادم رفت دیتابریکس رو بگم اونجا که داشتم درباره پروداکت محور حرف می‌زدم. یه سری آدم آکادمیک علی قدسیه. جزء فاوندراش هم بوده؟ نمیدونم. یه سری آدم آکادمیک که اصلا بک‌گراندشون کار کردن رو اسپارک و اینا بود، رفتن گفتن ما می‌خوایم یه محصول خلط، آخرش هم پایبند بهش موندن. حالا بگذاریم میرن جاهای شرکت‌های دیگه متوسطا میان گوگل الانا، چون مثلا 5 سال اخیر به این ور مصاحبه گوگل هم اینطوری که خب یه ذره بک‌گراندشو پس زمینشو داشته باشی بخونی قبول میشی دیگه، یه سری تمرین کدینگ میکنی قبول میشی. آره بچه‌م گوگل میکنی. من بر رفیق گوگل زیاد دارم اینجوری نیست. حالا میگی گوگل یا گوگل هم مثلا تو میری توی تیم 8 نفره 7 نفره مثلا بچهای گوگل ترنسلیت تیم کوچیکن دارن رو گوگل ترنسلیت کار میکنن. شبیه استارتاپ کوچیکه. این که گوگل مثلا حالا چیز عجیب غریبی نیست. دقیقاً اصلا تو بری گوگل کار کنی، فکر کنم دفعه پیشم که صحبت کردیم به این اشاره کردم، بعد از گوگل بعد چند سال بیای بیرون قشنگ احساس میکنی از غار اصحاب کهف اومدی بیرون. آره. واحد پول عوض شده فلان شده اینطوریه. و یه چیز دیگه این که برخلاف چیزی که همه تصور میکنن، اتفاقا من دیدم اینجا تصمیما خیلی سالم، تصمیمای کلان سالم تر از گوگل گرفته. پر پالیتیکسه اونجا، کلا با لابی کار پیش میره.
ولی خب اینجا حالا به طور خاص یک تانه تو من بگم که خب خیلی عملگراتر و خیلی سالمتر دعوا میکنیم خیلی، ولی درباره محصول، درباره سیستم یه تعادل ناپایداره دیگه. ببین یه شرکت رو تو باید فعالانه آری از پالیتیکس ولش کنی میره طرف پالیتیکس، ولش کنی میره طرف این که هر مدیری میخواد واسه تیم خودش آپتیمایز کنه نه واسه کل سازمان. اینو باید فعالانه ازش محافظت کنی دیگه. و دیگه اینکه اونورم عمده کارها تو گوگل کار گله، اینجا خیلی جذاب‌تر بود، اینجا واقعا جذاب‌تر بود. حالا باز اونجا با اینکه کارا گله آدما راحت‌تر کارا میپذیرن، تا اینجا ما مسئله جذابو میدیم آدما نه من اینو دوست ندارم نه اینا. خیلی هم خوبه ها، تجربه‌ای که میتونی اونجا تو گوگل کسب کنی فوق‌العاده است. حالا باز دوباره ما داریم اینوری حرف میزنیم اونورش نیفته. تجربه هزاران نفر سال کار روی بزرگترین سیستم های دنیا، نه اینکه من اینو تجربه کردم، شانس آوردم این یه جایی کار کردم که این به من منتقل شده، اینم داره. ولی خب اونجوری هم که فکر میکنی پالیتیکس جذاب نی، شاگرد اولا دیگه ایناش هم هست. چیزی هم یا تا خودت نخوای چیزی یاد نمیگیری. من چون همیشه کرم بیرون اومدن و ایران برگشتن داشتم، خیلی رفتم چرخیدم. رفتم مثلا تو کد زدم، با دیتا کار کردم، ماشین لرنینگ کار کردم، به پروداکشن نمیدونم نزدیک کار انسانی، سازمانی، مدیریت، همه این چون می‌خواستم یه چیزی داشته باشم، میدونستم یه روزی میخوام بیام بیرون تو کرم ایران ولی بای دیفالت 99% مهندسای گوگل رو بری ببینی 5 ساله دارن یه پیچ خاص و صفر ترش میکنن. آره متوجهم. ببین بیا راجع به این چیزم صحبت بکنیم، حالا که بحثش هم شد در رابطه با تجربه‌ای که توی این سحاب پرداز بوده. چی بوده؟ بله این قضیه چی بود؟ مدیر محصول رو نگیم اول؟ بگو. ببین یه چیز فراگیر توی بازار ایران این بد تعریفیه. چرا میگم بازار ایران؟ اون برام من میخونم میبینم همینه. نقش پروداکت منیجر، مدیر محصول خوش تعریف نیست. هر شرکتی تعریف خودش رو کرده و یکی از پر استکاک ترین سطوح سازمانه که در بهترین حالت نتیجهش میشه کندی. در بهترین حالت یه مدل که مثلا من اینجا دیدم اینه، پروداکت منیجر یعنی مینی سی ای او، که اصلا یعنی چی؟ این نیست واقعا تو چیزی که من یاد گرفته بودم. منظورم چیه مینی سی او؟ یعنی مثلا محصول تهش باید خوب بفروشه، گربه باید موش بگیره دیگه، تهش یه محصول باید خوب بفروشه. خب من اینو از پی ام میخوام. چرا تارگت های مالی زد؟ نه اینکه خودت برو بفروش، ولی پیگیری این که چرا تارگت های مالی زده نشدم با تو. یا مینی سی او دیگه همه چیش با توه، مثلا چک مشتری داره دیر پاس میشه، اگه این داره جلوی موفقیت محصول اون میره، برو تهشو درار مثلا حلش. هر چیزی که مانع موفقیت محصوله من از پی ام میخوام. خب بعد موفقیت محصولم میتونی حدس بزنی تو نگاه بازاری چیه دیگه؟ موفقیت یعنی فروش دیگه. باز من با این نگاه موافقم که end to end موفقیت محصول بدی به پی ام، ولی موفقیت رو در قالب 4 تا KPI، 4 تا متریک محصولی تعریف کنی. این یکی از اون میانبراییه که نه یه شرکت دو شرکت، دیفالت پی امی که من میبینم اینطوریه که این نقش اصلا برای میانبر تعریف شده برای مدیر عامل. چه میانبری؟ همین مدلی که گفتم میانبرش اینه. من مدیر عاملم، حوصله به هم دوختن 6 تا ارگو به هم ندارم که فنی تارگت فنی بزنه، محصول تارگت محصول بزنه، فروش اینو بزنه، لیگال اونو کنه. میگه آقا تهش به من که مجموعه اینا اگه اهدافشون رو بزنن سازمان چرخش بچرخه. میگه آقا یه یقه به من بده، من تهش برم از کی بخوام که این محصول من چرا نفروخت؟ من یه یقه میخوام، اسمش میذارم پی ام. یکی این مدلی تعریف کرد. بعد وقتی میگی پی ام یعنی مینی سی او یعنی چی؟ یعنی پروداکت میشه بیزینس لاین، چون بیزینسه که سی او داره دیگه. پروداکت میشه بیزینس لاین. یعنی خب نیست پروداکت یا فیچر. وقتی یه محصول دیجیکالا، تو نمیتونی بگی تجربه مثلا خریدارش با تجربه فروشندش اینا بیزینس لاینن که. یا مثلا تو دنیای ای کامرس همین بتر مود خودت، فرض کن میخوای بری به مشتری‌ها یه چیز بفروشی، فلان فیچرت با فلان فیچرت دو تا اونر جدا بلاش بذاری، بگی موفقیتش با مشتری تاش یکیه، بودجهش یکیه، این دوتا که نباید دارن با هم رقابت کنن سر مشتری. خب مثلا اینو من دیدم که کی ریزالت هم داده میشه به پروداکت منیجر عمدتاً درآمد. مدیر عامل یک تانه به من میگفت بیا سی پی او رو بردار، من سی تی او بودم دیگه، میگفت پروداکتم بردار که من راحت برم طرف بیزینس. من این تعریفی که تو داری ور نمیدارم، من چرا باید دنبال فروش باشم؟ من متریک محصولی برمیدارم. من
نرخ کلیک رو زیاد، نرخ کانورژن رو زیاد میکنم، نمیدونم سی پی او کاست پر اوردر مشتری رو کم میکنم، ان پی اس رو میبرم بالا، چرن رو میارم، اینا رو من حاضرم شاید و حاضر باشم وردارم، ولی این چرا محصول نفروختم من نمیدارم. حالا یه مدل دیگه چیه؟ این خیلی مدل 2 خیلی فراگیرتره، مدلیه که واسه دیجیکالا میطوری، عموم شرکت ها هم همینن. پروداکت منیجر عملا همون پروداکت اونر اسکرامه. خود این اسکرام یه معضله تو بازار تک ایران. اسکرام یه چیزی بود 20 سال پیش ما اینجا درس میخوندیم، دانشجو بودیم، اومدن به ما گفتن آقا مدل قدیمی مهندسی نرم افزار واترفال، برو اولی یه عالمه داکیومنت کن، بعد برو اینو کن، بعد برو اونو کن، مدل واترفالی منسوخه، بیا ایتریت کنی اجایل باشی. چی اومد؟ اسکرام. بعد اسکرام چی داشت توش؟ پروداکت اونر، که تو یه محصول نرم افزاری برای یه کارفرمایی میخوای تولید کنی، میخواد مثلا اتوماسیون اداری بزنه، یه پروداکت اونری نیازهای بیزینسی رو میشنوه، تیکت میکنه، تخص میکنه تو تیم. الان اینجا پروداکت منیجرها اکثرشون این پروداکت اونرن که اصلا معنی نمیده تو دنیای جدید اون مدل پروداکت اونرشیپ و اسکرامی کار کردن و اینا مثل مدل واترفالی توی سال 2005 منسوخه. تو دنیای کار میکنه ها، خیلی همکاران سیستم اکثر پروژه‌هاش این شکلیه، ولی تو این دنیایی که ما داریم محصول تولید میکنیم، ریلیز میکنیم، ببینیم کاربر خوشش میاد یا نه، این به نظر من این کار نمیکنه و این نقشی که برای پروداکت منیجر اینطوری تعریف شده خیلی ناکارآمد کرده. یعنی یه شکاف به یکی از فاوندرای این اکوسیستم من میگفتم چرا پروداکت منیجرات اینطوری کار میکنن؟ یا آقا ما دیدیم بیزینس و تک حرف همو نمیفهمن، اومدیم رول پروداکت منیجر رو ایجاد کردیم. میگم بابا تو داری پروداکت اونر اسکرامو تعریف میکنی، یه شکاف یه متری رو میخواستی پر کنی، به جای اینکه اینا رو به هم نزدیک کنی اومدی یه گوه کردی تو این شکاف، تازه یه متر شده 10 متر. دیگه اصلا بیزینس و تک حرف همو نمیفهمن، برای که یه نفر اون وسط شده کبوتر نامه بر. و این تعریف بدیه. بعد پروداکت منیجرام خب گردن میگیرن. ببین من تک گردن نمیگیرم دیگه، یارو میگه این فیچر اون فیچر، میگم آقا واقعی فکر کن، 3 ماه من به تو گارانتی نمیدم، این که این بشه گارانتی. باز درباره محصولات بدیهی صحبت نمیکنم، اگه یه وب اپی داری که همش کراد دیتابیس تکات دارن میپیچونن. اتفاقا اونجایی که درباره سی او های ناراضی صحبت کردم باید میگفتم اتفاقا خیلیشون به حق ناراضیان. یعنی یکی مدیر عاملی برای من تعریف می‌کرد، دیدم پروداکت سرفیس کوچیک، یه تیم مثلا تک و پروداکت چند 10 نفره دارم فلان چیزم دارم. میگم خب آره تیم تک و پروداکت احتمالاً ضعیفه و حق داری شاکی باشی. این تو پرانتز بگم گردن نمیگیره تک توی دنیای پیچیده، محصول بزرگ، سازمان بزرگ، ولی پروداکت گردن میگیره دیگه، میگه باشه و بعد میره بالا سر تک میشه آیا حالت مثلا شهرخری تاسک میده، این چرا نرسید، اون چرا نرسید، این کی میرسه. این زیاده ها، این تو اکوسیستم زیاده. پروداکت منیجر تاسک میده بده. واسه تو کلمه پروداکت منیجر و تاسک نباید توی جمله بیان. تو دنیایی که من توش بزرگ شدم پروداکت منیجر در قالب مایلستونای کوارتری درگیر دلیوریه، نه در قالب هفته. اینجا پروداکت منیجر دیولپر دیلی میرن با هم کار تخص میکنن. اصلا پروداکت منیجر دیولپر رو چرا ببینه؟ با تکلیت سینک میشه. حالا نمیگم نبینه، ولی میگم نباید کار روزمرهشون منوط به این باشه که اینا هم دیگه رو ببینن. بعد تعدادشون چی؟ ببین یه مقدار خوبی از این که چه کاری به پروداکت منیجر میدی اینه که خب چند نفرن. چون این اختلافا رو من تو ایران میدیدم، گفتم خب شاید تجربه‌ای که من از قسمت ادز گوگل دارم خیلی محدوده، بذار برم از جاهای دیگه هم از بچه‌ها آمار بگیرم. بعد دوستام تو نمیدونم متا و اپل و اینا صحبت کردم یا ارگای دیگه گوگل، عموما اینطوری بود نسی 2 تا پروداکت منیجر 50 تا تک، یا یه پروداکت منیجر 10 تا تک. شرکت‌های اینجا اینجوری نیست. تو بعضی تیم‌ها نسبت 1:1، در بهترین حالت 1:5. خب این همه کار وجود نداره برای اون تعریف پروداکت منیجری که من سراغ دارم. معلومه میاد تو دست و پای توسعه. مدلی که من میشناختم چجوریه؟ مدل سیلیکون ولی، حالا نگیم مدل گوگل و متا. اصلا تو من اینو در آوردم، شرح شغلی که نردبان شغلی که برای پروداکت منیجر داره رو تو 3 جمله قشنگ میشه خلاصه کرد. پروداکت منیجر چیه؟ به من میگه پروداکت منیجر، میگه این نیست این نیست، پس چیه؟ خب بذار جواب دفینیتیوی که وجود ساینس که نیستش که، ولی اون چیزی که تو ذهن منه، اون چیزی که من اون مدلی که تو گوگل و متا کار میکنه اینه که 3 تا نقشه عمده برای پروداکت منیجر قائله. یکی این که ویژن و استراتژی ویژن رودمپ اینا رو دراره و اون کنه. یکی اینه که یعنی همش درباره رودمپ محصولیه،
درباره بیزینس نیست، درباره دلیوری گرفتن از تیم فنی نیست. یکی دیگه اینه تمام تصمیم‌های محصولی رو روی اینسایت هایی که روی شهود هایی که از یوزر ریسرچ و مارکت در میاد دراره و به متریک ها گرش بزنه. یعنی محصولمون رو کم میکنه، متریک محصولی تعریف کنه. متریک محصولی یه عبارتیه که اینجا من کمتر میشنوم از آدما. میگن اگه ما KPI درآمدی ندیم پس چی بدیم؟ میگم خب متریک محصولی بده دیگه. با چی بشه میگی محصولت خوبه؟ KPI محصولی بده. و دیگه مدیریت ذی‌نفعان کارهای کراس فانکشنال رو کوردینیت کنه، آدما رو دور یه میز جمع کنه. حقوقی اینو بگه، مارکتینگ اونو بده، بیزینس اینو بگه، تک اینو بگه. اینا کارهایی که میگم پروداکت منیجر میکنه. یه 6 7 تا کاره. حالا من اینجا نوشته بودم تو نوتام که بیام، خیلی از من سوال میشه که پروداکت منیجراتون اونجا چیکار میکردن. من دوست داشتی میتونم رو اینا ایتریت کنم که دقیقاً. ولی به نظر من باز متوجه دقیقاً من میتونم آرگومنت. ببین من اول از که این رولیه که من واقعا دوستش ندارم، چه در کار و چه بچه‌ای که داشتم بزرگ میشدم، نحوه کاری که داشتم میکردم. من به نظرم به قول تو اینا رول های تعریف شده برای این تایتل است، ولی دلیلی که این اتفاق میفته آدما میارن، آدما برای یک کار دیگه، چون آدما که نمیرن رول بیارن، آدما یک کاری روی احساس میکنن که یک کاری باید انجام بشه، میرن آدما رو میارن. این آدم هم باید یه اسمی داشته باشه عملا. آره. چون اسم دیگه ای نیست، میشه پروداکت منیجر یا پراجکت منیجر. حتی بین پروداکت و پراجکت منیجر هم بازی اختلافات خاصی وجود داره. دو تا رولای کاملا مختلفی ان، ولی یه اوورلپ هایی دارن که این اتفاق توش میفته. من به نظرم با تجربه که من توی شرکت ها دیدم اینطوریه که شرکت ها دیفالتشون اینطوریه که ببین اصلا نکته ما کمپانی ها چیه؟ خب و رفتیم سمت استارتاپ، ما کمپانی های محصولیم، میدونی؟ یعنی ما رفتیم کمپانی محصول درست کردیم، ولی اتفاقا چیزی که نداریم محصول سازه. انجینیر زیاد داریم، نمیدونم مهندس زیاد داریم، دیزاینر حتی شاید داریم زیاد، همه پوزیشن ها رو ما داریم الا محصول ساز. آدمی که پروداکتی باشه، آدمی که محصول بفهمه، دلش بلرزه برای پروداکت، دوست داشته باشه پروداکت بسازه. ببین خب این برمیگرده به اون بحث اولمون دیگه، نیازش نیست، نیازش پررنگ نیست. نه ولی من میخوام به جای دیگه برسم. ایربی دیگه مثال درستش ایربی دیگه. ایربی اومد تمام پروداکت منیجراشو حذف کرد به خاطر اینکه اون چیزی که من از پروداکت منیجر میفهمم کسی که بتونه با انجینیرها کامیونیکیت بکنه در رابطه با اینکه چی داریم درست میکنیم. خب حالا پراجکت منیجری که بیاد تسکا رو تخص بکنه اونا متفاوته، ولی به نظر من پروداکت پرسنی که نتونه کامیونیکیت بکنه و دیزاین بکنه و به تصویر بکشه و ویژوالی بتونه پروتوتایپ بزنه، باعث میشه یه آدم میدلمنی به وجود بیاد که فقط به قول تو میشه همون کبوتر نامه بر، چون خودش هم هیچ بایسی نداره. میره با مدیر عامل صحبت میکنه، مدیر عامل میگه من اینو میخوام، ما داشتیم دیگه، ما داشتیم. من خودم اصلا یک و بعد من اتفاقا بیشترین دعوامو با پروداکت منیجرام میشد. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه اونم شده بود فقط برای اینکه گلش شد، هدفش شده بود دلیوری، قرار بود توی تاریخ دلیور بکنه. و من اصلا اینجوری بودم که یک کیفیت کاری که من اصلا باهاش میرفتم صحبت میکردم، میگفتم تو واسه چی اینو تایید کردی؟ این اصلا کیفیتشو نگاه کن، این اصلا نباید از چیز تو میگذشت، از گارد ریل تو میگذشت. فقط اونم بخواد منیجر چه جوری میتونه دلیور کنه؟ چی یعنی چی پروداکت منیجر؟ تک لید باید دلیور کنه. آها خب ببین تو همین رو داری میگی، تو انقدر پوزیشن‌های اسپسیفیک، من اصلا نمیدونم تو ایران ما انقدر اسپسیفیک پوزیشن‌ها رو الان ما داریم. نه تکلیت پوزیشن خاصی نیست، منظورمون رهبر فنی پروژه است. رهبر فنی همون پروژهه، اون قرار دلیور. اینه باز یکی از محلای اختلاف من با خیلی از کسایی بوده که باشون حرف زدم که چی جوری از پروداکت منیجر دلیوری میخوای. ببین پروداکت منیجر اصلا قرار نیست اینجوری نیست که دپارتمان‌ها اینجوریان میگن تک و پروداکت، اصلا یعنی اینقدر تک و پروداکت رو نزدیک هم میبینن. پروداکت یه بخش کوچیکی از کارش با تکه، بخشش با مارکتینگ، بخشش با لیگاله، بخش عمدهش یوزر ریسرچه. پروداکت اونه که یه چسبیه که اینا رو دور هم جمع میکنه تا یه محصول به موفقیت برسه، نه اینکه مترجم تک. ببین بعضی پروداکت منیجرها اینجا برای خودشون جای قائلن. من یه بار توی یه دونه همایشی گفتم که چی گفتم آقای مهندس نرم افزار، خب اگه
مدیر محصول اومده گفته فلان چیزو بزنیم و فلان چیز میدونی که به درد نمیخوره، خب نزن. بعد بچهای دیجیکالا بهم نشون دادن تو توییتر مثل که یه ترندی را افتاده بود از این حرفم، پروداکت منیجرها خب اینجا شاکی میشن از این حرف دیگه. حالا پروداکت منیجرایی که تو اون دنیا این حرف مثل این میمونه که دکتر به پرستار بگه اینا پولو بزن، بعد تو به پرستار بگی اگه فکر می‌کنی صلاحه نزن. یعنی واقعا خودشو دکتر و دیولپر و پرستار میبینه یا خودشو برج مراقبت و دیولپر رو مثلا خلبان میبینه. پروداکت منیجر گوگل اصلا این شکلی نیست، همش درباره بای اینه، بای این داکیومنت کن، انواع داکیومنت رو باید پی آر دی تولید کن، پروداکت ویژن تولید کن، متریکاتو تعریف کن، اینا رو با بای این بگیر که تکا بیان انجام بدن، مارکتینگا بگن کار مارکتینگشو برمی‌دارم، بیزینس بگه اینش با من. ولی اصلا اینجا اینطوری نیست و این بده. ببین بده ممکنه بگی خب اینا داره واسهشون این مدلی کار میکنه. من اینجا برخلاف بیشتر حرفام که گفتم بده و خوبه نیست دو جوره، اینجا میگم نه بده به خاطر اینکه استکاک ایجاد میکنه، کندی ایجاد میکنه، ناکارآمدی ایجاد میکنه، تکا دور شدن. پروداکت میره استیمت میده که این کار چقدر طول میکشه. آقا من یه سوال تو بپرسم، تو مگه نمیگی مثلا من رفتم یک تانت این قشنگ به من این فضا رو دادن که هر کاری میخوام بکنم؟ خب من یه سوال اینه چرا این چیزایی که ما داریم قور میزنیم چرا نتونستیم بکنیم اگه بهمون فریدامش هم دادن که هر کاری دوست داریم بکنیم؟ این مشکل پروداکتی که گفتم اصلا تو یک تانت وجود نداشته. یک تانت اتفاقا کیس خاص بود، کاملا انجینیرینگ لد بود. این مال یک تانت نیست. ببین من با 40 تا شرکت اینجا حرف زدم. اینی که دارم میگم حالا یک تانت به طور خاص نبود، ولی یک تانت اتفاقا خیلی از چیزاش که میشد درست کنیم تو زیر مجموعه من کردیم. ولی خب من که نمیتونم مدیر عامل میتونم روش اینفلوئنس بذارم دیگه، میتونم هی برم بهش بگم باید بلند مدت فکر کنید، نمیدونم تکو این شکلی نگاه نکنی. بعد خب اون میگه من اولویتم اینه که بیزینسم 10x بشه، اولویتم اینه که کوتاه مدت به یه سری لو هنگینگ فروت اگه هست برسم. خب من که نمیتونم مدیر عامل رو اخراج کنم که تو لری میتونه اریکش میتونه اخراج کنه. من اگه یه ایده خفن پروداکتی داشته باشم میرم همین مدیر عامل الان یک تانتو، حالا داریم اسم میاریم دیگه، رفیق منه دیگه علیرضا، من میرم علیرضا رو استخدام میکنم با فرض اینکه قبول میکنه بیاد برای من کار کنه، میرم یکی مثل اونو استخدام میکنم، اینو مانتایزش کن. و اگه دیدم خیلی داره شرکت رو میچرخونه به سمت بیزینس، میچرخونه به سمت شورت کات زدن به جای لانگ ترم فکر کردن، خب عوضش میکنم. من تو یک تانت تو دامنه‌ای که به من داده شد تونستم خیلی چیزا رو درست کنم. الان من با آخیال آسوده یک تانت رو ول کردم. یکی از مهمترین چیزایی که تو یک تانت ما درست کردیم چی بود؟ در کنار کلی کار فنی، کلی اتفاق سازمانی، این بود از فرد محوری در آوردیم دپارتمان تکو. قشنگ اینجوری بود که کامپوننت های سیستما یک به یک نگاشت میشد به آدما. این اونو بلده، اون اینو بلده. الان روزی که ما از یک تانت دیگه صحبت کردیم، ما یه پیری من داشتم توی یک تانت، من سی تی او بودم، اون وی پی، ولی پیر یعنی مدیرش بودم ولی عملا پیر هم بودیم و با هم ارگو میچرخوندیم. صحبت کردیم که جداشیم کم کم، گفتیم خب جدا نشیم یه وقت اینجا بهتره که این همه چیزی که ساختیم خراب بشه. و بعد نشستیم مرور کردیم این تیم اون تیم، این پروژه اون پروژه. بعد یه جورایی با افتخار من اینور اونور اینو میگم، مثلا افتخار من اینه که دیدیم نه خیلی اتفاق بزرگی نمیاد، حداقل تا 1 سال آینده قشنگ سیستم کار میکنه که از حالت فرد محوری در اومد. یعنی خیلی کارهای خوبی کردیم، خیلی کارهای ساده. حالا یه اپیزود دیگه بشیم درباره اینکه تو یک تا این اصلا کلا باید ددیکیتش بکنیم، دوباره فرش بشینیم، دوباره فقط راجع به این تاپیک صحبت بکنیم. و من همون حرفی که دارم، من باز همچنان رو حرف خودم، من به نظرم یه نسخه کتابی رو نمیشه برای همه پیچید، چون واقعا میگم دیگه تو توی شرکت یه نفر رو ورزشی آوردی، واقعا شاید مثلا ریپورتینگ لاینا رو خواسته استریملاین بکنه، سی او، حالا یه نفر رو آورده شده پراجکت منیجر اسمش یا هر چیزی، یا پروداکت منیجر که با اون بره صحبت کنه. بعد الان من تو داریم گیر میدیم که رول یارو این چی نیست، ولی خب من چه میدونم تو با یارو چی صحبت کرده سر رولش با سر تایتلش. من میفهمم چی، ولی من میگم الان در حالت فعلی توی ایران با توجه به این تغییراتی که داریم خیلی کاستمه همه چی، اینقدر همه چی کاستمه که واقعا یه مقداری سخت راجعش صحبت کردن. و میگم حالا برای اینکه از حوصله اونم خارج نشه، بیا این صحابم بگو که ما بفهمیم که واقعا قضیه چی بود. بله ببین من دوست دارم، اصلا من که حالا هیچی، من اصلا آدم بد، یه ذره یه حرفی بزنیم به درد بخوره. اصلا بک‌گراندش چیه؟ بک‌گراندش اینه، به من میگن چون با فلان شرکت همکاری کردی کی 10 سال پیش، سال 94، و ما اون شرکت رو به عنوان فیلترینگ میشناسیم، تو از اولین مجریای فیلترینگ ایران.
میگم حالا قشنگ به بخش خودم هم دوست دارم بپردازم، ولی مهمتر از موضوع شخص من باید این هدف چیه؟ چون هر گوشه رو میبینی واقعا یه سری دارن به یه سری میپرن. چی کار ما الان داریم میکنیم؟ من حداقل تو این بحثای شیم کردن و فلان جا کار کردی و اینا، من فکر میکنم هدف اینه که خب آدما دیگه اونجور جاها کار نکنن دیگه، آدما رو از اونور بکنیم بیاریم اینور، میخوایم هزینه تراشی کنیم برای این شرکت‌ها. حالا یکی ممکنه بگه نه اصلا هدف من نیست، هدف من عدالت، هدف من اینه که هر کی اینجاها کار کرده رو بگیریم به درخت ببندیم. ببین کلا سیستم قضا و اینا باز برای دزد ما چرا محاکمه میکنیم؟ برای که دزدی کم بشه دیگه. یعنی ته تهش هم نمیخوایم دلمون خنک، باز تهش برمیگرده به این که میخوایم آدما نرن تو این شرکت ها کار کنن. اوکی باشه، الان هدف اینه دیگه. هدف خیلی ها اینه، یه حس مبارزه چگوارایی به همون دست بده اینجور. اوکی اونا رو بذاریم کنار، میخوایم که هزینه تراشی بشه برای این شرکت ها. باز میگم الان میخوام کلی صحبت کنم درباره من. حرف رو من خیلی تأثیری نداشت. چرا اصلا دارم درباره این موضوع حرف میزنم؟ چون که خب حالا من اوکی رو من تأثیری نذاشته، من حالا یه سن و سالی گذشته، سایبر بولی مجازی رو خیلی جدی نمیگیرم. تو دنیای واقعی هم اصلا این شکلی نیست که توییتره، تو این اکوسیستم من این همه چرخیدم، اصلا اشاره هم به این حواشی شده، بیشتر از جنس شوخی و همدردی و اینا بوده که ای بابا ول کن توییتریا رو جدی نگیر و اینا. ولی اصلا فرض کن من محاکمه شدم، حکمم صادر شد، حالا بذار بقیه راهو الان حرف بزنم. یعنی میخوام چون میدونم تو ذهن خیلی‌ها این شکلیه که اینا رو نگو، برو ببین خودت چی. آقا بذار یه دقیقه گوش کن، یه دقیقه آروم بگیر. اگه هدف اینه که برای این شرکت‌ها آدما کار نکنن، خب چطوری این اتفاق میفته؟ با تشویق آدما به این که برای این شرکت‌ها کار نکنن. اگه میخوایم این اتفاق راهش چیه؟ قطعاً فضای امروز نیست. یعنی به عبارت دیگه فضایی که امروز میبینیم نشون میده که هدف وجود نداره، اصلا هدف اون نیست. میخواد یه گیری داده شه، یه حس موقت من یه مبارزه‌ای کردم، من یه آدم حقیقت جوی دوزی ترشح بشه و بره. وگرنه من برای همین قضایای صحابه و اینا که میگی، همه دور و بریام گفتن جواب نده بدتر میشه، اینا برای شنیدن اینجا نیستن. من گفتم نه آقا بذار فضا منطق. یادداشت نوشتم، نمیدونم دیدی یا نه، وایس ضبط کردم پخش کردم، یادداشت نوشتم، 2 سری هم نوشتم. من گفتم نه، من برای اونایی که اومدن یه ذره شلوغ کنن نمی نویسم. واقعا یه گروه بزرگتری از آدما ممکنه الکی باور کرده باشن، احساسشون مثلا جریحه دار شده باشه. من قشنگ نشستم نوشتم به زبون خیلی ساده، منطق وان و وان، یعنی بیسیک ترین چیزا. ته هر موقع از این چیزا هم پست کردم تهش نوشتم آقا این توضیحه، تهش هم اگه سوالی هست بپرسید. برو توییتر رو ببین چند نفر اومدن اینو خوندن سوال پرسیدن. خب اگه هدف اینه که آدما کار نکنن که خب باید تشویق کنی که بیان بیرون. نه اینکه باز میگم رو من سایبر بولی خیلی کار نکرده، من دیگه آردم و بیختم الکی، ولی یه سری جوونو طرف تو فلان شرکت فرانت اند کار بوده، تازه شرکتی که کار بدی هم نمیکنه، شما میگید کار بدی میکنه، چنان ریختن سرش از دچار تروما شده فلان. خب هدف اگه اون بوده که آدما رو جدا کنی که بعد دیگه ایول اومدی بیرون، پس چرا به اونایی که اومدین بیرون گیر میدین؟ اینطوری که بدتر باعث میشه آدما نیان بیرون، بگن آقا من باشم نباشم که همینه، بس دارم زندگیمو میکنم دیگه. ببین یه سری هستن که اصلا اجنداشون نونشون تو گیر دادن، موج درست کردن دیگه، لایک و فالو و اینجور چیزاشو. اینا رو من اینا رو نمیگم، شما راه خودتو برو، گیراتم بده به من بده، بقیه رو ول کن. خب حالا اصلا در جواب همه این حرفایی هم که من میزنم، حالا ببین چیا میگم. مثلا میگن آسمون و ریسمون رو به هم بافت که فلان، یا چون خودش دستش تو فلان. آقا اصلا من فرض کن این حرفایی که میخوام بزنم دارم میزنم روی کاغذ رندوم تو خیابون پیداش کردی داری میخونی، اونجوری بخونش. خوبه؟ حالا هدف چیه؟ من گوش میدم، اصلا واقعا با تو بحث ندارم، تو میتونی حرفاتو بزنی. نه مثلا الان دارم با مخاطب حرف منم منظورم همونه، منم راجع مخاطب، منم به عنوان مخاطبت دیگه، یعنی منم الان خیلی با تو بحث نخواهم کرد، من فقط به حرفات گوش خواهم داد، میدونی؟ آره یه چیز کلی‌تر میخوام بگم دیگه. آقا کلا هدف چیه؟ جدا کردن آدما از اون شرکت‌ها، اقدامات در این راستاه. خب حرف بعدیم چیه؟ ببین خیلیا تو همین بدنه دولت و حاکمیت هستن، تو همین جاهایی که ما بشنویم میگیم اوه تو فلان جا مثلا قوه قضاییه، تو فلان شرکتی اینا. اصلا مثال بزنم، میخوام بگم خیلیا هستن که واقعا دارن کار مفید انجام میدن. ببین میدونم مثالایی که میزنم تهش
به ضرر خود من میشه. آقا بذار بشه، میخوام یه فکری باز بشه دیگه. همونی که اینترنت رو تو آبان 98 بست، چرا بست؟ خب با اسلحه اومدن اونجا گفتن ببند. مثلا دیدم اون آدم. حالا اون آدم میتونه بگه این اینترنت که به هر حال چه من بزنم دکمه‌شو ببندم چه یکی دیگه بسته میشه، چون یارو با اسلحه اومده، ولی من نمیخوام اونی باشم که این دکمه رو میزنه. خداحافظ، من نیستم، بری یکی دیگه رو بیارید. من نمیخوام اصلا همراه بوده باشم با این کار. من باشم الان سال 4400 اینو میگم آقا باشه، نمیخوام یکی دیگه بیاد بزن. میدونم تأثیری نداره ها، من نمیخوام من باشم. ممکنه اون آدمه اینو بگه، ممکنه اون آدمه بگه ببین این دکمه‌ای که بالاخره زده میشه منم برم، یارو با اسلحه اومده. خب ولی من الان دارم یه کارای سازنده دیگه‌ای میکنم، یه اجنده‌های دیگه‌ای رو تو این نقش مدیریتی که دارم جلو میبرم که اگه من برم یکی دیگه بیاد، اینترنت که قطع میشه، اون کارام جلو نمیره. من اینو نمیگم ولی میگم یکی ممکنه اینو بگه و حرفش قابل بحثه. مثلا یه اجندایی داشت وزارت ارتباطات که ما باید تا اون روستای دور افتاده ایران هم 4G و LTE و اینا برسونیم. ما خودم کسایی رو میشناختم که میگفتن ما تو خیلی چیزا با اینا زاویه داریم، ولی اگه قراره یه روزی یه تغییری اتفاق بیفته، قطعاً اولین گامش گسترش ارتباطات و گسترش آگاهی و ایناست. الان ما کوههای اینور اونور ایران میریم، مثلا اون چوپان رو میبینیم که از ما به روزتره تو اخبار. تلگرام داره، اینستاگرام داره، سایت میخونه. خب یه اجندای خوبی بوده که پوش شده. من نمیگم اون آدما علیه السلام اصلا شاید این اجندا رو پوش کردن که در قبالش بخور کنن، صرفا دارم مثال میزنم از اینکه اصلا فضا اینجوری 0 و 1 نیست. خب من اصلا اون انتخاب دومو الان دارم توجیه نمیکنم، صرفا میگم خیلی هم کار خوبی کرد که موند، دکمه رو زد ولی این اجندا رو پوش کرد، چون اگه میرفت این اجندای پوش نمیشد، چون به هر حال دکمه زده میشد. این پوزیشن قابل بحث. من میگم عطاش به لقاش نمیاد. الان با 404 94 اینطوری نبود. الان میگم آقا عطاش به لقاش نمیارزه. من ترجیح میدم خودم فاصله رو حفظ کنم. تو همین مدتم چند بار گفتن بیا اینجا بیا اونجا، نرفتم. همایش فلان، ما تازه برگشته بودیم، خیلی تازه، یه ماه نشده بود، گفتن بیا فلان همایش درباره ایرانیان خارج از کشور رو گفتم آقا من نمیام، من نمیخوام کیس شو آفی شما باشم که. گفتن نه شو آف نیست، اتفاقا میخوایم درباره مشکلات ایرانیان خارج از کشور که چرا بر نمیگردن صحبت کنیم، فلان کسک فلان نهادم هست و فلان قوه و اینو. گفتم خب یه ذره فکر کردم، یعنی گفتم خب درباره چی صحبت کنیم؟ کیه که ندونه چرا ایرانیای خارج از کشور بر نمیگه؟ شما آدمای دلسوزی هستینا. من اصلا اینجوری نیست که هر کی با این حکومت همکاری کنه با اوناست. شما آدمای دلسوزی هستین، بالبال میزنین یه همایشی برگزار شه، یه صدایی به فلان برسه، ولی این عطاش به لقاش نمیارزه. من نمیام توی همچین جمعی اصلا شرکت کنم، چون میدونم فایده ای نداره. خب ولی یکی ممکنه بگه نه عطاش به لقاش میارزه، این پوزیشن قابل بحثه، یا حداقل باش مخالفم ولی انگ بهش نمیزنم، قضاوتش میکنم، میگم آقا اسکلی حاجی ولکو، چی رو میخوای تغییر بدی؟ اگه قابل تغییر بود که اصلا نمیذاشتن تو بری اونجا. اینطوری قضاوتش میکنم، اینطوری قضاوتش نمیکنم که بگم همدست فلانی و بهمانی. ببین دارم منظورم خودم نیست، دارم جمع رو، دارم مخاطب رو به یکم بیشتر فکر کردن دعوت میکنم. اینکه ما اینجوری همش به هم میپریم، خب من اصلا آینده رو روشن نمیبینم با این وضعیت. الان شما بگید میخوایم ما به عنوان یه کامیونیتی یکم سازنده تر و هدفمندتر رفتار کنیم دیگه. خب چی کار کنیم؟ میدونم یه نگاه اینه که توی نگاه اکستریمی خیلی ها میگن آقا اصلا هیچ چیزی رو نباید بهتر، هیچ کار سازنده ای نباید بذاری، همه چی بپوسه، همه کارا باشه برای فردای براندازی. من با این نگاه موافق نیستم، ولی خب اگرم نگاهت اینه خب باشه، باز باید میرسیم به این که برو اون آدمی که داره توی شرکت نمیدونم زیر ساخت کار میکنه، سحاب کار میکنه، فلان کار میکنه، باش صحبت کن بیاد بیرون. این اگه اجندات اینه خب باید اکشنت این باشه. یا همین مثالی که زدم درباره، من فکر کنم ولی سوالی نیست. الان داریم خیلی راجع به باورها سوال اینه که حالا من داستان اینه که آدما میدونستن چه اتفاقی داره تو اون شرکت میفته و همچنان توش بودن یا نه. یعنی بیشتر تصمیم فکر کنم راجع به همه کمپانی که این اتفاقا براشون افتاد این بود، میدونی، نه اینکه حالا تو چون تو اون شرکت داره چه اتفاقی میفته. بذار الان بهش میرسم که تو اون شرکت داره چه اتفاقی میفته و تو چه سالی چه فضایی.
ببین تو دنیای فیلترینگ اینترنت ایران یه زمانی آزاد بود، حتما یادته که این ISP ها میرفتن مثلا از هند، از دبی، ارمنستان یا بندیت فیلترینگ نداشتیم. من یادم چاپار میگرفتم، مثلا فیلتر وجود نداشت اون موقع اینترنت. اون اولش بود دیگه. بعد فیلترینگ اومد ولی همچنان داشتن اینترنت رو دیستریبیوتد وارد میکردن ولی موظف بودن دستگاه فیلترینگ بذارن. از یه جایی به بعد شرکت زیرساخت ارتباطات زیرساخت یه جایگشتی این دو تا کلمه گفتن نه، همه باید برن از این اینترنت بگیرن. انحصار وارد کردن پهنای باند به ایران با این شرکته. خب که خب عملا میگه یعنی اینترنت بیاد زیر 60 ما دیگه. فیلترینگ که هیچی، ما اصلا شنود، این که بدتره که شنود. پس اصلا فلسفه وجودی شرکت ارتباطات زیرساخت، شرکت زیرساخت اینه، وجودش بده دیگه. حالا تو بری برای این شرکت هر کاری بکنی میشه کمک به فیلترینگ با یه نگاهی. سیستم اکانتینگ هم براشون بزنی، مثلا سیستم پایش مانیتورینگ بزنی، آپ تایم مثلا اینترنتی که اینا رد میشه بهتر بشه، داری به چیزی که وجودش غلطه کمک میکنی. ولی خب الان کل اینترنت کشور داره از این شرکت میگذره، حالا چی؟ بعد ببین این سختگیریام الان زیاد شده دیگه، چون این فلسفه وجودیش اینه. تو با مانیتورینگ داری به اینش کمک. اینا سال 94 واقعا کسی این شکلی فکر نمی‌کرد. آره اینا من قبول دارم. اینا بعضی موقع من خودم با بچه‌های خودمون میگم یه سری چیزا که الان خیلی حاد و عجیب غریبه رو 10-20 سال پیش خیلی عادی مادی بود. حالا من کرم دارم، من اگه فقط بخوام از خودم دفاع کنم میگم 94 این شکلی بود و فلان و بهمان و تمام دیگه. ولی مثلا بخوام بابا یه آورده‌ای داشته باشه این بحث ما. برای کی آورده داره که کیانوش چیکار کرده؟ من دوست دارم آورده داشته باشه که بگم میخوام برم زیر تانک، میخوام بگم همین الان تو سال 404 اتفاقایی که بینمون میافتاده بخوام درباره‌اش صحبت کنیم. آره متوجهم. خب میگم همین الان هم یه نفر بره تو اون شرکت ها کار کنه بای دیفالت بد نیست. یعنی ممکنه کار سازنده داره میکنه. مثلا مانیتورینگ شرکت زیرساخت رو من اصلا نمیگم پروژه‌ای که انجام دادم مانیتورینگ برای شرکت زیرساخت بوده، اصلا نمیخوام بگم من از قصدی هم نمیگم، حالا جلوتر میگم که چرا اینطوری از قصدی. یه مثال دیگهش همین مربوط به همین فیلترینگ، چون من خیلی اینور اونور شنیدم میگن فیلترینگ هوشمند اینستاگرام می‌خواستین شما بکنین و هوا شد و اینستاگرام HTTPS شد شما دیگه نتونستید. و بعد یه اولین سوالی که به ذهن من میرسه اینه که خب اگه هوا شد، اگه واقعا می‌خواستیم ما این کارو بکنیم، اینقدر اسکل بودیم که ندونیم اینستاگرام HTTPS میشه و این کارو بکنیم و خب هوا شد دیگه، الان پس اپریشنال نیست، پس تهمت چی رو داری میزنی؟ ببین کیانوش، حالا من خودم صرفا فقط می‌خواستم راجع به این موضوع فقط بهش اشاره کنم، به خاطر اینکه توی اپیزود قبلی اینطوری بود که آقا مثلا چرا اصلا راجع به این موضوع صحبت نکردین، و منم هدفم این بود که فقط اینجا اشاره بکنم، بگم حداقل تو اون بازه زمانی من اینو نمی‌دونستم، تو هم الان اینجا داری بهش اشاره می‌کنی. به نظر من توضیح دادنش و این که حالا چرا و این داستانش دیگه هم الان توی دنیایی هستیم که انقدر این اتفاقا داره میفته، خیلی زیاد شده و لوس شده. هم این که به نظر من حداقل تو طبقه 16 خیلی جاش نیست بخوایم بازش بکنیم که چه اتفاقایی افتاده. آقا من الان یه میکروفون گیر آوردم، یه مش گوش مفت گیر آوردم، میخوام آسیب شناسی، میخوام به یه جایی برسیم، میخوام آقا این قراره اگه یه تغییری اتفاق بیفته با جر دادن همدیگه و اتهام زدن که نیست، بیان یه ذره فکر کنیم. اصلا خودم الان جواب سوالتو نگرفتی که باز بهت گیر میدن، چون من که هنوز نگفتم. من خیلی برام مهمه به من گیر بدن. آخه ببین من خیلی نگاه میکنم ببینم گیرو کی بهم داره میده. میدونی من اگه احساس کردم واقعا اون قشری که برای من قابل احترام حرفاشون رو قبول دارم، قابل حرفاشون قابل تأمل، بهش گوش میکنم و سعی میکنم اون مسئله رو ادرس بکنم. یه سری آدم رندوم تو توییتر خیلی من خیلی احساس وظیفه نمیکنم که بخوام توضیح بدم براش خودمو. همونطور که من تو خیابونم راه میرم خیلی خودمو به بقیه توضیح نمیدم. ببین خب نظرت چیه؟ این میتونیم این گفتگو رو تمامش کنیم همینجا؟ میتونیم مثلا نه ببین من نظرم من اول اصلا خیلی بهش فکر دوست دارم حرف بزنم. من اصلا دوست ندارم اینجا مخفی کاری انجام بدم و فلان و هی میگن تو چرا به NDA صحاب پایبندی. میخوام اصلا درباره اینو حرف بزنم، ولی خب اگه میگی نه خب اگه دوست داشته باشی صحبت بکنیم، به نظر من اینو قشنگ باید بزنیم توی یه بحث دیگه، توی یه پادکست دیگه، توی یه اپیزود دیگه خیلی فرشتر و خیلی پر انرژی تر راجعش صحبت بکنیم. ولی من کلا برای من یه شناختی از آدما دارم، به حرفاشون هم گوش میکنم، یه بک‌گراندی هم ازشون دارم و بعد با عقل خودم و با ذهن خودم جاج میکنم که این حرف درسته یا درست نیست یا چه حسی میگیرم از اون قضیه.
یه زمانی از حس خوبی نمیگیری، زمانی حس بدی میگیری، یه زمانی من به نظرم حالا به قیافه تو نمیاد داشتی کانتریبیوت میکردی یا نه، حالا اگرم داشتی میکردی یا نمیکردی من الان خیلی دنبال این نیستم که جواب اینو بگیرم جواب اونو نگیرم. میدونی من یه موضوع، چون من با این همه آدم تو زندگیم صحبت میکنم و اینا، با هر کدومشون یه قسمتی از زوایای آدما برام جالبه، یه قسمتی زوایاشون برام جالب نیست. میدونی من فقط قسمتی که برای خود من خیلی جالبه رو باشون دارم صحبت میکنم و بحث میکنم. به نظر من این یه بحثی که اگر بخوایم یه مقدار راجعش بازش بکنیم بذارش توی یه اپیزود دیگه صحبت کنیم. من فقط می‌خواستم اینجا به تو یه فرصتی بدم که راجع به این توییتی که اون موقع روی اپیزود قبلی شده بود یه مقداری مثلا صحبت بکنیم که چی شد که این اتفاق افتاد. آپ توی حالا بخواد اصلا نوشتم برن یادداشت‌دار اصلا پین شده به توییت. آره دیگه، خب من میگم آدما وظیفه دارن اگه میخوان صحبتی بکنن و بعد حوصله‌شو دارن راجعش یه توییتی بکنن برن اول اونو بخونن بعد توییت بکنن. نمیخونه هیچکی نخونه. خب بس چرا کیر میکنی جوابشون چیه؟ ولشون. راست میگی چرا؟ حالا اگه کسی هم من اینجا بگم کسی دوست داشت یه پادکستر دیگه بیاد یه اپیزود بشینیم حرف بزنیم درباره این قضیه، اصلا یه چیز مخفی کردن و اینا نیست. دوست دارم تا اونجایی که میشه ترانسپرنسی داشته باشیم، یعنی که هم سازنده به این موضوع نگاه کنیم. آره نه دمت هم گرم، مشتی هم هستی. الان 3 ساعت با هم نشستیم صحبت کردیم توپ و حالا اگه دوست داشته باشی باز با خودم بیا بشین راجع به این مسئله هم صحبت بکنیم. من خودم شخصا الان فعلا توی دنیایی هستم که بیشتر این مسائل انقدر شب‌ها و مهمانی‌ها و اینا با آدم‌ها صحبت کردی یه جایی هم دیگه آدم وا میده دیگه، میگه آقا این حرف من نمیشینه دیگه، هر جوری بخوام با فرمت مختلفم بگم نمیشینه دیگه. حالا خودم سعی کنم دستو من 6 ماهی هست که بریک گرفتم دیگه. بعد ببین مثلا رابطم با پسرم خانومم که اصلا فوق‌العاده شده، فوق‌العاده بود. حالا یه چیز یکی از بچه‌ها امروز برام یه پیام صوتی گذاشته بود، میگفت من پادکستی که با پیمان فخاریان 6 ماه پیش ضبط کردی و پادکستی که هفته پیش با کار یه ماه پیش با کار رکن صحبت کردی خیلی فرق داشت. اصلا مدل نگاه تو معلومه این 6 ماه عوضت کرده، 6 ماه استراحت و دوری از محیط پرفشار. آره محیط. الان می‌خواستم به تو بگم که آیا بریک بده واقعا. ببین نگاهت اصلا فکرشو نمی‌کردم، فکر می‌کردم که خب میشه یه استراحت طولانی، ولی اصلا نگاهت عوض میشه. یه بریک بده، یه دخترم برات پیدا کنیم، یه بچه اگه بیاری واقعا اولویتات عوض میشه دیگه. انقدر هرس نمیخوری از دست پیمانکارات و اینا. نه من هرس نمیخورم اتفاقا. من اتفاقا شاید لعنه اینطوری، من اتفاقا اگه دقت کنی تو حرفامون بیشتر اینجوری که ببین من مشاهدم اینطوریه، میدونی، و مثال داشتم سعی میکردم براش بزنم. من هرس داشتم نمیخوردم، ولی از یه طرف دیگه هم خیلی چیزا رو یه جوری دیگه میتونم ببینم دیگه، و واسه به این نتیجه دارم میرسم که آقا هر دو حالتش شده، یعنی همون حرفی که تو میزنی میشه، همین حرفی که من میزنم میشه. ولی مثلا من یه مقداری احساس میکنم وزنو میشه به اون آدم. ببین به هر حال یکی میاد میگه آقا حق با مدیر عامل، یکی میاد میگه حق با اینه. یه چیزی باید حساب بکنید. این مدیر عامل یه سری کارا رو کرده، شرکت‌ها رو زده، سلمانیه رو آورده، کمپانی رو جمع کرده، برای بچه‌ها رو هایر کرده، همتون دور هم جمع کرده، همه این کارا رو کرده. خوب و بدشو کار ندارم. الان تو رو هم هایر کرده، اونجا داری کار میکنی. خب خوب و بدش هم کار ندارم. اصلا یارو با افتضاح این کارا رو کرده، ولی کرده. الان تو هم اونجایی دیگه. حالا تو که داری این کارا رو میگی you only have one job میدونی to make it happen. یارو به هزار بدبختی یه کاری کرده، تو رو آورده هایر کرده یه قسمتشو دلیگیت بکنه. تو حالا میخوای میونه این که بنده خدا 1000 تا مشکل داره، تو جابی که هایر شدی اون کارا رو بکنی 1000 تا مشکل هم تو بچینی و بذاری سر این که این چرا نمیشه. به نظر من این یه قدری آنفیر دیگه، میدونی. این آلردی 1000 تا چالش وجود داره، یارو یه تیکشو خواسته دلیگیت بکنه، اون یه تیکره که دلیگیت کرده دهنشو سرویس کردین. البته من میخوام که اون 1000 تا مشکلشو بکنم 500 تا، نه اینکه حالا یکی بهش اضافه کنم. ولی من همون اولش هم گفتم هر کدوم از این بیزینس‌ها رو به من میدادی که یه سال فیل بودن، که اینا چیزای عظیمی ساختن که زندگی ما رو متحول کردن. اصلا صحبت این نبود که چقدر شوتن. گفتم میخوایم ببینیم که چه جوری میشه متفاوت نگاه کرد. آره من که تو این پادکست فقط گفتم بچهای ایرانی ترکوندن، بچهای ایرانی خیلی خفنن، ولی توی کار کردن و کار تیمی یه سری مشاهدهایی دارم. منم دارم سعی میکنم با فرمت خودم دیدام و یه جوری با گفتمون کردن به یه نتیجه برسیم. برای منم نه دنبال کسی هم به کسی تیکه بندازم، نه دنبال اینم که کسی رو خراب کنم، نه دنبال اینم که بگم بله بچه‌ها ما نمیفهمن اینجوری. مثلا دنبال این چیزا نیستم، ولی یواش یواش اثرگذاره. بله مشاهداتم ولی دارم سعی میکنم اول از همه بفهمونم. یعنی مثلا من مثال پادکست رو دارم میزنم،
دارم دیس نمی‌کنم برای بچه‌هامو، ولی دارم برای بچه‌هام میگم بابا من این همه کاراشو کردم، اینم آوردم، میگم یه دونه قسمتش هم دلیگیت کردیم، اونو دیگه حداقل مشتی درست انجام بدیم، اگرم نمیدیم درست مثلا حداقل ازش یاد بگیریم بعدی رو درست بکنیم دیگه، میدونی؟ چون این مثالا رو بچه تیم منم داره میگه آقا درست میشه به زودی، این هم درست میشه، این هم خب باش میشه، همون درست میشه شده، همون دیجیکالایی که تو ازش انتظار داری مچر بشه ولی بعد 10 سال نشده. ببین خلاصه پادکستت خیلی، من اصلا آدم هندونه بده زیر بغل و تعریف و اینا اصلا نیستم، ولی پادکستت اثرگذاره. منم با بچه‌های فنی و اینا که این ور اون ور صحبت می‌کردم اتفاقا ازشون پرسیدم یه سری حرف تکراری من می‌خوام اینا رو به گوشه یه سری آدم برسونم، یه سری پرسپکتیو جدید رو باز کنم، با کجا صحبت کنم خوبه؟ بعد همه متفق القول میگفتن طبقه 16 که این شد که دوباره با هم صحبت کردیم. اثرگذاریش واقعا خوبه، امیدوارم که ادامه بدی. حالا دم خودت گرم و دم شنونده ها گرم و دم برای بچه‌هایی که کمک دارن میکنن به منم گرم. من قرام ناشکری نیست ولی هارترم که بریم بهتر و بهتر. من یعنی اینجوری که آره حاله رو به هم دیگه میدیم، دستم برای هم دیگه میزنیم، شیرینی هم وا میکنیم، کیک هم میذاریم، هندونه هم میذاریم، ولی بس بعد بریم مرحله بعد دیگه، میدونی حاله رو دادیم به خودمون، کم داریم حال نمیکنیم، میدونی کم بریم مرحله بعد. شل کن بابا، شل کن. من در عین حالی که شلم جدیم. آره مثل خودم میتونم درک کنم. شخصیتامو یکم شبیه دیگه، ماها که تو دنیای تک موفق میشیم عموما کورلیشن داره. آره دیگه این بازی استارتاپ برای ما علاقه است. من از سر علاقه دارم قور میزنم، نه سر اینکه وای کارا رو زمین مونده. اینجوری که بابا یه کار باحال داریم میکنیم بریم بهتر کنیم دیگه. حل. دمت هم گرم، مشتی هستی. قربونت برم، خسته باشی، خدا نگهدارت. چاکریم. فعلا.